این کتاب رو میبرن استفاده میکنن برای کسایی که مردن، هیچ نفع و ضرری هم برای اونها نمیرسن. رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در حدیث صحیح میفرمایند که اذا مات ابن آدم انقطع عمله، اگر که ابن آدم فوت کرد، فرزند آدم هر انسانی، عملش از او قطع میشه الا من ثلاث، الا از سه چیز: ولد صالح یدعو له، فرزند نیکویی که براش کار بکنه، دعا بکنه، یا علمی که علم نافعی که مردم از اونها استفاده بکنن، یا صدقه جاریه. اما یک انسانی که شراب خورده، زنا کرده، هزار یک فسق و فساد داشته، شما شب تا صبح تو خونش، تو مسجد، در خیابونها همه شهر رو ببندید، همه مردم رو دعوت بکنید، 1000 تا ختم قرآن بخوانید، 1000 تا مراسم فاتحه خوانی براش بذارید، به اندازه سر سوزن فایده‌ای براش نداره. اگر میگید داره، قل هاتوا برهانکم ان کنتم صادقین، دلیل بیارید از قرآن، دلیل بیارید از سنت. محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم میگه که غیر از این سه چیز دیگه هیچی به درد ابن آدم نمیخوره. غیر از این میخواد ملا باشه، میخواد آخوند باشه، میخواد ماموستا باشه، میخواد مولانا باشه، میخواد پیر باشه، ملنگ باشه، حجت الاسلام باشه، هر کسی که میخواد باشه، دلیل از قرآن بده، دلیل از حدیث بده. در اینجا دو گزینه شما بیشتر ندارید: یا بگید که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم علیاذ بالله دروغ میگه، یا که این کسی که این ادعا میکنه که این قرآن خواندن ها، این فاتحه خوانی ها نفی برای مرده داره. یکی از این دوتا کدومش انتخاب میکنید؟ برگردید به ایمان خودتون، به تقوای خودتون، به اسلام خودتون، کدومش انتخاب میکنید؟ به کی میخواید تهمت دروغ بزنید؟ به رسول الله یا به این کسی که ادعا میکنه که این کار ثواب داره؟ ثواب داره، بده دلیل از قرآن، بده دلیل از حدیث. دلیل براتون آورد، دلیلشو بررسی بکنید، مطابق قرآن و سنت بود، مطابق حدیث صحیح بود، قبول بکنید، نبود بزنید به صورتش، هر کسی که میخواد باشه. باز ختمی مرده از ختمای دیگه فرق داره. طعامای ختمی مرده بسیار زیاد باشه، دو پیازیش خیلی قوی باشه، کوفتهش هم خیلی تلخ باشه. بازو را در روزای پنجشنبه ملا صاحب است، چپنای کلان است، وکیل صاحب است، حاجی صاحب است، خنده کده، مزاق کده تا او جمعه را قطار استاد میشه. بازه تقسیمات سپارایش هم میبینه. ای بچه 3 سپاره تو بخوانی، خوب این قاری صاحب است. و بچه دیگر چی میگه؟ 4 سپاره تو بخوان. بچه خود کم است نه؟ نمیشه 5 سپاره. ریش سفید از جدا صدا میکنم ما وقت 5 سپاره رو در مسجد خواندم، خیر است این 5 جدا کنی. بازی جنابا که همینطور چشمای خود پرت میکنه 4 دقیقه، سری خود کلی خود این همینطور بعضش همینطور شروع میشه قرائت از هر طرف، نه گوش گرفتن است، نه سماع است، نه انصات است. فتاوای شامیتان در مذهب احناف بکشی که معتبرترین فتاوا و میگه این جای گرنده و دهنده اردویشان آسمان گناهگار است. الاخذ والمعطی آثمانه، کلاه ما آسمانه، اردویش گناهگار است. ای باز در 3 دقیقه بعد چی میگه؟ چی داری یا چیز نداری؟ ای مردکه ختم شد. چطور ختم شد؟ گوش کو، ما گفتیم یک جمله در سطح دنیا اگر در فقه حنفی فاتحه‌گیری معمول یک ورق صفت خودش است، الحاج دگروال متقاعد چه رقمی، ما چون تاجر ملی در خارج کشور در امریکا خوشگذرانی میکنه چه رقمی، در یک ورق دو طرفه صفت خود میکنه، بعد از او باز چوکی های قطار قطار در وطنی که ماست مانده میشه، هر لحظه که فاتحه‌گیری والا میره این مردم دو دسته پیشی بر استاد میشن. نجام است؟ اگر به می شکل معمول در سطح دنیا کسی ثابت کرد، عبدالقاهر در چوک خیابان دار بکشین که دیگه کس در فقه شما دست نزنه. قطعا در دین وجود نداره به شکل معمول. بله اشاره کرده که رسول معظم در شهادت حضرت جعفر رضی الله عنه در مسجد شیشته بود غمگین. شروحات بخاری جواب میده، میگه او نماز خواندن رفته بود، به خاطر اعلان نکرده بود که ما شیشتیم به این فاتحه. صرف جناب بدرالدین عینی رحمت الله علیه در کتاب جنایز بخاری شرح بخاری یک اشاره کرده، یک توجیه شمیز کسایی را که کس نمیشناسه یا دم اعلان رقمی دور مدراز نه بگوین، اگر کسای سرشناس بود بگو مولوی عبدالقاهر مرده صبح 12 بجه جنازه است، اعلان ایتو باش. کسایی را کس نمیشناخت بگو که بیادرزاده مولوی عبدالقاهر و خواهرزاده مفتی سراج صاحب و نواسه مولوی صاحب سید امام الدین، یک دو سه نفر نام بگی مردم تکثیر جنازه شوه، اما این رقمی که شما میگین نه.
برادران امت اسلامی چقدر خوب زندگی است. یک دو چیزی رد المختار مان. اگر رفیق مرده آشنایش نبود 4 روز 5 روز بعد آمد، این نبود در جنازه و سر قبر، حق داره که تسلیت و فاتحگیری در خانهش در میمانخانهش بکنه. یک دوم اگر ورث مرده نبود چند روز بعد آمد، او هم حق داره. تعزیه داری پیغمبر بگم براتون میفهمین چیست؟ بر رایق و کتابای حدیث میگه اعظم الله اجرک و احسن عزاءک و غفر لمیتک. الله اجر تو را بزرگ بگردانه، الله صبر تو را نیک بگردانه، الله مرده تو را ببخشه. sizlarni qaysi tilga bildiray? شما را کتی کنم زبان بفهمانم. توشینگیزمی توشمدینگیزمی میفهمین یا نمیفهمین؟ تاس سرون خلاصی که چاره نرو غارمه سرت خلاص میشه کتی کارت خلاص کنم کدام میشه کنم که شما و برادر این سه جمله پیغمبر است. اگر در سطح دنیا کسی ثابت کرد که در فاتحگیری پیغمبر و 4 خلیفه و خیر القرون قرآن خوانده، بازم مرا در خیابانتان دار بکشید. سوال دیگه شمیست که چرا ملا نمیگه؟ اینجا نوشته کرده ولی که کدام ملا جنگ میکنی برادر؟ چرا ملا نمیگه؟ ولی ما چی کنیم؟ خیلی دیگه حکومت از قانون است، اداره است، آزادی سر کس میدانه کارش. هر کلگه برخیال، هر کلگه برخیال. 9 سال شده جناب مولوی صاحب سید امام الدین میگه 9 سال شده من میگم کس عمل نمیکنه. دیگه خود رسیدین مفتی صاحب اشاره کرد کسی که صادقانه گپ شامیر عمل میتونه مشکلی پدر و مادر نداره دستش بالا کنه، اگه نمیتونه نی کلگی بالا نکنین. الحمدلله. اوه مولوی عبدالقاهر خود کلانی وابیاست این چوچگکای خردایش است دیگه، کتا کتا کافرش همیجا است. خب به هر صورت بار دیگر خواست از اینا خواست مولوی صاحب بگوین که گپی 9 سالی از عملی میکنین یعنی بلند کن. الحمدلله. ما در یگان مجلسی که دوج هستم میگم کسی در موسیقی نمیره دستش بالا کنه، با یک روز زنگ میاد مولوی صاحب سلام علیکم ما از مخلصایت هستم، کسایی که دستش بالا کرده میول زیر درم پودروپ موسیقی شیشته با اگه اونجا دیدم چطور الله خو میبینه، اگه من نمیبینم الله میبینه نمیبینه. پس از این خاطر ای برادر جان فاتحگیری های معمول گیلمش جمع است، بیخی بیغم باشی ثواب نداره. خو این دوست داره خدای ناراض، این دو از عبادت مانده شده الله ناراض. لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال شط لجميل الأحلام ليس الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك حرام فالإسلام جميل حقا هذا ليس هو الإسلام. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر فالله رحيم وحليم يدعو دوما. الرحمن الرحیم. عبدالله هستم و با برنامه قرآن برای همه در خدمتتون هستم. کماکان مبحث غیرالله رو ادامه میدیم با عنوان اینکه چرا شیعیان پیرو علی علیه السلام نیستند. مناجات. در این سلسله مباحث غیرالله خدمتتون گفتیم که نکاتی رو ارائه خواهم کرد که باعث هدایت شدن خودم شد و به شما هم ارائه خواهم داد. در این جلسه خطاب من نه به شیعه های صفوی، نه به غیر صفوی، نه به علمای شیعه، نه به گذشتگان شیعه، نه به قائلین به طرف من، به هیچ کدوم از اینا نیست. خطاب من به هیچ کدوم از اینا نیست. الان خطاب من به عوام شیعه است، همونایی که الان دارن زندگی میکنن، من جمله پدر و مادر خودم که صحبت‌های منو گوش نمی‌کنن و نمیتونم خیلی واضح باشون بیان کنم. مخاطب من همه کسایی، همه عزیزای من که الان خودشون رو شیعه و پیرو علی میدونند، اونها هم مخاطب این برنامه هستند و تو ای شیعه تو هم همونطور مخاطب من هستی. در این جلسه میخوام مناجات حضرت علی در کوفه رو بیایم با هم بررسی کنیم. خیلی دعای قشنگیه و توی مفاتیح الجنانتون هم هست. در قسمت باب اعمال مسجد کوفه جایی هست، چیزی هست مثل مناجات حضرت علی
که خیلی هم خونده میشه، خیلی هم خونده میشه، از صدا و سیما هم خیلی پخش میشه، ولی کی بهش باور داره جز خود علی که خوند؟ من الان بهش ایمان دارم و اونچه که علی گفت، چون امام من بود، چون من پیروش هستم، چون من شیعه و محب علی هستم. و تویی که خودتو شیعه میدونی، میخوایم بریم ببینیم آیا تو چطور مناجات میکنی، علی چطور مناجات میکنه. پس اگر پیرو علی هستی باید پی علی بروی. پیرو یعنی کسی که پی کسی میرود. اگر فکر میکنی که پیرو علی هستی، بیا با هم بریم ببینیم علی چه راهی میره، با هم پیش بریم. انشاءالله الان شروع میکنیم دعا رو. اگرم خواسته میتونی مفاتیحت بیاری با من بخونی، ولی من دعا رو هم انشاءالله نشون میدم و صوتیش رو هم میذارم براتون، برای اینکه بهت نشون بدم 100 تا کلیپ، دقیقاً 100 تا کلیپ صوتی و تصویری انتخاب کردم که برات بگذارم در مورد این دعا و غیر این دعا یا مناجات حضرت علی، تا متوجه بشیم که آیا پی علی می رویم یا نمی رویم. برای همین مناجاتی که انتخاب کردم از صدای همون مداح معروف کریمی هست که در شب احیای سال 1390 برنامه‌ای که داشته این مناجات حضرت علی رو شب قدر خوندن و من از خود ایشون استفاده کردم و از مداحی هم سعی کردم بیشترش از ایش خودشه، تا تناقض آشکاری که زمانی که میاد و روخونی میکنه فقط از کلام حضرت علی با زمانی که خودش برای خودش حرف میزنه و آواز میخونه و شعر میخونه، این تناقض ببینیم و انشاءالله که ما در این تناقض پیرو حضرت علی باشیم. اگر شیعه علی بودن یعنی پیروی از حضرت علی و در نتیجه در حقیقت مسلمان بودن و شیعه پیامبر اسلام صلوات الله علیه و آله و سلم بودن. اللهم انی اسألک الامان. خدایا من از تو امان میخوام، برکه یوم لا ینفع مال ولا بنون، برا روزی که هیچ نفعی برام نداره مالم و بچم، الا من اتى الله بقلب سلیم. فقط چیزی که ارزش داره قلب سالم و سلیم. دعا شروع شد. مناجات حضرت علی میبینیم که با اللهم شروع شده، یعنی مخاطب کل این دعا کلمه اولش چیه؟ اللهم، ای اله من، این پروردگار من، ای معبود من، انی اسألک الامان، من از تو امان میخوام. دقت کنید، امان. یوم برای چه روزی؟ برای همین روزی که میخواد بگه. ولی ببینیم این ادامه اینو از کجا آورده حضرت علی که بخواد بگه برای چه روزی هست. دقیقاً کلمه قرآنه. تو از اینجا به بعد هر جایی که با این رنگ زرد و حاشیه قرمز نشونتون دادم، اون قسمتی هستش که دقیقاً از قرآن توی مناجات حضرت علی اومد. یعنی گفته یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. خدا اینجا دقیقاً کلمه به کلمه مال آیه قرآنه. برای همین اینجا خواستم نشونتون بدم که حضرت علی از این قرآنی که ما داریم حرف میزده، از همون قرآنی که بر پیامبر نازل شده، این قرآن آورده مال یوم یبعثون، مال روز قیامته. داره میگه ای خدا من تو روز قیامت از تو امان میخوام. کدوم روز؟ اون روزی که حالا صفاتشو تک تک از قرآن میاره، یعنی که از قرآن یاد گرفته، از پیغمبر، که از حرفای پیغمبر یاد گرفته که در قرآن اومده. حالا نشونتون میدم دعایی که حضرت علی کرده، اون چه که از خدا خواسته و قرآن و چه دقیقاً نمیتونم میگم در راستای قرآن، همون قرآن میگه خدای من از تو امان میخوام برای اون روزی که توی قرآن وصفش کردی. وصفش چیه؟ اولین وصفش اینجاست. پس هر جایی که در آیات قرآنی که نشونتون خواهم داد با این رنگ زرد و حاشیه قرمز نشونتون دادم، ببینید که حضرت علی عیناً همون رو استفاده کرده انشاءالله. ولی ببینیم که به ما چی گفتند.
به محشر ذاتش قهر الهی ولای او به دل حسن حسین است. میگن که خدا گفته که حدیث قدسی دارن که ولایت علی ابن ابی طالب حسنی فمن نخن حسنی امن من عذابی، یعنی اینکه ولایت علی دژ خداست و هر کی وارد اون دژ بشه، یعنی بگه ولایت علی رو بپذیره، امن من عذابی، از عذاب من ایمن شده، امان گرفته از عذاب من. دقت کنید این امنه همون الامانیه که علی میخواد. از کی؟ از اللهم، از خدا. خدا برای روز قیامت امان میخواد ازش حضرت علی، ولی شیعه ها خودشون رو ایمن میدونن همینجوری. دقت کنید به خدا علی رو نگفت. میگه به محشر ذاتش قهر الهی، یعنی آتش قهر الهی، خدا آتش جهنم که خدا آماده کرده برای افرادی که این حرفا رو میبندن به خدا و بهش ایمان دارن و خیال خودش رو خام میکنن. و علی به اونا ایمان نداشت. چرا؟ چون داره میگه که انی، یعنی من، قطعا من، درست به درستی که من ای الله اسالو کرد، ازت گدایی میکنم، سوال میکنم، میخوام الامان، همین امنی که اینا میگن امن من عذابی، از عذاب تو. پس دژمژی در کار نیست برای خود حضرت علیش. البته اینا نکنه میخوام بگن که حضرت علی خودش ولای خودش رو قبول نداشته، برای همین ایمان نبوده از عذاب الهی و از حول و هوای روز قیامت. این دیگه بحث خودشونه، ولی انشالله میریم بحث میکنیم و ببینیم که یقین کنید آیه قرآن نشونتون دادم کلام حضرت علیه، این کلام حضرت علی آیه قرآنه و درخواست امان میکنه از خدا. واسألك الأمان يوم يعض الظالم على يديه. امان میخوام بر اون روزی که ظالمی نیست که یکی کشته باشه، کسی که به نفس خودش هم ظلم کرده باشه. اون روزی که ظالم پشت دست خودش رو گاز میگیره، یقول یا لیتن اتخذت مع الرسول سبیلا، میگه کاشکی من با رسول تو خط رسول خدا بودم. این هم دقیقاً آیه قرآن اون قسمتی که زرد نشونتون دادم. میبینید سوره فرقان آیه 27 دقیقاً و یوم یعض، این آیه رو ادامه همین چیزی که حضرت علی گفته دقیقاً آیه 27 سوره فرقانه. و حالا که این آیه رو آوردیم میخوام یکم قبل و بعدش هم با هم بخونیم، ببینیم که خداوند حالا تا حضرت علی ما رو به قرآن راهنمون کرده تو مناجاتش. با قرآن رو باز میکنیم و میخوایم از این قرآن ببینیم دیگه چیا هست که ما هم اضافه چیزی انشاءالله بهره ببریم. ترجمهش رو براتون میارم. میگه آن روز فرمان روایی، ملک به حق از آن خدای رحمان است و روزی است که بر کافران بسی دشوار است. کافران گفتیم کسایی که ناسپاسی میکنن به همه اونچه که خدا بهشون نعمت داد. و روزی است که ستمکار دستهای خود را میگزد، میگوید ای کاش با پیامبر راهی بر میگرفتم. این همون حرفی که اینجا حضرت علی از قرآن آورده. ای وای کاش فلانی را دوست خود نگرفته بودم. ای وای کاش حرفای فلانی رو گوش نکرده بودم. ای وای کاش که هر چی به هم گفتن و یادم دادن و ضد کلام الله و پیامبرش و حضرت علی بود اونا رو گوش نمی کردم، نمی پذیرفتم. چرا؟ او بود که مرا به گمراهی کشانید پس از آنکه قرآن به من رسیده بود و شیطان همواره فروگذارنده انسان است. ببین این قرآن به ما رسیده، این دوستامون، این کسایی که فکر میکنیم خیرمون رو میخوان میان و ما رو به گمراهی میکشند. همین ادامه همون آیه که حضرت علی اینجا آورده داره اسألک الامان، یعنی ایمنی میخوای خدا امان بده برای اون روز منو. این کی داره میگه؟ من تو نمیگیم، من تو هم باید بگیم، ولی ما داریم از کی یاد میگیریم؟ از همون حضرت علی. و پیامبر گفت پروردگارا قوم من این قرآن را رها کردن، این قرآن رو ما رها کردیم. چون کشور ما شیعه که هستن
شیعیان این قرآن رو حداقل، نمیگم بقیه رها نکردن کردن، بسیاری از شیعیان حداقل میترسن از این قرآن. خود منو دارم میگم دیگه، چون میدونم من از خودتون بودم، هنوزم هستم، نه که بگم جدا شدم چیش، نه، من اعتقاداتمو قرآنی کردم. هر چیزی که غیر قرآنی بود ریختم دور. فهمیدم که چقدر جالب، وقتی که چیزایی که ضد قرآنیه رو میریزم دور، حرفایی که ضد حرفای پیامبره ریخته میشه دور، حرفایی که ضد حرفای حضرت علی ریخته میشه دور، و اون موقع من مسلمون میشم. ببینید پیامبر توی همین آیات داره میاد میگه ای خدا، پروردگارا، یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، این قرآن رو کنار گذاشتن، داشون فقط موقع عروسی یه بار میبرن، یه بار موقع ختمشون خونده میشه، اونم هیچ کی نمیفهمه، میذارن پس زمینه، اونم دیگه هیچ دیگه کار. و این گونه برای هر پیامبری دشمنی از گناهکاران قرار دادیم و همین بس که پروردگارت هادی و نصیر است. میگه برای هر پیامبری از مجرمین گذاشتیم. پس مجرمین کیان؟ کسایی هستند که قرآن رو مهجور میکنن، کسایی هستند که نمیذارن مردم قرآن بخونن. بی ولایت تو مولا دین حق معنا نداره. این میاد میگه بی ولایت و مولا دین حق معنا نداره. یه جای دیگه موقعی که کلام حضرت علی رو میخونه میگه همین قرآنه، همین آیات قرآنه، حضرت علی داره از خدا امان میخواد، بعد میاد میگه بی ولایت و دین حق معنا نداره. جایی که قرمز کردم اون چیزاییه که انشالله بهش میرسیم در تضاد با کلام حضرت علی در همین مناجات. دین حق معنا نداره، یعنی پیامبر هیچ، پیامبران گذاشته همه هیچ، خود الله العیاذ بالله دین حق معنا نداره. امان میخوام برای اون روزی که قیافه مجرم تابلو میشه، قول خودمون معلومه کیه، از رو قیافش میشناسنش، میان موهای سرشو میگیرن، پاشم میگیرن، برمیدارن میبرن. میبینیم که دقیقا این هم آیه 41 سوره الرحمن هست. یعرف المجرمون بسیماهم فیؤخذ بالنواصی والاقدام. خداوند این رو در قرآن آورده. حضرت علی میگه خدای من تو همون روز ازت امان میخوام، تو رو خدا به من امان بده، اسألک، ازت امان میخوام، اللهم. حضرت علی از قرآن داره استفاده میکنه. من خیلی میخوام روی این تاکید کنم که شما هم برید، هم اگه پی علی نمیری، پی علی برو، پیرو علی باش. واسألک الامان یوم لا یجزی والد عن ولده. پدر به جا پسر مجازات نمیشه. ولا مولود هو جاز عن والده شیئا. همطوری برعکس ان وعد الله حق، وعده خدا حق. آی رفیق راست رو زکیه اینا. بله وعده خدا حقه، ولی از کجا اینو گفته حضرت علی؟ باز دوباره میبینیم که دقیقاً آیه قرآنه. اون قسمتی که زرد کردم رو نگاه کنید. خداوند میفرماید که الهی چه کنید؟ بترسید، بخشاو، بترسید. از کی؟ از همون روزی که حضرت علی اینجا از قرآن استفاده کرده و هراسش آورده. روزی که هیچ کسی، پدر و فرزند، کیفر همدیگر نمیگیرن. ان وعد الله حق، قطعا وعده الهی حق است. میگه بترسید خدا، میگه وخشاو، بترس. حضرت علی میگه چشم، من نگه میگه چشم، میترسه. چرا؟ چون میدونه از پیامبر پیروی کرده، از قرآن پیروی کرده، میدونه این روزی که باید ترسید، میترسه. نمیاد میگه امن من عذابی، خوشحالم، من خودم که بقیه همه با ولایت من از عذاب خدا در میرن، آتیش قهر الهی نمیگیرتشون، چه برسه به خودم. پس نه، وخشو. حضرت علی میترسه. اگه به خدا من و تو هم ایمان بیاریم، به اون چه که حضرت علی بهش ایمان آورده بود، ما هم میترسیم و چیزی نیست جز این قرآن و فرمایشات پیامبرش.
اما میخوام بریم جلوتر ببینیم تو همین آیه 2 تا آیه بعدش چی خدا فرمونه. این آیه 33 بود، یا آیه بعدش 34. خداوند میفرماید خداوند زمان قیامت مخصوص خداست و اوست که باران نازل میکند. و ما تدری نفس ماذا تکسب غدا، و نمیداند کسی، نفس احدی، ماذا چه چیز را، تکسب کسب میکند، غدا فردا. پس نمیداند کسی فردا کسب میکند چه چیزی را. و ما تدری نفس به ای ارض تموت، و نمیداند نفسی کسی به ای ارض در کدام زمین تموت میمیرد. یعنی خدا داره میگه نفسی احدی نمیدونه فردا چه اتفاقی براش بیفته. حضرت علی میترسه، میگه نکنه من فردا زنده نباشم، چون علم غیب نداره. و خدا هم داره میگه و ما تدری نفس ماذا تکسب غدا، نمیدونه احدی فردا چیکار میکنه، نمیدونه به کدام زمین حتی میمیره. نفس یعنی احدی. ان الله علیم خبیر، به جز او که علیم خبیر است. اینا داریم که میگیم از همون آیاتی که حضرت علی استفاده کرده برای مناجات میریم اطرافش هم اگه شد نگاه میکنیم، چون خیلی این قرآن به حضرت علی چیزا یاد داده. ما هم میخوایم پیرو علی باشیم و از این قرآن درس بگیریم. برای اون روزی که کسی برایش که دیگه چیزی نداره، والامر یومئذ لله و ما ادراک ما یوم الدین ثم ما ادراک ما یوم الدین یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ لله. روزی که هیچ کسی برای هیچ کسی قادر به انجام هیچ کاری نیست، هیچ کسی برای کسی سودی نداره. چرا؟ همه امور در دست خداست. راه بازه، دستتون رو هم میگیرن. این مقدار مسلمانی که دارید خوبه ها، بهش انشالله میرید. اینقدر غصه او رو نخورید، بهش میرید. برای اون روزی که کسی برایش که دیگه چیزی نداره. حضرت علی میگه اون روزی که هیچ کسی برای هیچ کسی هیچ چیزی نداره. از کی میگه؟ از آیه قرآن میگه. کی گفته پس اینو؟ الله گفته. الله میگه، پیغمبر میگه، علی میگه اون روزی که هیچ کی برای هیچ کی هیچی نداره. اینا میگن دستتون رو میگیرن، خیالتون راحت، بهشتم میرید. علی امان میخواد از خدا. حالا میبینیم میگه من نمیخوام من نبرید جهنم. اینو نه، دستتون رو میگیرن بهش میرید، حله، همینی که دارید حله. اون چیه؟ دست علی رو کسی نیست بگیره، خودش هم نمیتونه به داد خودش برسه. والامر یومئذ لله، دستتون هم میگیرن. این آقا این حرفش به پیروی از علی، به پیروی از پیامبر و به پیروی از الله نیست، ضد این هاست. اوان میخوام برای روزی که آدم از برادرش، پدرش، مادرش، همسرش، بچهش فرار میکنه، هر کی جا خودشه، هر کی جا خودشه. و حضرت علی برای این روزی که در آیه 34 تا 37 سوره عبس خداوند اینجا هم توصیفش کرده، امان میخواد. این خدا امان میخوام. بابا چجوری بگه الامان؟ الامان الله اکبر، الله اکبر. خدایا غلط کرد. امان میخوام برای اون روزی که مجرم میگه کاش میشد بچه‌مو به جای من عذاب کنی. ای وای، ای وای. الان برای بچه تو آتیشم میری، برای بچه هم میمیرم. بعد اون دنیا اینقدر کار سخته. مجرم میگه اگه میشه بچه‌مو به جای من، همسرمو به جای من، داداشمو به جای من، خویشاوندامو به جای من، اصلا همه اهل زمینو به جای من عذاب کن، منو نجات بده.
چقدر سخته. کلا انها لذا نزاعة للشباب، مثل کباب که رو آتیش میگیرن. این خوفشه ها. بله این خوف روز جزاست و خداوندان گفت بترسید وخشوا، از این روز بترسید و حضرت علی از اون ترس و از اون روز امان میخواد از خدا. این دقیقاً توصیفی که خداوند در سوره المعارج آورده، دقیقاً کلمه به کلمه تا همون آخرش، کلا انها لظا نزاعة للشوا. خیلی جالبه، حضرت علی از این میترسه، ولی من خیلی دلم نیومد که تو این جایی که دارم نشون میدم که چقدر حضرت علی میترسه نشون میدم فقط ایشون نیست که میترسه از حول هوای قیامت، از آتش جهنم. میخواستم راجع به اون دعای دیگه که الان میخوام براتون بیارم، فقط هم یه فرازش رو که مال امام حسین علیه السلام هست در یه جلسه دیگه صحبت کنم، ولی اینجا چون خیلی به کلام پدرش نزدیکه، خیلی چون به کلام رسول الله صلوات الله علیه و آله و سلم نزدیکه و در حقیقت چون کلام آیات قرآن و اللهه، کلام اللهه. من فقط یک مروری میکنیم به فراز آخر دعای امام حسین در عرفه که این هم در همون مفاتیح الجنانتون هست، برید بخونید ببینید اونا چی میگه. میگه اللهم، دوباره ببینید اللهم میخواد، از کسی دیگه حاجت نمیخواد، نمیره پیش امام رضا حاجت بخواد، چون قبل اینکه امام رضا هم به دنیا بیاد میدونسته که امام حسین چه حاجتی میخواسته ازش بخواد که این نمیاد. میگه اللهم، مثل کی؟ مثل پدرش، مثل پیامبر، مثل صحابه، مثل من و تو باید باشه. بله اللهم حاجتی، حاجت من الیک، به سوی تو. حاجتشو از کی میخواد؟ از اللهم. منم پیرو همین خطم، اللهم فقط از تو حاجت میخوام. التی یعنی اون حاجتی که ان اعطیتنی ها، اگه اعطاش کنی به من، میخوام ترجمهش کلمه بکنم، اگر اعطایش کنی به من، لم یضرنی، به من ضرر نخواهد زد، ضرر نمیزند. ما منعتنی، آنچه که منع کردی از من، یعنی اون چیزی که به من ندادی ضرری به من نمیرسونه اگر اینو به من بدی. والتی، و همون حاجتی که ان منعتنی ها لم ینفعنی ما اعطیتنی، که اگر منعش کنی از من، اگر اونو به من ندی، لم ینفعنی، به من نفع نمیرسونه، ما اعطیتنی، آنچه که به من اعطا کردی. پس چیز خیلی مهمی باشه که میاد میگه که هر چی نعمت بهم دادی به هیچ کار من نمیاد اگر اینو به من ندی، و همه اون چیزایی که من ندادی هیچ ضرری به من نمیزنه اگه اینو به من بدی. پس اون خیلی باید خواسته مهمی باشه و مهمترین خواسته است. اسألک خلاص رقبتی من النار، میخوام، اسألک سوال میکنم، درخواست میکنم، خلاص رقبتی، گردنم از نار، یعنی منو تو آتش جهنم ننداز، منو تو آتش جهنم ننداز. کی داره میگه اینو؟ من نمیگم، تو نمیگه، امام حسین میگه. کسی که علی رو داره آتیش به جونش حرومه. مولا علی جان، مولا علی جان، اگر دوزخ به زیر پوست داری، نسوزی گر علی را دوست داری. ببینید امام حسین داره از خدا میگه ای خدا همین یه حاجت رو ازت دارم که من آتیش ننداز. این آقا میاد میگه که هر کی علی رو داره آتیش به جونش حرومه. بگو ببینم امام حسین این مثل قد این کریمی و کسای این شاعرها و امثالشون میدونسته که هر کی علی رو داره آتیش به جونش حرومه؟ یعنی اصلا نمیشه دیگه، ضد آتیشه. میدونه یا نمیدونه؟ داره میگه خدا همین یه خواسته رو ازت دارم، فقط منو تو آتیش ننداز. خدا حضرت علی هم همینطور دعا کمیل هم بخون که بازم اونم حضرت علی داره میگه. پیرو علی نیست کسی که بیاد بگه آتیش به جونش حرومه، نسوزی گر علی را دوست داری. بگو ببینم امام حسین علی را دوست داشت یا نداشت؟ قطعا داشت، پدرش بود، همین باباشون دوست دارن. میگه نسوزی گر علی را دوست داری، یعنی نمیدونست اینو خود امام حسین.
حرفای اینا پیروی از ائمه نیست. من میخوام پیروی کنم از امامام، برای همین به حرفای اینا باور نمیکنم. الان خدا داره میگه که دیدید که از آتش جهنم بترسید، ائمه میترسیدن، اینا میگن نترس، هم دستتون رو میگیرن، بهش میرید، قصه نخورید. حرف کیو باور میکنی؟ پی کی میری؟ مطمئنی پی اون کسی که داری میری پیروی از علیه و پیروی از پیامبره و پیروی از الله بزرگی در نهایت؟ یا نه اینا بر خودشون از هوا و هوسشون این حرفایی میزنن و من و تو رو میخوان گمراه کنن؟ مولای یا دیگه اینجا بعد معنیاشو میفهمی. تو بالایی من پایینم، کی باید به این پایینی رحم کنه غیر اون بالاییه؟ معنیش اینه. حالا کلماتو بچین خودت گریه کن برای خودت تا آخرش برو. تو مولای منی، من بنده تو هم، کی باید به بنده رحم کنه غیر مولا؟ خب برگشتیم رو مناجات حضرت علی که بدون هیچ واسطه، یعنی اینجا چیزی قطع نشده، از همون جایی که بود اسألک الامان رسید به قسمت دومش که با مولای یا مولای شروع میشه. ای مولای من، ای آقای من، ای سرور من. حضرت علی میگه انت المولا، تو مولای منی. و میدونه که خداوند فرموده ذالک بان الله مولا الذین آمنوا، خدا مولای کسایی که ایمان آوردن. و حضرت علی ایمان آورده و خدا مولای اوست و من و تو هم باید ایمان بیاریم و خدا مولامون باشه. و ان الکافرین لا مولا لهم، کافران مولا ندارن دیگه. حضرت علی ایمان داره پس خدا مولاشه، پس فقط یه مولا داریم، یه مولا داریم، اونم کیه؟ الله، برای کسایی که ایمان آوردن. و الکافرین لا مولا لهم، کافران مولا ندارند، دلشون خوش نکنند به اون روزی که باید بترسن ازش که کسی میاد دستشون رو میگیره. بیایم ببینیم اینا چی میگن. حالا حضرت علی داره خیلی میگه انت المولا، تو مولای من، عبدم، من بندم. عبد یعنی بنده، برده. عبد بهترین کلمه‌ای که حضرت علی، اولین کلمه‌ای که اینجا برای خودش توی قسمت دوم آورده، پس از اینکه درخواست میکنه برای اینکه امان بده خدا بهش، میگه چرا خدای ازت امان میخوام، و بعد روز قیامت رو بعدش میگه. پس فراز اول این بود که از خدا فقط امان میخواست. فراز دوم با این شروع میشه که میگه من عبدم و هل یرحم العبد الا الله، و چه کسی است و آیا، به خاطر اینکه این همیشه ترجمه نمیکنه از اینجا به بعدش رو میخوام اینو بدونه. هل یعنی آیا، یرحم یعنی رحم میکند، العبد عبد را، الا همون الا مولا، و آیا رحم میکند عبد را کسی جز مولا؟ میگه خدایا من کوچیکم، من عبدتم، تو باید به من رحم کنی، کسی جز تو نیست که به من رحم کنه. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه امان میخواد از همون روز. مولای اولیای خدا کیست جز علی؟ مولای اولیای خدا کیست جز الله؟ کیست جز مولای علی؟ مولای من، مولای علی، مولای پیامبر، مولای همه پیامبران، مولای صحابه، مولای اولیای خدا الله، همون اللهمه‌ای که حضرت علی باهاش شروع کرد. نه علی، جز علی. دقت کنید، الله داریم و جز الله، این تو قرآن اومده. الله غیر الله، این مبحث اصلا غیر اللهه که داریم بحث میکنیم. اینا جز علی و جز علی دارن. دقت کنید، علی جز علی، اصلا همچین چیزی نداریم جز علی. علی در قاطی بنده های خداست، از بنده های خیلی بالای خداست، قطعا از برترین صحابه پیامبره، ولی اونم عبد، العبد، جز اللهه. من عبد مولا تو، مولا علی علی. باورتون میشه این همینیه که داشتین الان این مناجات حضرت علی رو خونی میکرد که علی میگفت من عبد و مولا تو ای الله، این میاد میگه من عبد و مولا تو ای علی، عبد تو هم مولای تو ای علی. استغفر الله ربی و اتوب الیه. همینه که داشت الله کلام علی رو خونی میکرد و ذره‌ای بهش ایمان نداشت، چون کلا بیشتر کلیپایی که قائم نشون داد از همین خود این آدمه. همین آدم داره ضد کلام علی حرف زنه. شیعه علی نیست اگه شیعه یعنی پیروی. من اونایی هم که دست میزنن اونجا حواسشون نیست. منم دارم همونا رو دعوت میکنم. گفتم این دفعه به علما هیچ کاری ندارم، به همونایی که میرفتیم اونجا، من خودم میومدم دست میزدیم یا سینه میزدیم، میگفتیم که بیا من عبد مولا تو، من عبد مولا تو، هر چی میگفت گوشمون ما هم تکرار میکردیم. کلامی تعقل نمیکردیم ببینیم ضد کلام الله، ضد کلام پیامبر، ضد کلام خود علیه.
من عبد و مولا تو. عبد خدا و خدایی شب دریا دل هیدا. این که دیگه اصلا دیگه گذاره. عبد خدایی هستین علی چون خودش گفته من عبد خدا الهی من عبد تو هم تو مولای منی. میگه نه هم عبد خدا که هستی جدا خدا ما هم هستی. میگی ای کسی که ضد علی حرف میزنی، ای کسی که به دشمنی آنچه که علی بهش اعتقاد داشت حرف میزنی، اون کسایی که اونجا هست عبد خدا و استغفرالله و خدا. عبد خدا رو خود علی گفته، ولی کجا گفتش که خدای شما هم؟ مولاي يا مولاي أنت المالك وأنا المملوك فهل يرام المملوك إلا المالك. مولاي يا مولاي أنت العزيز وأنا الذليل فهل يرحم الذليل إلا العزيز. صدا علی داره میاد، صدا علی داره میاد. ای آقای من، ای آقای من، ای مولای من، تو با عزتی، تو عزیزی و من ذلیلم. و آیا رحم میکند به ذلیل جز عزیز؟ علی عالی علی موکل للرب. همه برتر علی. معنی احساس چیست؟ علی مولا مولاي يا مولا أنت الخالق وأنا المخلوق وهل يرحم المخلوق إلا الخالق. میخوام برای این فراز صفحه ای از قرآن رو براتون بیارم. خواهش میکنم اینو یادداشت کنید. صفحه 474 این قرآن عثمان طاهی که داریم، یا سوره غافر از آیه 60 تا 66. این قسمتی که حضرت علی میاد میگه ذالکم الله ربکم خالق کل شیء لا اله الا هو. می انت الخالق، تو الخالقی، خب تو خالق همه چیزی و من مخلوقم. خیلی مهمه. حضرت علی میگه من مخلوقم. خب حالا که اومدیم توی این صفحه قرآن، میخوایم یه مقدار راجع به بالا و پایین آیات هم نگاه کنیم تا ببینیم چه گوهرهایی میتونیم از این استخراج کنیم. حتی خیلی سریع میخوام راجع به این صفحه بحث کنم. خیلی صفحه زیبایی، انشالله تو همین جلسه دوباره هم بهش برمیگردیم. در بالا میگه وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. و گفت رب شما ادعونی، مرا بخوانید، استجب لکم، تا برایتان اجابت کنم. منو بخوانید تا اجابت کنم، مرا بخوانید برایتان اجابت کنم. کسانی که از عبادت من استکبار میکنند به جهنم خواهند رفت. خداوند میفرماید ان الله لذو فضل علی الناس ولکن اکثر الناس لا یشکرون. خداست که فضل داره، زیاد فضل، صاحب فضل برای انسان ها و بیشتر مردم شکرگزار نیستن. گفتیم ناسپاسی یعنی کفر. و در ادامه این میگه که ذالکم الله ربکم خالق کل شیء لا اله الا هو فانا تؤفکون. پس به کدامین میرید؟ کجا پشت میکنید؟ کذالک یؤفک الذین کانوا بآیات الله یجحدون. کسانی که با آیات خدا در ستیز بودن، اونان که برمیگردن. آیات خدا کیه؟ همین کلام قرآنه. آیات خدا چیه؟ مناجات های حضرت علی که برداشته شده از همین آیات رو ببینید. حضرت علی در راستای آیات قرآن حرکت میکنه. برای همین اگه پی علی بریم
در حقیقت پی آیات قرآن رفتیم، پی پیامبر رفتیم، پی حق رفتیم. من میخوام پیروی کنم از علی. چرا؟ چون برای من مثل بقیه صحابه پیامبرم اینا راه دارن نشون میدن از پیغمبر مستقیم یاد گرفتن و پیروی از اینا پیروی از پیغمبره و نشونتون میدن که اینا پیروی نمیکنند از علی و من و تو رو هم باز میدارند از پیروی کردن از علی که شیعه پیامبر بودنه. خالق ارض و سمایی حیدر خالق ارض و سمایی. بابا دارم میگم مخلوقم، تو خالقی ای الله. که خود مشرکایی که خداوند در قرآن بیانشون کرده همشون میدونن که وقتی که میگفتی من خلق السماوات و الارض، ارض و سما رو کی آفریده؟ لیقولن خلقهن العزیز العلیم. یعنی لیقولن یعنی قطعا، لا اول که فعل میاد یعنی مال تأکیده، یقولو خود فعل، اون نون مشددی هم که آخرش اومده بازم مال تأکیده، یعنی دو بار تأکید توی یک کلمه. تو فارسی نداریم همچین چیزی، باید دو قید براش بیاریم. آیه دیگه میگه که من خلق السماوات و الارض لیقولن الله، قطعا میگویند قطعا خدا. من خلق السماوات و الارض لیقولن الله، من خلق السماوات و الارض لیقولن الله. اینا چی؟ خالق ارض و سمایی ای حیدر. حیدر چی؟ مولای یا مولای انت الخالق و انا المخلوق و هل یرحم المخلوق الا الخالق. کی رحم میکنه به مخلوق جز خالق؟ کی رحم میکنه؟ خالق ارض و سمایی. مولای یا مولای انت العظیم و انا الحقیر و هل یرحم الحقیر الا العظیم. ای مصدر همه خلقت، ای آیه عظیم. علی داره میگه خدایا مولای من تو عظیمی. علی خاک زیر خاک یا علی. مولای یا مولای انت القوی و انا الضعیف و هل یرحم الضعیف الا القوی. این که آسمان تکیه به دست تو دارد، تویی که نه فلک هستی ز هست تو دارد. مولای یا مولای انت الغنی و انا الفقیر و هل یرحم الفقیر الا الغنی. دنبال کسی نرو، بهت پول بده و کار بده و بی نیازت کنم. خوشحالمون که دستش تو جیب خداست، فقط از او توقع داره. و بله اینجا دیدید که در تفسیر این خود آقای کریمی اومد گفتش که فقط از خدا کمک میخوام. البته در ادامهش چون که این حرف توحیدیشو که از کلام تفسیر کلام حضرت علی بود و خراب کرد، من فعلا اینجا نیاوردم چون گذاشتم حالا ادامه، ولی که یه چیز دیگر رو بیارم. ولی حضرت علی از کجا حرف زده؟ بازم آیه قرآن: یا ایها الناس انتم الفقراء الی الله والله هو الغنی الحمید. ای مردم، یا ایها الناس، ای مردم، شما فقرایی به سوی خدا و اوست که بی نیاز و حمید است. حضرت علی هم برای همین میاد میگه ذالکم الله ربکم له الملک. من میخوام اینجا به این آیات قبلش هم توجه کنیم. میگه
این است پروردگار. آن پروردگار شما همین است که در قرآن خداوند بیان کرده، میگه رب شماست، الله ربکم، ملک برای اوست، پادشاهی برای اوست، همه چیز برای اوست. والذین تدعون من دونه ما یملکون من قطمیر، و کسانی را که جز او میخوانید، جز او پایین تر از او. خود علی گفتش تو بالای من پایینم، من حقیرم تو عظیمی. پایین تر من دونهی، دون یعنی پایین. ما یملکون صاحب یک قطمیر هم نیستن. اما قطمیر چیه؟ این یه خرماست سمت راست، اون هستشه، اون پوسته که روی هستشه، پوست نازکه، اون قطمیره. خدا میگه هر کسی جز خدا، حتی مالک این هم نیست. اگه راست بگه بیافرین، همونو. یه جا میگه باله مگه اصلا نمیتونی بیافرین، این هم نمیتونی، خب مالک هیچ چی نیستی، اصلا حتی مالکیت هم نداری، فقیر مطلقی ما. همینم باید از خدا بگیریم، همین پوست هسته خرما رو آوردم. ببینید چه چیز حقیری رو خدا مثال زده و میگه اگه کسی غیر خدا رو تدعو بخوانی، فرا بخوانی، این مالک این هم نیست. و حضرت علی اومده از توی همین آیه بعدیش داره میگه که انت الغنی و انا الفقیر و هل یرحم الفقیر الا الغنی. خدا در ادامهش میاد میگه که اگرم اینا رو بخونید غیر خداها رو، نمیشنم از صدای شما رو، و اگرم بشنوند اجابت نمی کنند، استجابت نمی کنند، و روز قیامت به شرک شما کفر می‌ورزند. یعنی میگه من نبودم، خدای به من چه؟ اینا منو میخوندن من نمیشنیدم، من از کجا بدونم؟ همونجور که حضرت عیسی میفرمایند یکفرون به شرک کن، به شرک شما کفر می‌ورزند. خیلی زیباست. یعنی بله بعضی کافر شدنها خوبه، بعضی کافر شدنها خوبه. من کافرم به شرکای گذشته خودم، الان من به اونا پشت کردم و روی آوردم به همون مسیری که حضرت علی رفت. میخوام جا پای او بذارم، پیرو او باشم، پی او برم، که همون دین محمد صلوات الله علیه و آله و سلمه و همون دینی که خداوند در قرآن و سنت پیامبرش برای من نازل کرده. گدای شبیم شکر لله مولایا چی شد پس؟ مولا قرار بود الله باشه، گدای الله، فقیر الله باشیم. علی مولا شه والا، من یه خون زادم، با نگات دادی به بادم. خواهش میکنم جملهش دقت کنید. تو شهی و ملک جهان تو را. خدا چی گفت؟ تو همون آیه‌ای که حضرت علی با توجه به اون آیه اومده بود گفته بود انت الغنی و انا الفقیر، یا قبلش اومده بود گفته بود الله ربکم له الملک، ملک از آن خداست، و علی ما یملک من قطمیر. این آیه قرآن نیست، ولی خب حضرت علی میبینیم که خودش رو دقیقاً مخاطب آیات قرآن میدونه. میگه اون حتی یک پوست هسته خرما نداره. تو شهی و ملک جهان تو رو، همینجور بذل بخشش میکنن ملک خدا رو به ناحق به هر کی که دلشون میخواد. و حضرت علی یکفرون به شرک کن، کفر می‌ورزد به شرک شما. من میخوام پی علی برم، چون او پی پیغمبر رفت و پیغمبر راه الله رو به ما نشون میده. مولای یا مولای انت المعطی و انا الصائم و هر یرحم السائلم. من گدام، تو باید به من رحم کنی. گدا، من گدام، علی داره میگه من گدام، تو عطا کننده ای. من گدام. الان چی میگفت؟ ره کرم نظر به گدا کنی، علی باید به تو نظر کنی. خودش گداست، خودش داره میگه. کی معطیه؟ الله، مولای علی، مولای من و مولای تویی که قبول نداری اللهه و میگه علی مولاته. پر بنبست ها علی مولا مولا، حاجت این دست ها علی مولا مولا.
علی حاجتش رو خودش از خدا میخواد. بازم آیه قرآن بود دیگه. اینقدر زیاد آیات قرآن اگه بخوام بیارم کل نشونتون میدم که حضرت علی همه کلامش بر مبنای قرآنیه و برای همین خیلی بیشتر دوستش دارم. الان که میفهمم پیرو گوش به فرمان قرآن و پیامبرشه، منم میخوام مثل او بشم. نمیتونم به درجه او برسم ولی حداقل میتونم به همون پیر او برم و پیر دیگر صحابه رضی الله عنهم. من از خود ابوالفضل میخوام که مریضی مرا شفا بده. من از خود حضرت ابوالفضل علیه السلام میخوام که من پول بده، مال دنیا بده، زندگی من برکت بده، طول عمر بده. از خودش هم میخوام. عطا اینا عین عطای خدا هست. چه عین عطای خدا. این میگه علی میگه معطی، یعنی عطا بخش، عطا کننده خداست، مولاشه. این میگه عطای ابوالفضل، من از خود ابوالفضل میخوام. چرا؟ چون عطای این عینه، یعنی یکسانه، رابطه تناظر یک به یک عینه. هر چقدر الله العیاذ بالله عطا داره ابوالفضل هم داره، یعنی عین عطای الله. قطعا علی اینو نگفته عطای من عین عطای خودش. گفت من عطا نه، من گدا، من سائل گدا. مولاي يا مولاي أنت الحي وأنا المیت. تو زنده ای، من دلم مرده. و هل یرحم المیت. شب احیاس منو زنده کن. این مال برنامه‌ای بوده که شب احیا ضبط شده بوده، گفتم سال 1390. حضرت علی رو هم از قرآن فرمودن که انک میت و انهم میتون. حتی از خیلی آیات دیگه و منطقی هم هست، ولی فرموده تو حی مطلقی ای الله و من میتم. و حالا هی بیا بگو نه اینا نیستن، زنده فلان، الان تو قبرش نشسته داره نماز بخونه، اینا مثل پیغمبرا بالاتر پیغمبر، هر چی دوست داری بگو خودت. انا المیت، حضرت علی گفته تو حی من میتم، تو من باید رحم کنی ای حی. و خداوند میخوام آیه قبلش رو بریم نگاه کنیم، میگه که در قرآن برای مردم، در این قرآن، همین قرآنی که دارم الان از روش میخونم براتون، از هر مثالی زده باشد که پند گیرند. این همه خدا مثال زده. حضرت علی که قطعا پند گرفته، دارم میبینم کلامش از همین قرآن پند گرفته، نشأت گرفته از همین قرآن و آموزه های پیامبر. میگه که ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون قرآن عربی غیر ذی عوج لعلهم یتقون. میگه این قرآنی که به عربی غیر معوج، یعنی همون یسرنا قرآن للذکر، یعنی معوج خودتون میگید، یعنی کلام پیچیده، سخت، ثقیل. نه، خیلی قرآن ساده است. وقتی که همینو داره میگه که ولقد ضربنا للناس فی هذا القرآن، یعنی برای مردم در همین قرآن مثال زدیم، از هر چیزی مثال زدیم برای اینکه تذکر گیرن. معنی دیگه ای باطنی ظاهری نداره، عربی سلیس راحت همه میفهمن. مثالی هم زده بعدش که خداوند میاد میگه که مردی رو که چند شریک بر او هستند و اینا سرش دعوا دارن بهتره یا کسی که فقط مملوک یک نفره. واقعا اینا با هم مساوی هستند یا نه؟ نمیخوام الان روی این آیه بحث کنم، واقعا جای تفکر داره تک تک آیات قرآن. ولی میخوام آیه 31 هم ببینیم که میگه ثم انکم یوم القیامت عند ربکم تختصمون. میایم الان هی میگیم، من میگم مثل حضرت علی مولای من الله، تو میگی مولات علی مولا علی مولا، بعد بحث میکنیم. امروز میخوای به من بگی تو گمراهی، من نمیام بگم، میگم بیا حضرت علی چی گفته. هر چی هم که دوست داریم با هم زاریم میریم یوم القیامه عند ربنا، اونجا ادامه میدیم بحثمون رو انشالله پیش قاضی مطلق. اونجایی که میبینی که علی یک فرونه به شرک کن. میخوام اون صفحه از قرآن رو که گفتم براتون بیارم اینجا که حضرت علی این پایین از کجا آورده. گفت من میتم، از انک میت و انهم میت. هو الحی لا اله الا هو فادعوه مخلصین له الدین. او حیه لا اله الا هو، یعنی همون الحی، همون کسی که جز او هیچ الهی نیست. فدعوه، پس او را بخوانید. نگفت او را در کنار کسی بخوانید، با کسی بخوانید،
مخلصین له الدین، مخلص دین فقط برای الله، باید با اخلاص فقط برای همه چیون برای الله. مثل حضرت علی مولای یا مولای، نگفت یا محمد و یا خودم اکفیا، خودمون رو کفایت کنیم از این چیزایی که میگن ما کافیم. اما ادامش خدا یه چیزی داره که به پیامبر گفته، به من گفته، به همه مؤمنین که بگن قل، یعنی بگو انی نهیت ان اعبد الذین تدعون من دون الله لما جاءنی البینات من ربی و امرت ان اسلم لرب العالمین. من قلبم میلرزه هر بار که اینو میگم. قل یعنی بگو، منم میگم ای سرورم، ای مولای من، میگم انی نهیت، من نهی شده ام که بپرستم کسانی را که، افرادی را که تدعون من دون الله، میخوانید شماها، هر کسی جز خدا. من دون الله یعنی علی، من دون الله یعنی عیسی علیه السلام، من دون الله یعنی تمام کسانی که میخوانید غیر از الله. من نهی شدم از اینکه اونا رو بپرستم. کی؟ هنگامی که بینات از نزد ربم برام اومده. این بینات همین قرآنه، برای من اومده و من نهی کرده از خوندن اینها و پرستیدنشون به واسطه خونده شدنشون و امر شدم. پس این امر به معروف و نهی از منکر، اون نهی از منکره بالا، یعنی نهیتو یعنی نهی از منکر. منکرش چیه؟ این کی نهی از منکر کرده منو؟ الله. دقت کنید این امر به معروف و نهی از منکریه که الله برام گذاشته و این نهی الله از بدترین منکر هاست که همون شرکه که براتون گفتم خدا هر گناهی پایین تر از اونو میتونه ببخشه، خودش گفته، ولی اونو هرگز نمیبخشه. و امرت، و امر شدم ان اسلم لرب العالمین، تسلیم پروردگار عالم باشم. ای الله من تسلیم امر تو هم، نه که بتونم در جلوی یا کسی باشم که بگم نه من میتونم عصیان هم بکنم، نه همه چیز از آن توست، تو قدرت اول و آخری و من تسلیم مطلق و عبد تو هم، من عبد الله هم. مولای یا مولای انت المولا و انا العبد و هل یرحم العبد الا المولا. یا مولاي أنت الباقي وأنا الفاني وهل يرحم الفاني إلا الباقي. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. بله، هر چیزی که بر روی زمین فانیه و فقط وجه پروردگار توست که باقی میمونه. خدا که در عالم اثر از فنا نماند، چو علی گرفته باشد سر چشمه بقا را. علی که خودش میگه فانیه، همین. مولاي أنت الدائم وأنا وهل يرحم الزائل إلا هستی توی قلبم، سرمو بالا میگیرم، یا علی میگم میمیرم. خود علی میگه من زوال پذیرم و تویی که همیشگی هستی و دائمی. ای الله، ای مولای ما. مولاي یا مولاي بگیری چه حکمت هایی در این مناجات مسجد کوفه است. معنیش همینه که اگه به خدا وصل بشی به صفات خدا وصل میشی.
وقتی میگی من فقیرم تو غنی، تو باید به من رحم کنی، به خدا وصل بشم دیگه خودم از همه غنی میشم. غیر از اینه مگه؟ وقتی میگم من حقیرم و تو عظیمی، از در خونه تو جایی نرم، فقط تو رو عظمت کل بدونه، منم عظیم میشم در چشم همه، عظمت پیدا میکنم. وقتی میگم تو باقی من فانیم، وقتی فانیه در تو بشم، حلت به فنایک فانیه در ولی و امام خودم بشم، اون موقع باقی میشم. حسین کشته شد، ارباب من شما رفت، نه والله. هر موقع خدا نبود حسین هم نیست. الله اکبر. این شروع کرد تفسیر کردن این دو بندی که حضرت علی فرموده بود من فانی و زائلم، زوال پذیرم. بعد رسید به اینجا شروع کرد سری حرفایی زد. حالا کار ندارم به صحت و غلط بودن درست بودنش، ولی حرفا فقط از الله بود، چون کلام حضرت علی از مثل اون یکی از توحید شروع میشه، چون بسته شده اونجاش به حضرت علی. بعد میاد جلوتر به عقاید متاسفانه باید بگم مشرکانه خودش، بعد به اونا قاطی میشه وقتی بیشتر حرف میزنه از نصف این قضیه به نصف این جایی که نوشتم از کلامش به پایین. یهو میزنه به خودش میگه که ای وای ای وای حلت به فنایک، این که مال زیارت عاشوراست، پس زد تو فانی در ولی خودم و امام خودم میشم، اون موقع باقی میشم. کی میگه؟ خود علی فانیه، خودش گفت. خود امام حسین فانیه رضی الله عنهما. بعد تو فانی در اینا بشی، چی شد یهو؟ اینجا جرقه زد این اعتقاداتش بهش. ای وای نه من دارم یه حرفایی میزنم که فقط یه نفر توشه، فقط الله توشه. نه والله، هر موقع خدا نبود حسین هم نیست. العیاذ بالله. خدا نبود حسین هم نیست، یعنی خدا هست حسین هم هست. وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ. و چون خدا به تنهایی یاد شود، دلهای کسانی که به آخرت ایمان ندارند منزجر می‌گردد، و چون کسانی غیر از او یاد شوند به ناگاه آنان شادمانی میکنن. میاد آره مثل حضرت علی چی شروع کرده، از حضرت علی فقط حرف الله میزنه، بعد یهو نه ای وای تا الله نباشه حسین هم نیست، حسین نباشه الله نیست، حسین الله، عطای ابوالفضل عین عطای الله. چه دردیه که نگیم فقط الله. چرا مثل همون پیروی نباید بکنیم از همین حضرت علی؟ چرا واقعا من خودم هنوز نمیدونم من چرا پیروی نمیکردم. من که میدونم، من به خاطر اینکه از آبا و اجدادم پیروی میکردم، از همین پدر و مادر عزیزم که دلم میخواد ان شاءالله اونها هم بیان فقط بگن مولای ما اللهه، فقط هم اللهه، نه کنار کسی. نبیاد بگه من فانی در عظمت فقط بگم تو عظیمی، تو رو عظمت کل بدونم، بعد بیام بگم آیه عظیم علیه. نشونتون دادم این کلیپ رو هر موقع خدا نمونه. چرا نباید اینو بگم؟ چرا نباید خودم رو برهانم از این که مصداق این آیه زیبای قرآن بشم؟ مولای یا مولای انت الرزاق و انا المرزوق و هل یرحم المرزوق الا. حضرت علی میگه مولای من، ای مولای من، تو بسیار روزی دهنده ای. رازق میشه روزی دهنده، رزاق میشه بسیار روزی دهنده، و انا المرزوق، و من روزی خورم. حضرت علی داره میگه خدایا تو بسیار روزی دهنده ای و من روزی خورم. من روزی خورم بازم. فاطمه ای منشأ خیر و برکات. منشأ یعنی از اینجا نشأت میگیره تمام خیر و برکات.
نه از رزاق، نه از منشأ حقیقی همه خلقت. داد میزنم به روز محشر شفیع من ام البنین، از مادرت ام البنین هرچی میخوام میگیرم. آقای کریمی، من از الله میخوام و هر چی که او به من بده من شکرگزار نعمت‌های هستم. چرا؟ چون که خدای من رزاقه و من مثل حضرت علی، مثل پیامبران، مثل تمام موجودات مرزوق او هستم. من از الله فقط میخوام و هر چیزی که میخوام فقط از او میخوام. چرا؟ مولای یا مولای انت الرزاق و انا المرزوق. برو ای گدای مسکین، برو ای گدای مسکین، در خانه علی زن، در خانه علی زن، چه نگین پادشاهی ته دست کرن گدارا علی علی. اینجا به این شاگردش آقای کریمی، کوچولو شاگرد همین مداحه که اینجا داره روخونی میکنه از کلام مناجات امیر ما مؤمنان حضرت علی رضی الله عنه. میگه که همونجا که داشت میگفت انت الغنی، اومد گفت خوش به حال کسی که فقط از خدا بخواد، از کس دیگه نخواد بهش اونو بی نیاز کنه، بهش چه بده. ولی اینجا به این یاد میده که میگه برو ای گدای مسکین در خونه علی زن. چی شد پس؟ چرا در پس روی میکنی، پیروی نمیکنی از حضرت علی؟ چرا مخالف علی حرکت میکنی؟ خودت تو اونجا حتی تو تفسیرش اومدی گفتی خوش به حال کسی که دستش تو جیب خدا باشه. حالا با این تفسیر خودت گفتی فقط خدا رو بخواد، از خدا چیز بخواد که او رو بی نیاز کنه. چرا اینجا میگی برو در خونه علی رو بزن؟ خونهش کجاست؟ روزی ده ما سبایی هیدر هیدر. دیگه حرفی برای گفتن نمیگذاره. اینکه رزاقی که علی میشناسه کیه و رزاقی که اینا میشناسن کیه؟ مولای یا مولا، من گرفتارم. داره میگذره، صبح داره باشه. انت الجواد، یه کاری کن. و انا البخیل، آره والا. و هل یرحم البخیل الا الجواد. حضرت علی داره میگه ای خدا تو جوادی، تو بخشنده ای، من بخیلم. منم بیابانو، منم بیابانو، دریا علی علی مولا. علی منو میخری یا علی، کجا میبری یا علی، از همه سری یا علی. خداوند میگه سوره توبه آیه 111 ان الله اشتری من المؤمنین انفسهم و اموالهم بان لهم الجنه. در حقیقت خدا از مؤمنان جانها و مالهایشان را به این که به بهشت برای آنها باشد خریده است. همان کسانی که در راه خدا می جنگند و می کشند و کشته می شوند، این به عنوان وعده حقی در تورات و انجیل و قرآن بر عهده اوست. و چه کسی از خدا به عهد خویش وفادارتر است؟ پس به این معامله‌ای که با او کرده اید شادمان باشید و این همان کامیابی بزرگ است. خداست که میخره جانهای مؤمنین رو و خداست که بخشنده مطلقه و در ازای این جان ناقابلشون که خودش عطا کرده بهشون بهشت رو میده، به خاطر اینکه اونها به فرمان خدا سر تسلیم فرود آوردن. مولای یا مولای انت المعافی و انا المبتلا. تو عافیت بدی من گرفتارم. و هل یرحم المبتلا الا المعافی. شود سلام وفای
جز علی. مولاي يا مولا أنت الكبير وأنا الصغير وهل يرحم الصغير إلا الكبير. مراز قدرتان کدم زنم از جلال تو یا علی، نه مرا توان که بیان کنم صفت جلال تو یا علی. مولای من، ای مولای من، تو بزرگی و من کوچکم. فرمود پیامبر تو عرش داور دیدم، لب ملائک میخون ترانه یا حیدر یا حیدر. مولاي يا مولاي أنت الهادي وأنا الضال. من گم شدم و هل يرحم الضال إلا الهادي. صح يا الله، هذا يقول هذا توحيد، يا علي هذا شرك. لا يا الله بلا يا علي شرك، يا الله بلا يا علي شرك، يا الله بلا يا علي شرك. مولاي يا مولاي أنت الرحمن وأنا المرحوم وهل يرحم المرحوم إلا الرحمن. تو بخشاینده و من محتاج بخشش. یا مولا منم من خاک پای تو، یا علی نکنی ردم یا علی، میدونی بدم یا علی، به تو رو زدم آقا یا علی. بله، اگر علی میشنید صدا تو میدونست بد بودی، همونطوری که اگر عیسی علیه السلام میشنید صدای کسانی که خودشون رو به او منتسب میکنند، او هم میدونست اونها بد میکنند، به خودشون ظلم میکنند که غیر الله رو میخونند. به تو رو زدی آقا. خداوند میفرماید من رحمانم، علی میگوید انت الرحمن، فقط تو رحمانی. و علی خودش نیازمند به رحمت اللهه. موقع تو به علی رو میزنی واقعا بله میدونه بدی، اگر میشنید صدا تو. مولاي يا مولا یه مشهد بریم. انت السلطان و انا الممتحن، جانم رضا و هل يرحم الممتحن الا السلطان. دیدید؟ نتونست بگه سلطان اللهه، نتونست بگه پادشاه اللهه. گفت مولای یا مولای، یه سر بریم مشهد، انت سلطان، جانم رضا. نمیتونه خدا رو پادشاه بدونه، چون پادشاهش نیست. شاه اینها، شاه کسانی که پیروی نمی کنند از دینی که علی به اون دین بود، کسانی که پیروی نمی کنند از علی، کسانی که اگر شیعه به معنای پیرو باشه پیرو علی نیستن و شیعه علی نیستن، پی علی نمیرن دنبال پیامبر که دین الله باشه، میگن بله شاه اینها الله نیست، سلطان علی نیست، سلطان من و تو نیست. نه که بخوان و نخوان باشه، پادشاهی از آن الله هست. در همه، نه فقط در زمین، در تمام کائنات پادشاه الله هست. اما
نمیتونن بعضی اینو اقرار کنند. میان میگه بریم مشهد. چرا؟ چون سلطان اونجاست. العیاذ حیدر پادشاه وجودم، حیدر همه بود و نبودم. ملک جهان مال الله، پادشاه هم الله. انت السلطان یا مولای. علی ممتحنه، یعنی امتحان میشه. دقت کنید، یعنی امتحان شده. ممتحن یعنی کسی که خدا او رو امتحان میکنه، سلطان او رو امتحان کرده. خود حضرت علی داره میگه تو چی داری میگی؟ مولای یا مولای انت الدلیل و انا المتحیر و هل یرحم المتحیر الا الدلیل. به کتاب علم تو مندرج و بدان چه کان و ما یکون تویان مصبر ما خلق که من از ظواهر و البطون و بدین عوالم کن فکان اثر فعال تو یا علی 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 مولا مولا علی. اگر علی الان اینجا بود من یقین دارم حداقل کاری که میکرد میزد تو دهن این آدم. به کتاب علم تو مندرج یعنی همه چیز هست در کتاب علم تو، آنچه ما کان و ما یکون، هر آنچه که بود و آنچه که هست. توی آن مصور ما خلق. این خدا که میگه که هو الذی یصورکم فی الارحام، اون که تصویر میکنه هر آنچه که خلق شده. یعنی خدا خلقتش رو میده دست علی و تصویرگر خلقت خداست در ظاهر و باطن. یعنی هم ظاهر رو علی تصویر میکنه هم با العیاذ بالله. و بیان که بود این عوالم کنفکان، هم کنفیکونی که خدا میگه این هم کنفکان گذشته شه. هر آنچه که خدا کنفیکون کرده اثر فعل تو ای علی. این دیگه از این همون علی متحیریه که خودش میگه خدای من دنبال دلیلی هم که تو به من دادی. همین آدم داره اونو میخونه که میدونه علی چی گفته، بعد میاد این اشعار مزخرف و کفرآمیز و شرک‌آمیز رو میخونه. مولای یا مولای وانا المذنب و هل یرحم المذنب الا الغفور. حضرت علی میگه تو با آمرزنده ای، من گناهکارم مذنب گناهکار یعنی معصوم نیستم. اگه نگی دروغگو که نیستش که، دو حالت داره، یا گناه میکنه مثل همه انسان ها و بعد توبه میکنه و منتظر و درخواست کننده مغفرت از الله، یا تو داری بهش تهمت دروغگویی میزنی. میگه انا المذنب، من مذنب هستم، من گناهکار هستم. نمیاد بگه شاید بکنم شاید نکنم، میگه من گناه کردم، من گناه میکنم. و چی؟ تو بخشاینده ای و تو آمرزنده ای. و هل یرحم المذنب الا الغفور. و چه کسی رحم میکنه به من گناهکار علی به جز توی آمرزنده الله که مولای منه، همه مؤمنان هستی. از علی گناه میکنه. به نبی خدا گناهش بخشد، هر کس که برای تو فرستد صلوات. حضرت علی گفت از کی امان خواست؟ گفت اللهم انی اسألک الامان. این امان میخواد، تازه از گناه هم نخواست، از حول روز قیامت خواست. میگه بیا به من یه خطی بنویس که من اینو برسم، من دیگه هر گناهی کردم اصلا تموم شد دیگه، امانم از گناه کردن و عقاب شدن و بهش دستمون رو میگیرن و میرید بهش شک نکنید. حضرت علی خودش داره میگه من گناه کنم، چون حضرت علی دروغگو نیست، من حرفشو باور میکنم. مولای انت الرب. اینو اسم است که عاطفه توشا. مولای همه بیرون. مولای
مولاي أنت الرب وأنا المربوب وهل يرحم المربوب إلا الرب. این همون اسم است که عاطفه توشه. این زیبا، من واقعا این اسم زیبای الله دوستم. رب، یا ربه، تو ربی. حضرت علی هم اینجا گذاشته با این داره دعا شد تقریبا تمام میکنه، میگه که من مربوب تو ربم ای مولای من. کی رحم میکنه به مربوب خود؟ به پرورده خودش. پرورده من، پرورده تو هم. تو پروردگار منی، تو آقای منی، تو سرور منی. آقای منی، دین و دنیای منی. آقای قرار بود که آقا الله بود که رب علی، که رب همه ما بود، الله بود. چی شد؟ آقای تو شد علی. من عبد مولا تو، مولا علی، علی مولا. به اینجا هم بسنده نکردی، داریم میگه رسما عبد علی هم. دقت کنید این دعا با چی شروع شد؟ این قسمت دومش شد مولای یا مولای انت المولا و انا العبد. من عبد و مولا تو. فقط فرقش این بود. علی هم همینو گفت دقیقاً. گفت من عبد و مولا تو ای الله. من عبد و مولا تو. این داره میگه من عبد و مولا تو ای علی. به الله قسم که این پیرو علی نیست. میبینید دیگه علی داره میگه من عبد و مولا تو رو خطابش به الله، این من عبد و مولا تو خطابش به علیه. به خدا پیرو علی نیست کسی که این حرفو بزنه و کسی که یعبدون من دون الله داره میپذیره. خوش میگه عبد غیر الله، میگه عبد علی هم دیگه نمیگه. حیدر حیدر مستم و حیدر پرستم. مست میکنن شماره هم با همین حرفاشون به سکر فرو میبرن. حیدر پرست میشه. یکی حیدر پرسته، یکی عیسی پرسته، یکی آفتاب پرسته. رب علی الله بود، هست و رب ماست و اوست که این کتاب هدایت قرآن رو برای ما فرستاده تا این حرف رو نزنیم. حسین قریب مادر توی ارباب دل من، یه گوشه چشم تو بسته واسه حل مشکل من. ارباب جمع ربه. ارباب جمع ربه. واقعا بله اینا ربای زیادی دارن. علی ربش بود، الان دیدید که حسین رب بشه، ام البنین رب بشه، بقیه فاطمه زهرا رب بشه و بقیه. اگه بخوای ربای اینا رو بشموری حالا ادامه ده. امامزاده بیژن هم رب بشونه. چشم ابروی عباس لا اله الا هو. یعنی چی؟ چه رودم است انا ربکم، نزنی بزن به دلیل این که انا الحق است، به حق ثمر نهال تو یا علی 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 علی. ز چه رودم از انا ربکم. میگی تو چرا نمیگی تو رب مایی؟ ببین چی میگه چرا نمیگی اینو که تو رب مایی ای علی. بزن. چرا؟ چون که انا الحق یعنی من حقم، الحق یعنی اسم مقدس الله، به حق ثمر نهال تو، یعنی نهال تو میوهش اینه که من انا الحق میشم. حالا من نمیفهم یعنی چی. این دیگه کفر، شرک دیگه، هر چی بگه و با هم دیگه جمع کرده بزرگترین گناه ها رو کنار هم. همین آقایی که داره مولای یا مولای، این همون اسم است که توش عاطفه داره، انت رب. چرا دروغ میگی؟ تو که میگه انا ربکم علی باید بگه. علی خودش داره میگه انت رب الله. من الان میخوام براتون قبل از اینکه برم ببینم حضرت علی این همه الله رو خوند تا برسه به یه چیزی که دعای آخرش رو بگه، براتون جمع کنم اون چه که حضرت علی خودش رو گفت و الله رو خواند. انت و انا به ترتیب. انت رو گذاشتم قسمتی که گفت الله هست، صفت الله، و انا اون چیزی که در انا اومده بود رو در صفتی که خودش رو خطاب کرده بود.
مولا عبد، مالک مملوک، عزیز ذلیل، خالق مخلوق، عظیم حقیر، قوی ضعیف، غنی فقیر، معطی گدا، حی میت، باقی فانی، دائم زائل، رزاق مرزوق، جواد بخیل، معافی مبتلا، کبیر صغیر، هادی گمراه، رحمان مرحوم، سلطان ممتحن، دلیل متحیر، غفور گناهکار، رب مربوب، متکبر خاشع. حضرت علی خودش رو اینجوری خوند و خدا رو اونجوری. من دوست دارم مثل حضرت علی خدا رو بخونم. تو دوست داری مثل کی کیو بخونی؟ من میخوام پی حضرت علی برم. باشه من میخوام شیعه، اگه شیعه یعنی پی رو، من میخوام همین، چه خیلی قشنگه، کلامش عین قرآنه، عین کلام پیامبره و عین دقیقاً همون چیزی که خدا خواسته ما بریم. باشه ما هم مثل علی به پیروی پیغمبر، من میخوام به پی علی همون راهی رو برم که پیغمبر برای ما معین کرد. طبیب دلهای مایی، تو ذکر لبهای مایی، همه عالم میدونن حیدر مولای مایی، حیدر مولای مایی. تویی تو پنهانو، تویی تو پنهانو، پیدا علی علی مولا. بکی نیای نظر مگر مثل قلب تیر طلا کنی، امید دل ناامیدی از دل آسمون ها رسیدی. علی قرار فلکه، روح ملکه، سنگ محکه، بی علی زندگی بی نمکه. حیدر همه ذکر سجوده یا علی، حیدر ندارم به تو من شک، حیدر خدا گفته تبارک، حیدر اسم تو روی دل حک. معنی بندگیم علی مولا، معنی بندگی، معنی بندگی، مالک کل زمین آقام ابوالفضل. شاعر تو هر کسی بیرون از این محیطه، تا آخر عمرش سر کاره. مولا علی مولا مولا، الله مولا مولا، هر کسی بیرون از این محیطه تا آخر عمرش سر کاره و در قیامت پشیمان خواهد شد. فقط الله مولا و سرور ماست. بریم آخرین فراز این دعا رو گوش کنیم. مولا یا مولا ارحمنی برحمتک، رحمتت به من رحم کن. هی میگم از دستت نره، شعله دلت خاموش نشه. حسینی که براش سینه میزنی، لحظه های آخرش مناجات های جانانه ای کرد. هر باب سینه زن عارف دوست داره تموم میشه. مدد بگیر با خدا حرف بزنیم. مولا یا مولا. میگه حسین ارباب سینه زن عارف دوست داره. دقت کنید، این همه مناجات های توحیدی حضرت علی رو خوند، آخرش میگه حسین ارباب سینه زن عارف دوست داره. حضرت علی میگه مولای یا مولای، رحم کن به من به رحمت خودت. نمیاد بگی به فضائل بالای من، به صفت جلال من، نمیدونم به این حرفان، به معصومیت من، به اینکه من نفس پیغمبرم، به اینکه من استغفر الله، این حرفایی که اینا میزنن. میگه با این همه من که اینقدر پایینم، تو بازم باید رحم کنی به رحمت خودت به من. از من باید به خود جود خودت راضی بشی، به کرم خودت و فضل خودت، نه چیزی که از منه. دقت کنید،
التماس میکنه از خدا، نه به خاطر کوچکترین ویژگی هایی که شما به اون نسبت میدید، نه به خاطر بزرگی من، نه به خاطر اینکه همه عالم و افلاک و من خلق کردم، خالق ارض و سما، نه، به فضل خودت، به کرم خودت به من رحم کن، من امان میخوام از تو برای آتیش جهنم. خدایا منم همین دعای حضرت علی رو میخوام به پیروی از او بکنم. من مثل این نمیام میگم مولا ارباب ما سینه زن عارف دوست داره، نخه الله، تو بنده دوست داری، بنده ای دوست داری که فقط تو رو بخونه. از قرآنت آوردم، نشونت دادم، به من یاد، به همه کسایی که دارم میشنون نشون دادم و منم یاد گرفتم از تو. قبلا من بنده خوبی برات نبودم، من کسای غیر از تو رو میخوندم و تو بنده ای دوست داری که فقط تو رو بخونه. خودت گفتی اینو. مولای یا مولای ارحمنی، رحم کن به من، به رحمتک وارض عنی بجودک و کرمک و فضلک یا ذا الجود والاحسان والطول والامتنان برحمتک یا ارحم الراحمین. من تازه شدم پیرو علی، تازه شدم شیعه علی. از وقتی که تصورات همین تشیعمو گذاشتم کنار، شدم شیعه علی. به پیروی از اون شدم شیعه محمد صلوات الله علیه و سلم، پیامبر بزرگ الله. شدم پیرو دیگر صحابه پیامبر بزرگمون و شدم عبد الله. و میگم با همصدا با همه این عبدهای الله، اول الله، آخر الله، ظاهر الله، باطن الله، فقط الله، دیگر هیچ. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ولی امروز این که اهل تشیع خمینی به چی مقامی میبینن کار خود نایه، با چی درجه میبینن کار خود نایه، اعمال خود نایه، بزرگ خود نایه. بالاخره خیلی شاید از بزرگان ما اهل تشیع قبول نداره، خیلی ها، نه یکی دوتا. حتی میبینیم که اهل تشیع بسیاری همه حالا خواهر و برادر شیعه ما متهم نمی کنیم، بسیاری از اهل تشیع در کتب اینا که میبینیم خب وقتی توهین به صحابه بکنه، ابوبکری که ما او از جان خود بیشتر دوست داریم، عمری که او از جان خود بیشتر دوست داریم، عثمان و علی که از جان خود بیشتر دوست داریم، عایشه و فاطمه که اونها یعنی به اونها کوچکترین توهینی نشه و خنجر دشمن بیاید در سینه ما بخوره و توهین به او بزرگان نشه. بالکل. یعنی اونا ارزش اونها خیلی بالاتر از جان ما هست. ولی میبینیم که به حضرت عایشه توهین میکنن، به حضرت ابوبکر توهین میکنن. اما این که خمینی به نزد تشیع دارای چی جایگاه و مقامی، حتی میبینیم که میگن امام خمینی. بله. اما یک اهل سنت باید متوجه باشه، یک سنی که میگه من اهل سنت و جماعتم. یعنی چی؟ یعنی سنی که پیرو ابوبکر و عمر و عثمان و علی و سعد و سعید و طلحه و زبیر و سایر صحابه هست. سنی باید بفهمه. شاید خیلی از اهل سنت وقتی که ما میگیم امام ابو حنیفه رحمهم الله، امام شافعی رحمهم الله، امام احمد ابن حنبل رحمهم الله، امام مالک رحمه الله، حتی امام جعفر صادق رضی الله عنه، شاید به قطار همین اماما و بزرگان دین او احساس بکنه که امام خمینی خب شاید به نزد اهل تشیع قرب و منزلت امام خمینی همیت ردیفی که اونها از امام جعفر صادق رضی الله عنه دارن، شاید احتمال داره که امام خمینی را به اون شکل امام برده تقدسیت بر اینا داشته باشه. اما یک سنی، یک اهل سنت و جماعت، ما هیچ وقت خواهر و برادر شیعه خود به این متهم نمی کنیم چرا خمینی رو دوست دارن. اختیار خود دارن، فکر نایه، افکار نایه، مذهب نایه، روش نایه، خود اینا میدانن، به حشر جواب میدن، در دنیا جواب میدن، پیشگاه خدا و پیامبر خود اینا مسئولیت خود دارن. اما عقیده سنی تا عقیده شیعه مثل زمین تا به آسمان فرق. حتی بعضی از علما یا بعضی از انسانهای ناآگاه و بیخبر
میگن که بین شیعه و سنی اختلافات فرعیه، جزئیه. خیر، چنین نیست. بین شافعی و مالکی و حنبلی و حنیفی جزئیه و در فروعاته. اما بین مذهب شیعه و مذهب سنی ما در اصول اختلاف داریم، در فروعات اختلاف، کاش که اختلاف در فروعات میاد. پس بناهن وقتی ما از آقای خمینی موضوعی رو میگیم و از کتب از اون مسئله رو مطرح میکنیم، این ارتباط به اهل سنت و جماعت داره که سنی ما باید واقف بشه. از طریق رسانه ها میبینه که دیروز یا 3 روز قبل تجلیل از انقلاب ایران شد، تجلیل از آقای خمینی شد، عکس های آقای خمینی در و دیوار زده شد. خب این در ذهن و فکر و مفکوری طفل و یا جوان و یا نوجوان اهل سنت و جماعت نقش بسته میکنه که شاید این هم یکی از بزرگان اهل سنت و جماعت باشه، در حالتی که چنین نیست. سلام، موحد هستم. در این جلسه میخوایم 2 کلم حرف حساب در رابطه با داستان یا افسانه شهادت حضرت فاطمه باهاتون بزنم. ابتداعا همه ما مسلمون ها شخصیت حضرت علی رو میشناسیم. شجاع، با ایمان، شجاع، نترس، شجاع، جنگجو، شجاع، با غیرت و باز هم شجاع، فاتح خیبر، داماد پیامبر و کسی که لقب شیر شکست ناپذیر خدا رو از رسول الله میگیره. اما با ما بیایید شخصیت همین حضرت علی رو بعد از وفات پیامبر معرفی کنیم. اینجا ما 2 شخصیت داریم، 2 شخصیت کاملا متفاوت. خواهش میکنم با سعه صدر گوش بدید و این 2 شخصیت رو تجسم کنید، بعد ببینید کدوم یک از این 2 شخصیت میتونه حضرت علی واقعی باشه. شخصیت اول: یک روز بعد از کفن و دفن پیامبر، پس از شنیدن خبر بیعت مسلمون ها با ابوبکر صدیق، علی از خونه خارج میشه، به سمت مسجد میره و با ابوبکر بیعت میکنه. این شخصیت در زمان خلافت ابوبکر صدیق از اعضای بارز و صاحب نظر در مجلس شورا بوده. در ایام جنگ با مرتدین فرمانده سپاه محافظت از مدینه بوده. در زمان خلافت عمر ابن خطاب هم از اعضای بارز و اصلی شورا و جانشین خلیفه در مدینه به حساب می اومده. دختر خودش و فاطمه ام کلثوم رو هم به عقد ازدواج عمر در میاره و در واقع پدر خانوم خلیفه هم میشه. و در زمان عثمان به همین صورت از اعضای برجسته شورا بوده و همراه فرزندانش حسن و حسین از عثمان در برابر شورشیان دفاع میکنه. این یک شخصیت. و اما شخصیت دوم حضرت علی: بعد از وفات رسول الله، علی چون نمیخواسته بیعت کنه، به همراه فرزندانش، یارانش از بنی هاشم و زبیر در خونه خودش و حضرت فاطمه پناهنده میشه و نه تنها اینکه نمیتونه رأی خودش رو بگه، حتی توانایی دفاع از خودش و خانواده‌اش رو هم نداشته. عمر به همراه چند نفر دیگه خیلی خشمگین به سمت خونه فاطمه میره که به زور از علی بیعت بگیره. علی کنج خونه نشسته بوده و کلی مرد دیگه هم توی خونه بودند، اما فاطمه که حامله بوده رو میفرستند که در رو روی مردهای عصبانی باز کنه. عمر با لگد به در میکوبه و در رو آتیش میزنه. در خونه به پهلوی فاطمه میخوره. فاطمه بین در و دیوار گیر میکنه و میخهای در به سینه‌اش میره، دنده هاش میشکنه، جنین توی شکمش به اسم محسن سقط میشه و علی و بقیه مردها هنوز کنج خونه نشستند. عمر و یارانش وارد خونه میشند، بند به گردن علی میندازند و میکشنش به سمت بیرون خونه. فاطمه با پهلو و دنده شکسته و بچه‌ای که سقط شده علی رو میگیره و اجازه نمیده که شوهرش رو ببرند. عمر و یارانش از یک طرف علی رو میکشیدند و فاطمه هم از یک طرف. عمر که میبینه نمیتونه علی رو از دست فاطمه در بیاره، با شلاق به بازوی فاطمه میزنه و بازوی فاطمه کبود میشه و علی رو هم با خودشون میبرند. روز بعد فاطمه سوار بر الاغ میشه و در بین خونه های انصار میگرده تا برای شوهرش بیعت بگیره و به سمت مسجد میره و سخنرانی میکنه که همه رو به گریه میندازه.
تازه بعد از اون علی مجبور میشه نمازهای پنجگانش رو هم توی مسجد پشت سر قاتلین همسر و فرزندش بخونه، توی جنگ ها هم به عنوان فرمانده شرکت کنه و حتی بدتر دخترش رو هم بده به شخص قاتل همسرش. ابتدا عذرخواهی میکنم از اینکه نام حضرت علی شیر شکست ناپذیر خدا روی همچون شخصیت بیخاصیت و بیغیرت و ترسویی گذاشته شد و اینکه یاران پیامبر که قرآن کریم اونها رو مهربان در بین هم معرفی کرده اینطور خشن و بیرحم معرفی شدند. اما اکثرا میدونیم که همین داستان رو مبنایی برای گریوندن مردم و عزاداری قرار دادند. شاید اگر به 20 سال قبل برمیگشتیم نیازی نبود اصلا به این موضوع پرداخته بشه و این داستان مثل خیلی از داستانهای دیگه که هیچ پایه و اساسی ندارند داشت لای کتابهای بی اصل و سند قدیمی خاک میخورد و چون خبری از شهادت حضرت فاطمه در جامعه نبود، عبارت شهادت حضرت فاطمه توی پرانتز به قولی به تقویم‌های کشور اضافه شد و در سال 1379 عبارت به قولی هم حذف شد و شهادت حضرت فاطمه با یقین در ایران اثبات شد و در تقویم‌ها قرار گرفت و این روز تعطیل رسمی اعلام شد. و چند سال نگذشته بود که این یک روز هم به 10 روز تبدیل شد و ایام فاطمیه را ساختند و اماکنی به اسم فاطمیه راه اندازی کردند. پس در این صورت چاره ای نداریم جز اینکه 2 کلم حرف حساب راجع به این داستان بذاریم، چون موضوع رو اونقدر تکرار کردند که به نظر بعضی ها شهادت حضرت فاطمه از بدیهیات تاریخیه. تعصب را کنار بگذار، یک روشن فکر باش. واقعیت اینه که کتاب‌هایی که داستان شهادت حضرت فاطمه در اون ذکر شده حتی در بین کتب شیعه جدا از اینکه سند درستی نداره حتی از نظر منطقی و عقلی هم باطله. قبل از اینکه بریم سراغ سند کتاب‌هایی که این داستان درش ذکر شده خواهش میکنم فقط با استفاده از عقل و منطق به داستان توجه کنید. فرض را هم بر اعتقاد علمای شیعه میگیریم که حضرت علی نمیخواستند بیعت کنند و برای جلوگیری از اختلافات و فتنه سکوت اختیار کرده و وارد مسائل خلافت و امامت هم نمیشیم. ابتدا فقط چند تا سوال در رابطه با داستان شهادت حضرت فاطمه میپرسم. سوال اول: حضرت علی فاتح خیبر، یکی از باغیرت ترین یاران پیامبر، چرا همسر عزادارش که حامله هم بوده رو میفرسته تا در رو روی دشمنان عصبانیش باز کنه؟ خود شما اگر یک عده از دشمنان خطرناکتون بیان برای اینکه شما رو با خودشون ببرن واقعا همسرتون رو میفرستید پشت در؟ بنابر اعتقاد علمای شیعه حضرت علی، حسن، حسین و فاطمه هر 4 تا علم غیب داشتند. به عبارتی ما 4 تا عالم غیب توی اون خونه داریم که آینده رو هم میدونند. وقتی میدونند که این بلا سر فاطمه میاد چرا از علم غیبشون استفاده نکردند و از مدینه بیرون نرفتند تا حداقل آب از آسیا بیفته؟ سوال سوم: حضرت علی که میدونسته اینها پهلوی همسرش رو میشکنند، بچهش رو میکشند و نهایتا هم میبرنش و ازش بیعت میگیرند، چرا از اول نرفت و تقیتا بیعت نکرد و جلوی این همه درگیری و قتل رو نگرفت؟ سوال چهارم: در این داستان اومده که ابتدا در خونه رو آتیش میزنند و دور خونه رو هم هیزم گذاشتند. به نظر شما توی خونه های 1400 سال پیش که از چوب درخت نخل و کلوخ ساخته می شده و اندازه اتاقی از خونه های امروزی بوده، در حالی که آتیش بگیره اصلا میشه دووم آورد و جلوی در آتیش گرفته رو گرفت؟ و بقیه چطور توی اون اتاق که نهایتاً 5 در 5 متر بوده مقاومت می کردند؟ حضرت فاطمه 6 ماه حامله بوده. حالا از کجا میدونسته که این بچه درون شکمش پسره که بعد از اون براش اسم هم انتخاب کنند؟ البته خب شخصیت های سناریو باید اسم داشته باشه. بگذاریم. سوال ششم: وقتی عمر و یارانش وارد خونه میشند و بند به گردن حضرت علی میندازن و میبرنش، فاطمه با دنده شکسته و میخی که به سینه‌اش رفته و بچه‌ای که سقط کرده علی رو از یک سمت میگیره و از سمت دیگه عمر و یارانش علی رو میکشیدند.
تازه نمیتونستند از دست فاطمه درش بیارند که عمر مجبور میشه با شلاق به بازوی فاطمه بزنه. اولا شخصیت حضرت علی رو توی این وضعیت تصور کنید. دوما فاطمه با اون شرایط چقدر قدرت داشته که چند تا مرد قوی نمیتونستند علی رو از دستش در بیارند. و سوال بعد بقیه یاران حضرت علی توی خونه داشتن چیکار میکردند؟ سوال هفتم، در ادامه روایت اومده که بعد از این حادثه حضرت فاطمه سوار الاغی میشند و دور مدینه خونه به خونه میگردند که برای حضرت علی بیعت بگیرند و بعد به مسجد میرن و سخنرانی میکنند که همه را به گریه میندازند. سوال اینجاست که به نظر شما زنی که دنده‌اش شکسته و میخ به سینه‌اش رفته و بچه سقط کرده اصلا میتونه از جاش بلند بشه؟ چه برسه به اینکه از خونه بیرون بیاد، چه برسه به اینکه سوار الاغ بشه، چه برسه به اینکه بره مسجد و سخنرانی کنه؟ سوال هشتم، طبق روایت‌های صحیح هم از اهل سنت و هم شیعه، علی دختر خودش ام کلثوم رو به عقد عمر در میاره. چطور ممکنه کسی دختر خودش رو به قاتل همسرش بده؟ واقعا عقل هم نعمت بزرگیه. اما اجازه بدید به یک شکل دیگه به در خونه و لگد زدن به در دقت کنیم. تعصب را کنار بگذار، یک روشن فکر باش. از اونجایی که این داستان برای اولین بار 4 قرن بعد از پیامبر روایت میشه، راوی این داستان در خونه حضرت فاطمه رو مثل خونه های بزرگ دوران بنی عباس فرض کرده، در حالی که در خونه های زمان پیامبر یا از پرده بوده و یا از حصیر که از برگ درخت نخل بافته میشه. با اینکه خیلی خنده داره که در خونه های 1400 سال پیش رو مثل درهای امروزی از تخته های صاف و یک دست فرض کنیم، اما با این فرض محال داستان رو ادامه میدیم. نتیجه قانون اول نیوتن اینه که اگر به جسمی نیرو وارد بشه، جسم حرکتی بر راستای همون نیرو خواهد داشت. در اکثر ورژن های افسانه شهادت فاطمه، عمر با لگد به در میزنه و فاطمه بین در و دیوار میمونه که باعث میشه میخ به سینه حضرت فاطمه بره. در اکثر خونه ها در رو وسط دیوار میذارند، یعنی در این صورت حضرت فاطمه باید 180 درجه با در بچرخه که به دیوار برسه. اصلا همچون چیزی ممکنه؟ حالا بیایید بیشتر خیال پردازی و صحنه سازی کنیم و سناریو رو به داستان شهادت نزدیک ترش کنیم. اینجا زاویه دیوار و در رو 90 درجه حساب کردیم، یعنی نزدیکترین حالت ممکنه یک در با دیوار خونه. حتی در این حالت هم طبق هیچ قانونی و به هیچ عنوان کسی که پشت دره با ضربه‌ای که از در بهش میخوره بین در و دیوار نمیمونه، بلکه در راستای ضربه به عقب پرت میشه. تو ورژن های دیگه این داستان عمر در رو هل میده و فاطمه با فشار در رو میگیره. تازه در اینجا یادآوری میکنیم که حداقل 5-6 تا مرد دیگه گوشه اون خونه نشستند و دارن این صحنه رو تماشا میکنند. جالب اینجاست که در این شرایط هم وقتی در حد اکثر 50 درجه باز بشه، دیگه راه برای ورود همه به خونه هست و اصلا نیازی به فشار دادن حضرت فاطمه به دیوار نیست. تمامی اینها فقط گوشه ای از نکات خنده‌دار و قابل تأمل در افسانه شهادت حضرت فاطمه بود. افسانه ای که با اون بیش از 20 ساله که مردم رو میگریونند. اماکنی به اسم فاطمیه تأسیس میکنند، مراسم تعزیه میگیرند و پول مردم رو برای ساخت ذریح به چپاول میبرند. گاهی اوقات دروغ‌های شاخدار رو اونقدر تکرار میکنند که فراموش میکنیم دارن به شعورمون توهین میکنن. و یادتون باشه 24 ساعت شبانه روز 7 روز هفته اگر سوال یا اشکالی در مورد این ویدیو براتون سخن ما در چند جلسه که تا حالا طی شده در اطراف منطق قرآن بوده و مراد ما از منطق قرآن این است که ملاحظه کنیم در سوره های مختلف قرآن کریم در برابر مخالفین به چه نحو احتجاج میکنه، دلیل میاره
و از این راه تعلیم بگیریم از قرآن، دلیل آوردن رو اینها. میدونید که دلائل شکل‌های مختلف داره که در این 4-5 جلسه بعضی از شکل‌هاشو گفتیم و من سعی میکنم که روی مبانی منطقی اول یه شکلی رو توضیح بدم، بعد آیه‌ای رو که شاهد اون مسئله است یادآور بشم که همه بیارن و روی تأمل و تدبر بکنن. یکی از جهاتی که امشب خیلی نمیخوایم روش متمرکز بشیم ولی گذرا رد میشیم تا برسیم به سوره شریفه یاسین، این است که معمولاً برای هدایت مردم فقط دلائل اونا رو نقض نباید کرد، باید هم نقض کرد هم حل. دلائل نقضی آورد و دلائل حلی. یعنی اگر کسی ادعای باطلی کرد، اول میشه اون ادعای باطلش رو با مطالبی نقطه مخالف اون نقض کرد، ولی بعد اون حیرت میکنه که خب پس حرف من غلط شد، حالا چی درسته؟ کسی که قصد احتجاج داشته باشه فقط مش طرف رو میگیره که ثابت کنه حرف تو غلطه. این طرف هدایت نمیشه، فقط دست از اون حرفش برمیده. ولی کتاب هدایت و هر کسی که میخواهد تبعیت این کتاب هدایت بکنه باید نشون بده که پس راه صحیح کدومه، راه صحیح رو نشون بده. حالا اون اولی رو میگن دلیل نقض یا دلیل نقضی، دومی رو میگن دلیل حلی. در قرآن در این زمینه آیات مفصلی هست که هم نقض کرده آراء مخالفین رو هم حل کرده. موضوع رو، علت قضیه، علت حقیقی مسئله رو بیان کرد. من فقط به نحو گذرا، چون امشب نمیخوام راجع به نقض و حل صحبت بکنم، عرض کنم که یک آیه رو میخونم و رد میشیم میریم بر سر سوره یاسین. اون آیه در سوره جمعه است و همه شما غالبا شنیدین میدونین. عرض کنم که خطاب به اهل کتاب یعنی یهودیا، قل یا ایها الذین هادوا ان زعمتم انکم اولیاء لله من دون الناس فتمنوا الموت ان کنتم صادقین. این نقض. اینا قومی بودن که معتقد بودن که ما قوم برجسته هستیم، همه در کجروی هستن، کجروی، ما هدایت شده، ما تابع دین موسی هستیم و این مسئله برتر دانستن بنی اسرائیل از اقوام دیگه عرض کنم که خیلی در بین یهودی ها مطرحه و خیلی شخصیت های بارز و دانشمندانی مثل انشتین و دیگران هم از بینشون برخواستن، شخصیت های بارزی هم داشتن. قرآن هم گفته انی فضلتکم علی العالمین، شما رو بر جهانیان برتری دادیم. ولی این برای ابد نبوده، این اون زمان بوده که اقوام اطرافشون کلده و آشور و دیگران همه بتپرست بودن. اینا به وسیله موسی هدایت شدن به توحید و جامعه‌ای تشکیل دادن و اینها. خداوند فرمود که انبیایی بینشون که هم حکومت میکردن مثل سلیمان و داوود اینا پیدا شد، شما رو بر جهانیان برتری دادیم، اما نه اینکه تا ابد، برای اینکه آیات دیگه هم هست و به ما نقضهم میثاقهم لعناهم، در اثر نقض پیمانی که کردن از رحمت خدا دور شدن. اینطور درباره یهود مفصل آمده. منتها اونا هنوزم تصورشون این است که قوم برگزیده هستن و برجسته هستن و اهمیت دارن. حالا قرآن کریم نشون میده که اینا خیلی مخصوصا یهودیایی که تو محیط پیامبر اسلام بودن ترسو هم بودن، مال پرست و ترسو. تو جنگ هایی هم که کردن با مسلمان ها همشون شکست خوردن و هیچ مقاومتی درست نتونستن بکنن، عده‌شون تبعید شدن، عده‌شون کشته شدن. در این آیه میفرماد که قل یا ایها الذین هادوا، بگو یهودیان، ان زعمتم انکم اولیاء لله من دون الناس، اگه شما گمان میکنید که دوستان خاص خدا هستید و هیچ کس در مرتبه شما نیست،
فتمنوا الموت ان کنتم صادقین. بعد آرزوی مرگ داشته باشین، از مرگ نهراسید، از هم چقدر مال دوست و دنیا دوست و ترسو هستید. از کسی که معتقدی که من از اولیاء خاص خدا هستم، از کنم که خب این دیگه ترسی از مرگ نباید داشته باشه، به محض که بمیرم. بنابراین این روحیه و ادعاشونو، یعنی این ادعاشونو با این روحیه که ازشون نقل میکنه نقض میکنه. بعد نشون میده که علت ترس اینها چیه، حادثه رو تحلیل میکنه که علت ترس اینا پس چیه. همینطور رها نمیکنه که اگه تو ولی خدا هستی چرا از مرگ پس میترسی، پس ولی خدا نیستی. تا همین میفرماد که ولا یتمنونه ابدا بما قدمت ایدیهم. ترس اینها به خاطر اعمال بدی که انجام دادن. هرگز آرزوی مرگ و ملاقات خدا نمی کنن، به خاطر اعمال بدی که دارن. رباخوری می کنن، به فحشا مبتلا هستن، تحریف کتاب‌های آسمانی می کنن و مسائل مختلفی که تو قرآن انتقادات مختلفی از این قوم شده. به خاطر اینه که اینا مسئله دوستی یا از کنم که غیر دوستی با خدا مطرح نیست، به خاطر اعمالشون. پس این اول یه ادعای رو نقض میکنه، بعد علت اصلی رو میخواد کشف کنه که اینا بالاخره مسلمان که البته نبودن، یهودی بودن ولی به خدا و آخرت معتقد بودن، ولی چون اعمال تاریکی داشتن این ترسشون از مرگ به خاطر اون اعماله. میدونن اول گرفتاری است. ولی البته مسلمانای ما متاسفانه خیلیاشون همینطور شدن. مقصود من یه مثال خیلی کوچکی گذرا بود که چه جوری مسئله رو قرآن نقض میکنه اول، بعد حلش میکنه، علت اصلی رو. و کتاب هدایت باید همینطور باشه، ولی جدلی ها اینطور نیستن. شما یه حرف که میزنی باید مخالفه، میخواد فقط مچت رو بگیره، یه تناقضت رو نشون بده، همین دیگه ولت میکنه میره، خوشحال میشه که دلیلش رو شکستم، نقض کردم. ولی در موقع که انسان تابع قرآن باشه و قصدش هدایت مردم باشه، باید اول نشون بده که این حرف تو این ایراد رو داره، نقض میشه، بعد وجه صحیحش رو برای او اثبات بکنه که مطلب اینطوریه که طرف ارشاد و هدایت بشه. شأن کتاب آسمانی اینه که هدی للناس و هدی للمتقین آمد. ولی سخنی که من امشب دارم، خود این قضیه خیلی شواهد تو قرآن داره و خیلی قشنگم هست و میشه اینو گذاشتم واسه بعد، سر جای خودش خواهد آمد، دلیل حلی و نقضی. اگه یادتون باشه هفته پیش یه مسئله دیگه رو از قرآن مطرح کردیم. امشب من راجع به این سوره یاسین یه توضیحاتی اول دارم که وقتی که این توضیحات داده بشه، بعد با اون آیاتی که برسیم قضیه روشن‌تر و واضح‌تر میشه. در منطق گفتم که شما چند نوع میتونید دلیل بیارید. یکی از انواع دلائل قیاس مثلینه که این رو عرض کنم که در کلام بهش میگن قیاس مثلین، ولی در فلسفه بهش میگن تمثیل. موضوع اینطوریه، یه قاعده است میگن حکم الامثال فیما یجوز و فیما لا یجوز واحد. یعنی حکم چیزهایی که مثل هم هستن در وجود و عدم یکسانه. اینا اگه شما یه مثلث کشیدید، گفتید زوایای این مثلث ثابت کردید که دو قائم است، هر مثلث دیگه مثل این اونم باید دو قائمه باشه. هر حکمی درباره این میکنید درباره اونم باید بکنید، بلکه اونم مثل اینه. و اگر بخواهید اونا رو نفی بکنید به تناقض میافتید، ولی که اون مثلث‌های دیگه هم شکل همینه، مثلا رو همین میفته دقیقاً. حالا که مثلث مجموع زوایاش دو قائم است، ولی ما مثال ساده تر میزنیم، مثلث‌های مثل هم رو در نظر میگیریم.
خب شما اگه بخوای بگید که این دو قائم است ولی اون دیگری نیست، اونم که روی این میفته از اون اضلاعش. دقیق مثل اینه. پس در واقع خواستی بگی این هم دو قائم است هم دو قائم نیست، دوچار یه تناقض شدی. از این جهت گفتن حکم الامثال فیما یجوز و فیما لا یجوز، یعنی در جنبه مثبت و در جنبه منفی، در بودن و نبودن، در امکان و عدم امکان، واحد یکی. میگویند که این قاعده مبنای تمام علوم امروزه. برای اینکه شما ببینید مثلا در شیمی، در فیزیک، در مثلا هر جا این علوم تجربی به اصطلاح ها، اینا یک تجربیات محدودی میکنن، حکم کلی صادر میکنن. مثلا اسید سولفوریک رو با روی یا با مس ترکیب میکنن، به یه چیزی میرسن، درسته؟ بعد میگن هرگاه اسید سولفوریک با روی، با هر اسید سولفوریک با هر روی ترکیب بشه همین نتیجه رو میده، در حالی که تمام اسید سولفوریک های عالم رو با همه روی ها ترکیب نکردن که ببینن اینطور هست یا نه. به چه حق این قاعده رو کلی میکنن؟ چرا میگن هرگاه جسمی در آب فرو بره به اندازه وزن هم هرجا میشه از وزن کاسته میشه، یعنی اون قانون عرش میدوزه. تمام سنگ‌ها، تمام اجسامی که تو آب نبردن، میگن زیربنای این فکر علمی همین قاعده است. میگه خب این جسمه، به حکم این که فرض کنید که مثلا نیم متر، یه متر درازیش انقدر، نمیدونم پهنش انقدر، این وزنش کاسته نمیشه وقتی ما در آب میبریم. به حکم جسمیتش اینطور میشه. اینو کشف میکنن. وقتی که اینو کشف کردن بعد میگن خب اون اجسام دیگه ایرام که هنوز آزمایش نکردیم اونام جسمن. بعد اونم هم مثل این میمونه که مثلا میگن که شراب انگور که حرامه، نه خوردنش، نه به خاطر این است که رنگش قرمزه، به آب ترشک هم عرض کنم که رنگش قرمزه، نه به خاطر این که مایعه، این شربت هم مایع، بلکه به خاطر این که مست کننده است. پس وقتی که شراب انگور به خاطر مست کنندگیش حرام باشه، شراب خرما، شراب جو، کل مسکرین حرام، هر مسکری حرام میشه. مقصود این که اینو بهش میگن که قیاس مثله، درسته؟ حالا قرآن کریم تو این سوره شریفه یاسین برای اثبات معاد همین موضوع قیاس مثله رو آورده که ما میخونیم و توضیح میدیم. یک قیاس دیگه هست که بهش میگن قیاس اولویت. قیاس اولویت این است که شما میخواید ثابت بکنیم مثلا من وزن 10 کیلویی رو میتوانم بلند بکنم. به ما میگی که مگه شما دیروز ندیدید یا مثلا همین 2 ثانیه پیش، 1 ثانیه پیش ندیدید، 5 دقیقه پیش ندیدید من وزن 100 کیلویی رو به خوبی بلند کردم. و وقتی من وزن 100 کیلویی رو به خوبی بلند میکنم به مراتب اولا 10 کیلویی رو میتونم بلند کنم، درسته؟ اینو میگن قیاس اولویت. یعنی وقتی که اون سنگین‌تر رو جلو چشم بلند کردم این سبکتر رو به مراتب اولا میتوانم بلند بکنم. این میشه اسمش چی؟ قیاس اولویت. حالا بریم ببینیم آخر سوره یوسف خداوند یاسین، بله یاسین، خداوند چجوری این دلایل رو ذکر کرده. میفرماد که و ضرب لنا مثلا و نسی خلقه. البته قبلش یه آیه است که از اونجا بخونیم بهتره. اولا یر الانسان انا خلقناه من نطفه فاذا هو خصیم مبین. یعنی انسان توجه نمیکنه که ما او رو از نطفه آفریدیم و او دشمن آشکار. مرحوم میدوسه فشار گفت خصیم، از کنم که اینجا به معنی دشمن نیست، یعنی خصیم یعنی کسی که قدرت مخاصمه و بحث و صحبت و جدل داره به اصطلاح، حتما به معنی دشمنی نیست.
میگه فرمودن که این آیه قدرت نمایی خدا رو میگه انسان از نطفه آفریدیم، حالا ببین چجور نطق میکنه، حرف میزنه، دفاع میکنه از خودش، از تزش دفاع میکنه. خصیم رو به این معنی گرفته. و لذا اون زنای عرب، نه کل زنها که از کنم که همش در نشر و نوا و زینت و اینها بودن، فرموده و هو فی الخصام غیر مبین، همش اینا و من ینشأ فی الحلیة و هو فی الخصام غیر مبین، همش اینا در نشر و نما، چون با در زینت و آرایش و خودآرایی و اشاره کلمه حرف حسابی نمیتونن بزنن، نطق ندارن، حرف نمیتونن بزنن. قرآن کریم داره اونجا صحبتی میکنه به مناسبت اونو گفت. به هر حال اینجا حالا چه به معنی خصیم به معنی این باشه که به خصومت با خدا پرداخته، با پیغمبر پرداخته، چه به اون معنی که مرحوم آقای شعار می‌فرمودن، یعنی ما اون از نطفه آفریدیم، الان قوه خطابه و نطق و دفاع از خودش رو اینها بهش دادیم از آیات قدرت ما. خب آیا توجه نکرده انسان که ما رو از نطفه آفریدیم، پس اکنون خصیم ما آشکارا میتونه سخن بگه، دفاع کنه از خودش، این قدرت ما. با وجود این و ضرب لنا مثلا، یه مثلی برای ما آورده. مثل در قرآن کریم هم به معنی دو چیز رو با هم تشبیه کردنه، که گاهی با کاف تشبیه میاد، میگه فلان چیز فلان، مانند فلان چیز، گاهی با لفظ مثل میاد، و یه گاهی به معنی نمونه، حجت، دلیل هم تو قرآن آمده. این میگه یه حجتی واسه ما آورد، یه نمونه آورد که حرف ما رو نقض بکنه. نمونهش چی بود؟ خدا قبل از اینکه نمونه او رو ذکر بکنه تو پرانتز گفته و نسی خلقه، این داخل این جمله معترضه است. و ضرب لنا مثلا، نمونه‌ای برای ما آورد، این انسانی که داره از تز خودش که انکار قیامت دفاع میکنه، نمونه‌ای آورد در حالی که خلقت خودش رو فراموش کرد. یعنی اگر خلقتش رو توجه داشت این حرف رو نمیزد، این دلیل رو نمی آورد، این نمونه رو نمی آورد. اون سخن چی بوده اون نمونه؟ قال من یحیی العظام و هی رمیم، گفت چه کسی زنده می کند استخوان‌ها رو، جمع عظم، در حالی که اینا پوسیدن. خب نسی خلقه، خلقت خودش رو فراموش کرد، چیز نمیزد. یعنی اگه توجه داشت که خودش قبلا خاک بوده و با مراحلی طی کرده و انسان شده، حالا دیگه اعجاب و استعجاب نمی‌کرد که بعد من اگه بپوسم و خاک بشم چجوری دو مرتبه زنده میشم. بنابراین اینو حالا ما میگیم داخل پرانتز در زمان ما در ادب عربی میگن جمله حالیه، در حالی که خلقت خودش رو فراموش کرد. گفت چه کسی زنده میکنه استخوان‌ها رو در حالی که اینا رمیمن، پوسیدن و از بین رفتن. بعد این میشه استدلالی که خدا داره میکنه همون تمثیله، و تمثیل یا قیاس مثلینه. قل یحییها الذی انشأها اول مره، بگو اون رو زنده میکنه اون کسی که اول بار زندهش کرد. بالاخره یه وقتی کره زمین هیچ موجودی توش نبوده، موجود زنده‌ای، و حالا از نظر علمی هم میگه از خورشید جدا شده و کره مضافی بوده، بنابراین هیچ موجود زنده. اون قدرتی که توانسته در این ماده مرده حیات ایجاد بکنه، به خصوص حیات انسانی، اون کارو دو مرتبه میتونه بکنه. و هو به کل خلق علیم. شاید به نظر بیاد که اینجا گفته باشه که و هو علی کل شیء قدیر، او بر هر چیز تواناست، ولی نکته دقیق اینه که میخواد بگه من به رمز و اسرار حیات آشنا هستم، میدونم چه رمزی باید به کار ببرم که موجود مرده حیات پیدا کنه، و لذا به جای و هو علی کل شیء قدیر گفته و هو به کل شیء علیم. اینجا جهت علمی قضیه رو گرفته. هنوزم دانشمندان نتوانستن موجودات زنده بسازن چون علمشو ندارن، ولذا اینجا و هو به کل خلق علیم، او به هر آفرینشی آگاه هست. خب این در واقع همون چی بود؟ قیاس مثلین بود.
یعنی اون کسی که این موجود رو اول بار حیات داده، حالا وقتی حیاتش از بین رفت 2 مرتبه این کار رو میتونه بکنه. بعد میریم بر سر یه استدلال دیگه ای که استدلال تضاده. میگه الذی جعل لکم من الشجر الاخضر نارا، اون کسی که از درخت سرسبز برای شما آتش بیرون آورد. فاذا انتم منه توقدون، که شما ایقاد توقدون به معنی شعله روشن کردن، شما از هم که شعله ازش میگیرید برای کارهاتون استفاده میکنید، تنباقی دم روشن شدن چه این هست. این معنیش چیه؟ این عرض کنم که 2 تا درخت در عربستان که مفسرین نوشتن، مرخ و افار، مرخ و افار اسمشونه. اینا سرسبز، حتی گاهی آب ازشون میچکه، به مرزی که اینا رو به هم بمالن الیکتریسیته صادر میشه، برق از آتش روشن میشه. اینا عرض کنم که داره با اینا شاهد میاره. میگه اون کسی که از درخت پر آب سرسبز آتش در میاره، او قادره از مرده زنده در بیاره، مرده رو زنده بکنه. چون مرگ و حیات نقطه مقابلن، آب و آتش هم نقطه مقابلن. یه شاهدی میاره برای اینکه عرض کنم که اینا. بنابراین دلیل اولی که آورده در واقع قیاس مثله، دلیل دوم قیاس تضاده. حالا دلیل سوم، اولیس الذی خلق السماوات والارض بقادر علی ان یخلق مثلهم، آیا کسی که آسمان ها و زمین را آفریده قادر نیست که 2 مرتبه اینها رو مثل اینا رو ایجاد کنه؟ این که شد مثلش رو قلیل بیاره، مثلش یعنی خودش به صورت دوم، به صورت مکرر. مقصود این است که این هم میشه قیاس اولویت، به دلیل اینکه میخواد بگه کسی که این آسمان ها و زمین میلیون ها کهکشان ستاره را آفریده، آیا اون قدرت نداره یه انسانی رو که در برابر عظمت عالم پیشه اون رو زنده بکنه، اون رو بازآفرینی بکنه، کسی که این جهان به این عظمت رو. بنابراین مثل همونی که میگه من که آقا جلوی تو وزنه 500 کیلویی رو بلند کردم، حالا 2 کیلویی رو نمیتونم بلند بکنم، کسی که 500 کیلویی رو بلند کرده به مراتب اولا. میگن قیاس اولویت به این به اصطلاح پس تو این قرآن کریم در این حال که خطاب به مردم عادی و حتی عرب امی بی سواد داره و بعد برشون یه جوری حرف بزنی که قشنگ بفهمن و از محسوسات و مشهودات اطرافشون کمک میگیره برای اینکه به اینا بفهمونه، در این حال یک شیوه منطقی دقیقی رو تعقیب داره میکنه، روی قواعد داره حرف میزنه. اما در این حال مواجه با مردم امی بعث و امیین رسولا منهم، یه مش عرب امی دست نخونده و نه منطق ارسطو به گوششون اصلا رسیده. خب اولیس الذی خلق السماوات والارض بقادرن متعلق به لیس است، یعنی آیا اون کسی که آسمان و زمین آفرید الیس بقادرن، قادر نیست؟ اون الیس متعلقه، یعنی بقادرن جار مجرور متعلق به لیسه. الیس بقادرن الا ان یخلق مثلهم، چرا نگفته الا ان یخلقهم، گفته الا ان یخلق مثلهم. من که ببینید فرض کنید که شما این مجسمه‌ای دارید، این مجسمه رو میزنید خرابش میکنید، درسته؟ مادهش که هست 2 مرتبه از همون ماده مجسمه میسازید، این صورت مثل اونه یا همونه؟ مثل اونه، اون که محو شد، اون صورت محو شد. 2 مرتبه یک صورتی برای روی همون ماده ایجاد شد مثل اون اولی. بنابراین چقدر دقیق آیه صحبت کرده، میگه او قادر نیست مثل اون رو ایجاد کنه، نمیگه قادر نیست خود اون رو. در واقع وقتی که من هم دارم میگم الف، بعد میگم الف، حالا این همون الف اولیه یا مثل اونه؟ مثل اونه دیگه، اون که محو شد. اولیس الذی خلق السماوات والارض بقادر علی ان یخلق مثلهم. الله یه امی حرف زده اینطوری چجور 1400 سال پیش در تو محیط علمی، تو محیط علمی هم باز باید از این اشتباهات میکنن، یه همون رو
برگردون. هم نخه این مثل همون نیست. الا ان یخلق مثل بل و هو بلا. این جواب لیس است. آری یعنی آری میتواند، آری قادر است. و هو الخلاق العلیم، در حالی که او خلاق علیم است. باز ببین رو علم تکیه کرده. آره در خلاقیت که قدرت هم اونجا لازم، در واقع قدرت هم اونجا تو خلاق گفته. علیم آگاهه، میدونه چه کنه که دو مرتبه این موجود دو مرتبه از نوع زمین اسرار حیات دستش. حالا در مقطع آیه میخواد نشون بده که خب چجوری این کارو میکنه. شما میگی که من اگر یه اختراعی کردم و اون اختراع از بین رفت، دو مرتبه میتونم اون رو تعمیرش کنم، تجدیدش کنم. میگم از چرا؟ یا آزمایشگاه دارم، وسیله دارم، فلان دارم. یعنی ابزار تو نشون میدی که چون اون ابزار موجوده بنابراین اون کار دو مرتبه قابل تجدیده. قرآن میخواد نشون بده اون ابزار اولیه که من هست و لذا فوری میتونم کارو از چیز بوده. چی بوده اون ابزار؟ نمونهشو داشته دیگه. نه نمونهش که علمشه. علم و قدرت. نه اراده. انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. امر او اینطوری وقتی اراده به چیزی بکنه بهش بگه بشو میشه، یعنی ارادهش تعلق میگیره، نه اینکه داد بزنه خدا بشو. یعنی اراده خدا طوری است که وقتی تعلق به چیزی بگیره او ایجاد میشه. او اراده هم در خدا هست، بنابراین بازآفرینی بر اون آسان. انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. اینجاست که حضرت امیر تو نهج البلاغه نقل شده از ایشان این کن فیکون رو تفسیر کرده و گفته لیس بصوت یقرأ، این صدا نیست، ولا به کلام یسمع، کلام نیست که خدا داد بزنه بشه و این بشه. و انما کلامه سبحانه فعل منه، کلام خدای سبحان در اینجا فعل اوست، عمل اوست. یعنی اراده اجرا میکنه کار رو، با اراده عمل میکنه. خب فسبحان الذی بیده ملکوت کل شیء. اینجا چرا نگفته الحمدلله الذی؟ میگه پس منزه است، نیست در برابر منکر قرار گرفته. اونایی که میگفتن قیامتی نیست، معادی نیست، نمیتونه وقتی این دیگه مرد دیگه تموم شد، مات و فاتم. فسبحان الذی، پس منزه است اون کسی که بیدهی ملکوت و کل شیء، زمام امور هر چیزی در دست اونه. ملکوت همه اشیا زمام امورش در دست قدرت اوست. اینجا ید به چه معنیه؟ بیدهی همش میگن این کلمات رو باید از به ظاهرش نگاه کرد و اینها. ید به معنی قدرت دیگه، در قدرت اوست، در اختیار اوست. ملکوت و کل شیء، زمام امر. در یه جای خداوند برای اینکه اینو نشون بده میگه که بیدهی ما من دابة الا آخذان ناصیته بیده، یعنی هیچ جنبنده نیست مگر که موی پیشانی اون در دست خداست. خب همه مو پیشانی ندارن، مثل کله من مو نداره که موی پیشانی من خود. این کنایه است از اینکه زمام امر نیست از چنگ بزنیم به موی پیشانی که بکشیم میاد. اونجا اینا تشبیهات بس فهمید در سطح عالی ادبی است. عرض کنم که خواهد بگه زمام امور همه چیز در دست قدرت منه، ملکوت هر چیز به دست منه. فسبحان الذی بیدهی ملکوت و کل شیء و الیه ترجعون. این نتیجه گیریه. پس بنابراین همه مقالطه های شما که اگه بمیرید به من زنده میشید همه به باد فنا میشید. الیه ترجعون، به سوی او باز میگردید. بازگشت به سوی خدا چیه؟ یعنی ما بریم تو ذات خدا، انا لله و انا الیه راجعون، یعنی ما از اون در اومدیم دوباره میریم تو ذات او؟ نه،
انا من الله که نگفت، انا لله، ما از آن خدایی، مال خدایی، مخلوق و این و انا الیه راجعون، به سوی برمیگردیم. اون آیه تفسیرش میکنه یا ایتها النفس المطمئنه ارجعی الی ربک راضیه مرضیه فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. ای نفس آرام، به سوی خدای خود برگرد، بازگرد، رجوع کن، در حالی که او از تو راضی است، تو از خود او خوشنود، پس در زمره بندگان صالح من وارد شو و در بهشت من. پس رجوع به خدا همراهی با بندگان اولیاء صالح و در بهشت وارد شدن. خود اون آیه تفسیر کنم. منظور این است که وارد عالمی بشیم که اونجا حکم خداست و نیکان در بهشت میرن و بدان هم کیفر اعمال شدید. پس ببینید همین چند آیه اگر روش تحلیلی پیش بگیریم و دقت بکنیم همش برهانه، ولی وقتی که سطحی بخونیم اصلا متوجه براهین قرآن نمیشیم و قرآن به نظر من سراسر برهان. هفته پیش برادر گرامی پسر من حامد جان گفتش که آیا عرض کنم که قرآن فقط برهان آورده، شیوه های دیگه مثلا خطابه، مثل جدل، مثل اینا نداره؟ من یه جواب مختصر همونجا بهش دادم. حالا یه توضیح بیشتری بدم. قرآن کریم ببینیم خطاب ضررش چیه؟ یه خطیب از مشهورات بیشتر استفاده میکنه. رب مشهور لا اصل و رب مشهور له اصل. مشهورات همه چیزش که غلط نیست، گاهی بی خودیه، یه شهرتی بی خودی، گاهی هم نه اصلی داره. خب قرآن از اون چیزهایی که اصلا اصل نداره بخواهد استفاده بکنه، خب طرف میره میبینه اصلی نداره، حرف قرآن باطل میشه. بنابراین قرآن از خطابه استفاده میکنه، منتها از اون بخشیش که له اصلون، اون شهرتی که اصلی داره و این در واقع میشه برهان. باز برمیگرده به برهان، مغالطه توش نیست. یا جدل. جدل شکل‌های مختلف داره. یه وقت من میخوام از مسلمات شما استفاده کنم بر علیه خودت. مسلمات باطله، یعنی یه چیزی رو قبول داری ولی باطله. من کاری ندارم به اینکه باطل یا حق داره. از همون استفاده میکنم، مجتو بگیرم شکست بدم. قرآن این کارو نباید بکنه، به جهت که اگر این کارو بکنه ممکنه اون بفهمه که عقیده قبلیش باطل بوده، بعد نتیجه گیری قرآن باز بره زیر سوال باطل بشه. ولی گاهی از اوقات عقیده‌ای که شما دارید درسته، من از عقیده شما استفاده میکنم با اینکه درستم هست، ولی باز نشون میدم که نه، مطابق همین عقیده که تو داری میگی عرض کنم که محکومی. باز قرآن اینو انتخاب کرده، برای اینکه میگه ولا تجادلوا اهل الکتاب الا بالتی هی احسن. مجادله احسن همینه. شاید قرآن بخواد اونطوری بکنه اون میشه مقاتله، مقالطه، سفسطه. عرض کنم که باز میگه ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظة الحسنه و جادلهم بالتی هی احسن. بعضی از علما گفتن که انواع دلیل آوری در این آیه آمده که ادعو الی سبیل ربک بالحکمه، یعنی سخن محکم، یعنی برهان. و موعظة الحسنه، موعظه حسنه همون خطاب است. ببین اون آقا این کارا رو کرد، این هروئین کشید، به چه بدبختی مبتلا شد، به چه بیچارگی مبتلا شد، شنیدی که داستان شد، خانواده‌اش به باد رفتن، فلان شدن، نکن این کارو. پس اینم باز خودش یه نحوه دلیله. اما اگر اون یارو اینطوری نباشه، من این بگم این بره ببینه نه خیلی کارش هم خوب شده، به موعظه اثر نداره. بعد جادل هم بالتی هی احسن، اونم جدال بالتی هی احسن. پس در اون آیه هم به برهان اشاره شده، هم به خطابه صحیح موعظه و هم به جدال بالتی هی احسن، جدال به طریق احسن، که اینا همه باز میتونه اسمشو برهان بذاریم، برای که برهان مقدمات یقینی میذاره که انسان از اون مقدمات یقینی نه ظنی و گمانی و خیالی این حرفا یا سفسطه اینها.
استفاده میکنه مطالب رو بگه. حالا قرآن کریم این بیانی رو که در اینجا کرده تو آیات دیگهش تکرار کرد. مثلا میگه کما بدعکم تعودون، همونطور که شما رو آغاز کرد بازتون میگردونه. با همین بود کما بدعکم تعودون، یه جمله کوتاه در واقع همینه که میگه که اونی که شما رو به مرتب زنده کرد قدرت رو برای بازگرداندن شما باز به شکل‌های مختلف این رو در آیات گوناگون گفته با بیانات مختلف و ما از تکرار نباید بترسیم. منتها تکرار رو به یه شکل نباید گفت، معمولا باید تغییرش داد. برای اینکه در وقتی که انسان میخواد یه مطلب علمی بگه فقط نظر بیان علمیه، جهت هدایت و ارشاد اشخاص نیست، تأکید لزومی نداره، اونجا تأکید زشت. ولی یه وقت هست میخواد عرض کنم که علاوه بر این طرف رو بیدار بکنه، بهش تلقین بکنه، علاوه بر این که حجت میخواد القاء حجت بکنه، تلقین حجت. اونجا عرب مخصوصا میگه که مقام تأکیده و در قرآن کریم میبینیم میگه کذالک نصرف الآیات لقوم یفقهون یا یعلمون، آیات همینطور میگردانیم، تکرار میکنیم به شکل‌های گوناگون. یه داستان مثلا داستانی است یا بیانات حکمی با تغییر الفاظی به سوره‌های مختلف تکرار میشه، خوب تمرکز پیدا بکنه ذهن‌ها روی اون، مرکوز ذهن‌ها بشه، ذهن‌ها آشنا بشه. اینا راه‌هایی است که قرآن شریف پیش گرفته و ما نزدیک 3 ربع داریم صحبت میکنیم. من هم خود زکامم بیشتر از این نمیتونم دور بزنم. و سلام علی من اتبع الهدی. حالا یه استراحتی میکنیم بعد دانشمند ژاپنی ماسورو ایموتو راز آب زمزم را کشف کرد. علم شیمی رازهای آب زمزم و تاثیرپذیری آب توسط آیات قرآنی را کشف کرده. به طور علمی ثابت شده که آب نسبت به آنچه که بر آن خوانده می شود تاثیر می‌پذیرد. دکتر ماسورو ایموتو دانشمند و نویسنده ژاپنی معروف در زمینه آلترناتیو مدیسن یا طب جایگزین بعد از خواندن نظریه که هر دانه برف دارای شکل و ساختار خاص و منحصر به فرد است قصد داشت که خلافش را ثابت کند. او ابتدا آزمایشات خود را بر روی آب شروع کرد. شکل هندسی هر برفریزه یا کریستال با ترکیب شیمیایی آن تعیین می شود. ترکیب شیمیایی آب به خوبی شناخته شده است: 2 اتم هیدروژن و 1 اتم اکسیژن.
پس چطور ممکن است برفریزه ها یا کریستال ها از نظر شکل هندسی با هم تفاوت داشته باشند؟ دکتر ایموتو میگوید من مصمم بودم که اثبات کنم این نظریه نادرست است. سپس او یک آزمایشگاه مجهز به یک فریزر عمیق همراه با تنظیم کننده ساخت. وجود تنظیم کننده برای این بود که اشکال هندسی در مایع که منجر به تجمید سریع باشد نمیتواند صورت بگیرد. یخ زدن باید خیلی آهسته و همراه با یک تنظیم کننده باشد تا اشکال هندسی در مایع منجمد شده صورت بگیرد. او در یک اتاق سرد و در دمای منفی 7 درجه سانتیگراد یک فریزر عمیق و تنظیم کننده و چندین میکروسکوپ مجهز به دوربین نصب کرد تا بتواند عکس ذرات را قبل از آنکه ذوب شوند بگیرد. ایشان میگوید من نمونه هایی از 2 مخلوط در آزمایشگاه گرفتم، آنها را منجمد کردم و هر کریستال شکل هندسی متفاوت داشت. نمونه ها از 2 چاه، 2 رودخانه و 2 دریاچه متفاوت بودند. نتیجه این آزمایش منجر به تحقیق گسترده‌ای در زمینه آب شد. یک مسلمان آب زمزم را به دکتر ایموتو معرفی کرد تا او بتواند از آب زمزم نمونه بگیرد و آزمایش کند. دکتر ایموتو نمونه آب زمزم را گرفت و گفت نمیتوانستم آن را به صورت کریستال در بیاورم، حتی با رقیق کردن آن با آب مقطر. او در نهایت با مخلوط کردن 1 قطره آب زمزم با 1000 قطره آب مقطر موفق به کریستال کردن آب زمزم شد. او 1 کریستال با شکل منحصر به فردی به دست آورد. بلورهای آن به هیچ آب دیگری شباهت نداشتند. آب زمزم از 2 بلور مجزا و هم شکل که یکی بر فراز دیگری قرار داشت تشکیل شده بود. دکتر ماسورو ایموتو میگوید که همکار مسلمانم به من پیشنهاد داد تا آیات قرآنی را بر آب پخش کنیم. سپس او آیات قرآنی را توسط یک ضبط صوت بر روی آب پخش کرد و نتیجه آزمایش این بود که کامل ترین کریستال موجود شکل گرفت. این تصویر واقعی آن کریستال است. همچنین به دکتر ایموتو گفته شد که مسلمانان قبل از نوشیدن آب کلمه بسم الله را میگویند. این کار توسط مسلمانان از زمان پیامبر اسلام علیه السلام تا کنون انجام می شود. دکتر ایموتو به این نتیجه رسید که کلمه بسم الله باعث بهبود کیفیت و ساختار آب می شود. دکتر ایموتو آزمایشات خود را تکمیل کرد که 15 سال به طول انجامید. او 5 جلد کتاب به نام پیغام آب منتشر کرده است. او در کتاب خود نوشته است من ثابت کردم که آب می تواند فکر کند، احساس کند، خود را بیان کند و هیجان زده شود. او همچنین نوشت کیفیت و خلوص آب زمزم در هیچ جای دیگر این کره خاکی پیدا نخواهد شد. او تحقیقات زیادی انجام داده و به این نتیجه رسیده که اگر 1 قطره آب زمزم را با 1000 قطره آب معمولی مخلوط کند تمام آبها خاصیت آب زمزم را پیدا می کند. مواد معدنی موجود در 1 قطره آب زمزم به مراتب بهتر از هر آب دیگری است که او آزمایش کرده است. ایشان حتی میگوید کیفیت آب زمزم تغییر پیدا نمی کند و کیفیت خود را از دست نمی دهد. حتی وقتی که آن را بازیافت کرد همچنان زلال باقی ماند. برای کسانی که اطلاعات کافی درباره آب زمزم ندارند، به طور خلاصه چاه زمزم برای هاجر همسر ابراهیم علیه السلام پدید آمد. با فرمان خدا ابراهیم علیه السلام همسر و فرزندش را در 1 نقطه از کویر رها کرد و رفت. هاجر در جستجوی آب 7 بار بین صفا و مروه دوید اما هیچ منبع آبی پیدا نکرد، چون مکه واقع در یک منطقه بسیار خشک و گرم است و منابع آب کمی در آنجا وجود دارد. اما بنابر فرمان الله متعال آب زمزم در همانجا شروع به جوشیدن کرد. چاه زمزم در این سرزمین بی آب و علف و خشک از آن زمان تا کنون با توجه به برداشت‌های فراوان و ارسال آن به همه نقاط جهان همچنان پر آب و تازه مانده است. قطعاً در آفرینش آسمان ها و زمین نشانه هایی است برای کسانی که ایمان آوردند. ولهذا شغل الناس عن شخصية الزهراء في مسألة
أنه كسر ضلعها، وهذا أمر لا نتعقله. لماذا؟ بعض الناس يقول لك السيد ما يؤمن بكسر ضلع الزهرة، كأنه كسر ضلع الزهرة من أصول الدين. خلينا أحب أن تفكروا معي، إذا هجموا على الزهراء شو دور الإمام علي؟ الإمام علي جبان؟ أنتوا كلكم متزوجين من متزوجين، إذا فرضنا أنه واحد بده يجي يهجم على زوجتك، بده يقتلها أو بده يعتدي عليها، تقعد وتقول لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أو تدافع عنها؟ إذا ما دافعت عن زوجتك شو بيقولوا الناس عنك؟ هذا واحد. اثنين، لم يكن علي وحده في البيت، كان هناك جماعة من بني هاشم، حتى قيل أنه زبير ابن عمة الإمام علي خرج مسلطا سيفه إلى الخارج، ما كانوا داخلين للداخل. هؤلاء أيضا يتركون الزهراء، هذا بيكسر لها ضلعها وهذا ينقصها بالسيف وهذا ما يدخل البسمار بصدرها مثل ما بيقولوا بسمار هيك مزنجر، ما بعرف هذا معقول؟ هذا فكروا شو بيقولوا أنه النبي أوصاه. يعني شو معنى النبي أوصاه؟ قال له يا علي قبل ما يموت إذا يريد يقتلون بنتي حرام عليك تدافع عنها. في واحد عقل عنده عقل يتصور هالشيء؟ بعضهم يقول أنه اهجموا عليه فإن الرجل موسى. أدري موسى؟ معقول النبي بيقول له أنه إذا بدهم يقتلوا بنتي التي هي حبيبة رسول الله أنك لا دافع عنها؟ ولذلك أنا قلت يا عمي أنا والله هالمسألة ما مقتنع فيها، وأنتم تعرفوا كيف حتى الآن الناس يقولوا تعالوا شوفوا السيد كانوا بده يكسروا لها ضلعها غصبا عنه. لأن المهم عند كثير من الناس أنه بدهم يبكوا. كيف ببكوا؟ بهذه الطريقة، وإن كان حديث لا يقبله عقل. يعني أنتم هلا سمعتوا مني وفكروا بعقولكم، لو صارت معكم تقبلوها؟ كيف تقبلوها مع علي بن أبي طالب؟ السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همانطور که پیشتر گفته شد بر مرد واجب است که نفقه همسر خود را بپردازد، همان گونه که خداوند متعال می‌فرماید و علی المولود له رزقهن و کسوتهن بالمعروف، یعنی مرد باید نفقه همسر خود را به صورت شایسته و بایسته، به صورت کامل بدون منت و اذیت با نهایت ادب و حرمت بپردازد. این از حقوق همسر بر ذمه مرد می باشد. اما در مواردی پیش می آید که مرد به دلایلی استنکاف می کند که این حق همسر خود را بپردازد، یا در مواردی ندار است، فقیر است و دچار مشکلات مادی است و از پرداخت نفقه همسرش باز می ماند. در اینجا سؤال مهمی مطرح است که اگر مرد چه دارا باشد و نفقه همسرش را نپردازد و چه دارا باشد و نخواهد
که نفقه همسر خود را بپردازد چه حقوقی به خانم تعلق میگیرد که بتواند از آنها استفاده کند؟ آیا میتواند به خاطر عدم پرداخت نفقه‌اش از دادگاه درخواست طلاق و جدایی بکند یا خیر؟ در این زمینه اقوال و دیدگاه‌های مختلفی مطرح می باشد، از جمله اینکه فقهای حنفیه رحمت الله علیهم بر این باورند که زن به خاطر عدم پرداخت نفقه حق مطالبه طلاق یا به اصطلاح تفریق را ندارد، چرا که خداوند در قرآن فرموده اند و این کان ذو عسرة فنظرة الی میسره، یعنی اگر کسی ناتوان باشد در اینکه دین کسی را بپردازد به وی مهلت داده شود. البته این فقها جدا از این آیه مبارک دلایل دیگری را هم برای دیدگاهشان ابراز می‌دارند و همچنین فقهای ظاهریه هم دیدگاهشان همانند دیدگاه حنفیه می باشد، اما با این تفاوت که اگر زن ثروتمند باشد و شوهر فقیر باشد حق تفریق از وی گرفته می شود. البته اگر فرزند و والدینی هم نداشته باشد که ملزم به پرداخت نفقه آنها باشد، که این دیدگاه تقریبا مشابه دیدگاه حنفیه می باشد. اما برخی از فقها همچون امام ابن قیم رحمت الله علیه بر این باورند که اگر شوهر دارا باشد و بتواند نفقه همسر خود را بپردازد ولی استنکاف کند و سر باز زند از پرداخت نفقه، در این حالت حق تفریق و جدایی به زن داده می شود که از دادگاه مطالبه کند که نکاحش را فسخ کند و از شوهرش جدا شود. اما در صورتی که مرد فقیر باشد و ندار باشد این حق به وی تعلق نمیگیرد. اما جمهور فقها همانند فقهای مالکیه و شافعیه و حنابله و غیره بر این باورند که در صورتی که مرد نفقه همسرش را نپردازد یا اینکه نداشته باشد که بپردازد، در این حالت حق تفریق و طلاق به زن داده می شود. البته آنها اشاره به این آیه پروردگار هم می کنند که خداوند فرموده است که فامساکم بمعروف او تسریح باحسان، یعنی اگر مردی نتواند نفقه همسر خود را بپردازد، حال چه داراست و نمیدهد چه ندار است و نمیتواند که بپردازد، در واقع چون زن از این عدم پرداخت دچار ضرر و اذیت و آزار می شود، در واقع این مرد امساک به معروف نکرده است و بدین خاطر می توان حق طلاق را به وی داد و از دادگاه مطالبه کند تا اینکه از شوهرش جدا شود. در واقع بنابر تجزیه و تحلیل این دیدگاه ها و ادله آنها به نظر می رسد که این مسئله است اجتهادی، چرا که نصی صریح در این زمینه وجود ندارد، اما باید اساس فتوا و حکم را بر دفع ضرر از متضرر که همان زوج می باشد دانست. در واقع زن با عدم دریافت نفقه دچار ضرر می شود و زندگیش دچار خدشه بزرگی می شود، به گونه‌ای که نابسامانی های مادی و عدم پرداخت نفقه و ضروریاتش تأثیرات بسیار زیادی بر زندگی وی می گذارد. به خاطر همین اگر در این حالت زن می تواند از دادگاه مطالبه
طلاق بنماید و در حالتی هم که حتی اگر مردی ندار باشد، یعنی فقیر باشد، اگرچه شریعت اساس بنیان احکام خود را در خانواده بر ثبات و بقای حیات زوجیت گذاشته است و همه اهداف بر این محور قرار دارند که حیات زوجیت حفظ شود و از هم گسیخته نشود. این گسستگی حیات زوجیت می تواند آثار و پیامدهای بسیار زیادی را داشته باشد، اما در واقع عدم پرداخت نفقه هم می تواند ضررها و آسیبهای زیادی را متوجه زن و حیات زوجیت وی بکند. به خاطر همین شریعت حق جدایی را به زن می دهد. البته در این زمینه چند نکته هم از اهمیت خاص برخوردارند. اول اینکه باید بدانیم که جدایی به خاطر عدم پرداخت نفقه از دیدگاه شریعت واجب نیست، بلکه رخصتی است که به خانم داده می شود که می تواند از آن استفاده کند و یا می تواند از آن استفاده نکند. دوم اینکه پسندیده و اولا آن است که زن صبور باشد. امام زهری به مردی که توانایی پرداخت نفقه نداشت توصیه کرد که آرام و صبور باشد و به خاطر آن جدا نشود و این آیه را برایش خواند: لا یکلف الله نفسا الا ما آتاها سیجعل الله بعد عسر یسرا. یعنی قطعا بعد از این سختی ها و نداری ها هم خداوند آسانی برای انسان می آورد، به شرطی که آنکه انسان صبور و بردبار باشد و راضی به تقدیر خدای متعال باشد. و همچنین در صورتی که اگر زن نتوانست صبر کند یا اینکه صبر کرد و صبرش لبریز شد، در این حالت میتواند به دادگاه مراجعه بکند و از قاضی مطالبه تفریق و جدایی را بنماید و در این حالت مراجعه وی به دادگاه به منزله عدم تحمل وی در پرداخت نکردن نفقه اش می باشد و طبق قاعده الضرر یزال، یعنی ضرر باید از بین رود، باید این ضرر از زن دفع شود و به وی حق جدایی داده شود. و خدای متعال هم آیه مبارکی را بیان فرمودند که لینفق ذو سعة من سعته و من قدر علیه رزقه فلینفق مما آتاه الله لا یکلف الله نفسا الا ما آتاها سیجعل الله بعد عسر یسرا. یعنی آنان که دارا هستند از دارایی خود خرج کنند و آنان که هیچ مال و ثروتی ندارند، تنگ دست هستند، از چیزی که خدا به دیشان داده است خرج کنند. خداوند هیچ کس را جز بدان اندازه که بدو داده است مکلف نمی سازد. خب این آیه اشاره به نکته خاصی دارد که اگر مرد هر آنقدر که دارد بپردازد و اگر ندارد تکلیفی بر وی نیست. جمهور فقها که قائل به جدایی در حالت عدم پرداخت نفقه هستند، چه در حالتی که مرد دارا هست و نمی پردازد، چه در حالتی که مرد تنگ دست است و فقیر، باز در این حالت هم بر این باورند که زن می تواند درخواست جدایی بکند، چرا که در واقع دفع ضرر از زوجه بسیار اولاتر از این می باشد. بلکه در این آیه اشاره به آن است که اگر مرد هر آنقدر که دارد به تناسب دارایی خود باید خرج کند، ولی در صورتی که نمیتواند خرج کند، چون که زن در عدم دریافت نفقه اش دچار ضررهای بسیار زیاد و سهمگینی می شود، پس شریعت حق جدایی را به وی می دهد. و در حالت کلی هم شریعت بر مرد تکلیف نمیگذارد که در حالت تنگ دستی و نداری نفقه همسرش را بپردازد،
چرا که ندار است، چون این توانایی رو ندارد. اما از حقوق زن هم محافظت می کند که می تواند به دادگاه مراجعه کند و درخواست جدایی و طلاق را بنماید. بدین خاطر می توان گفت که قول جمهور راجح به نظر می رسد. البته این حکم ضوابط و شرایط و قوانین خاص خود را دارد که در ادامه به توفیق رب العالمین بدان اشاره خواهیم کرد. اما در صورتی که مردی با وجود اینکه حاضر است، یعنی با خانمش زندگی مشترک را انجام می دهد و نفقه همسرش را نمی پردازد، حال می تواند این عدم پرداخت به خاطر نداری باشد یا می تواند به خاطر دشمنی، عناد یا مثلا بغضی که دارد یا به دلایل مختلفی دارا هست ولی نفقه خانمش را نمی پردازد. در این حالت همه فقها بر این باورند که اگر مردی ندار باشد با وجود شرایطی که بعداً به آنها اشاره خواهم کرد، زوجه حق مطالبه طلاق را دارد، ولی سوالی که اینجا مطرح است آیا فوراً این حق را دارد یا می تواند مثلا درخواست این حقش درنگ کند و چه اجراعاتی را قاضی باید مد نظر بگیرد تا صدور حکم جدایی؟ البته در جواب این پرسش اختلافاتی وجود دارد، ولی آنچه که راجح به نظر می رسد این است که قاضی می تواند مدت زمان معینی را مشخص کند که البته این مدت زمان بنا به نظر و دیدگاه قاضی می باشد که قاضی در این حالت به مرد مهلت می دهد تا بتواند در این فاصله زمانی نفقه همسرش را تأمین کند و در صورتی که در این مدت زمان نتوانست نفقه همسرش را بپردازد و موفق به تهیه نفقه نشد، در این حالت قاضی می تواند حکم به جدایی آنها بدهد و به زن این حق را بدهد که می تواند از شوهرش جدا شود. و در صورتی که صدور حکم هم کرد به معنای آن نیست که زن می تواند یا باید بلا فاصله درخواست جدایی کند، بلکه وی مخیر است که می تواند بعد از صدور حکم و دادن حق طلاق به زن می تواند از آن استفاده کند یا می تواند آن را به مدت زمانی دیگر موکول کند یا حتی می تواند به طور مطلق از آن استفاده نکند. و در صورتی هم که شوهر در فاصله زمانی که قاضی به وی داده است تونست و موفق به پرداخت نفقه شد، فبها، این حق مطالبه طلاق از زن گرفته می شود. و در حالت دوم که حالتی بسیار خاص است و در مواردی ما مشاهده می کنیم که در دادگاه ها و پرونده های قضایی چنین کیسی زیاد به چشم می خورد و آن حالتی است که مرد با وجود آنکه داراست، یعنی قدرت پرداخت نفقه همسرش را دارد، ولی نفقه وی را نمی پردازد یا به صورت کامل نمی پردازد. خب در این حالت فقها بر این باورند که قاضی می تواند با وجود اینکه شوهر داراست و قدرت مالی برای پرداخت نفقه را دارد می تواند وی را ملزم به پرداخت نفقه کند و حتی می تواند از اموالی که دارد به اندازه نفقه همسرش آن را مصادره کند و به زن بپردازد. و در صورتی که قاضی موفق به دریافت نفقه از شوهر نشد به هر دلایلی، مثلا اینکه شوهر آنقدر زرنگ بود که اموال خود را مثلا معدوم کرده، یا اینکه مثلا به گونه ای مثلا اسناد و
شواهد رو از بین برده که مانند که دارا نیست و یا اینکه اصلا مالی در این حالت پیدا نشد که بتوان از وی مصادره کرد و به زن داد. در این حالت میتوان حق جدایی را به زن داد. پس در نتیجه میتوانیم بگوییم اگر شوهر دارا باشد و نفقه خانمش را نپردازد، قاضی میتواند وی را ملزم به پرداخت نفقه کند یا اینکه اموالش را مصادره کند. و در صورتی که قاضی نتواند چنین عمل کردی رو انجام دهد، میتواند حق جدایی و طلاق را به زن بدهد که وی از این حق استفاده کند و طلاق بگیرد و جدا شود. اما حالت سوم دیگری هم وجود دارد، جدا از این که مثلا مرد حاضر است، یعنی در حیات زوجیت قرار دارد، در یک حالت ندار است یا در حالت دوم دارا هست و نفقه همسرش را نمی پردازد. اما حالت سوم دیگری هم وجود دارد و آن این که مرد غائب است، یعنی در حیات زوجیت وجود ندارد، بدین معنا اینکه با خانمش زندگی نمی کند. حال یا مفقود الاثر است یا اینکه غائب است و مشخص نیست کجاست. در این حالت اگر مالی داشته باشد و شوهر هم در دسترس نباشد، قاضی می تواند از اموالش بردارد و به عنوان نفقه به زن بپردازد. و در صورتی هم که محل اقامتش ولو اینکه غائب است، محل اقامتش مشخص است، می تواند به وی خبر دهد و از وی درخواست کند که نفقه خانمش را بپردازد، که در این حالت اگر استنکاف کرد و نفقه خانمش را نپرداخت، در این حالت می توان حق جدایی را به زن داد. اما در اینجا نکته مهمی وجود دارد که قاضی باید آن را مد نظر بگیرد و آن سوگند دادن زوجه می باشد. قبل از اینکه قاضی حق طلاق را به زن بدهد، می تواند زن را سوگند دهد، یعنی باید زن را حتی سوگند دهد، مبنی به اینکه اولا مستحق این نفقه است، چرا که مواردی وجود دارند که زن را از استحقاق نفقه محروم می کند. دوم اینکه وقتی که ثابت شد که زن مستحق نفقه است، باید سوگندش را بر این مبنا هم بخورد که وی نفقه ای را دریافت نکرده یا کسی وجود ندارد که از وی نفقه را بگیرد. مثلا شاید احتمال دارد که مرد ولو اینکه غائب است وکیلی دارد که وی ملزم باشد از اموال و ثروتش نفقه خانمش را بپردازد. پس اگر در این حالت زن سوگند خور که اولا مستحق نفقه است، دوما نفقه هم دریافت نکرده است و قاضی هم نتوانست از اموال این مرد چیزی را مصادره کند، در این حالت میتواند حق جدایی و طلاق را به زن بدهد تا اینکه از شوهرش جدا شود. حال اگر بعد از صدور حکم مالی از این مرد غائب ثابت گردید، یعنی مشخص شد که بله مالی دارد و اموالش هم موجود هستند، در این حالت حکمی که قاضی صادر کرده است و زن از آن استفاده کرده و جدا شده است، حکم نقض نمی شود، زیرا زوجه ملزم به صبر نیست تا اینکه برایش 100% مشخص شود که شوهرش هیچ اموالی ندارد. پس همین که در دادگاه مشخص شد که مرد اموالی ندارد و زن هم مستحق این نفقه هست و آن را دریافت نکرده است، دادگاه حق جدایی را میدهد و اگر خانم از این حق استفاده کرد، این حکم نقض نمی شود. اما اگر شوهر که غائب است بعد از حکم دادگاه و بعد از جدا استفاده کردن زن از حکم دادگاه یعنی جدایی برگردد، در این حالت اگر خانم ازدواج نکرده باشد و مرد هم به دادگاه ثابت کند که بله نفقه اش را پرداخت کرده است، این خانم
حیله و ترفندی را به کار برده است و دادگاه را فریب داده است، در این حالت زن به حیات زوجیت قبلی خود برمیگردد و استفاده وی از حکم دادگاه که لم یکن محاسبه می شود. اما در صورتی که ازدواج کرده باشد و ثابت شود که بله مرد واقعا نفقه خانمش را نپرداخته بود، الان با وجودی که برگردد و بگوید که حاضرم نفقه اش را هم بپردازم، در این حالت حکم نقض نمی شود و به شوهر اول بر نمی گردد، بلکه زن در زوجیت شوهر دوم خود می ماند و استفاده وی از حکم دادگاه به حق بوده است. اما زوجه یعنی خانم اگر بخواهد از این حق استفاده کند مبنی به اینکه از شوهرش جدا شود به خاطر عدم پرداخت نفقه، شرایط و ضوابط خاص خود را دارد. اول اینکه باید نکاحی که با این مرد دارد و از وی مطالبه نفقه می کند نکاحی صحیح باشد و فاسد نباشد، چرا که نکاح فاسد آثار شرعی و قانونی ندارد. دوم که نباید متبرعی باشد، یعنی کسی باشد که به جای شوهر ولو اینکه بر وی واجبم نیست بخواهد که مثلا نفقه را بپردازد، چرا که اگر مثلا پدر شوهر حاضر باشد به جای پسرش نفقه همسر وی را بپردازد، در این حالت باز هم حق طلاق و حق جدایی به خاطر عدم پرداخت نفقه از زن گرفته می شود. و در صورتی که ثابت شد که زن نفقه خود را دریافت نکرده است و متبرعی هم موجود نباشد، در این حالت زن با اقدام قضایی میتواند از شوهرش به خاطر عدم پرداخت نفقه جدا شود و باید این جدایی بر مبنای صدور حاکم شرعی باشد. اما در صورتی که زن و شوهر بدین خاطر، یعنی به خاطر عدم پرداخت نفقه از طرف شوهر به زن جدا شدن، آیا این جدایی به عنوان فسخ تلقی می شود یا به عنوان طلاق؟ برخی از فقها همچون فقهای شافعی رحمت الله علیهم بر این باورند که این فسخ است، بدین معنا که اگر بعداً هم با هم ازدواج کنند و دوباره با هم حیات زوجیت را از سر بگیرند، از عددهای طلاق آنها کاسته نمی شود، چرا که آن جدایی به خاطر عدم پرداخت نفقه طلاق محاسبه نمی گردد بلکه فسخ می باشد. و برخی از فقها همچون فقهای مالکیه رحمت الله علیهم بر این باورند که این جدایی طلاق از نفسخ. در حاشیه دسوقی آمده است که هر طلاقی که از جانب حاکم یعنی قاضی شرعی صادر شود باین است جز طلاق مولا و مؤثر به نفقه که رجعی می باشد، که در نتیجه اگر زن به خاطر عدم پرداخت نفقه از شوهرش جدا شد، طلاقش به عنوان طلاق رجعی محاسبه می شود اگر مدخول بها باشد. یعنی شوهر می تواند در زمان عده به وی مراجعه کند که اگر به وی مراجعه کرد دوباره پرداخت نفقه بر وی ملزم می باشد و وی باید پرداخت نفقه را انجام دهد. پس در شریعت اسلام آنچه که مد نظر از آن است که مرد باید نفقه همسرش را به صورت شایسته و بایسته بدون کم و کاست با نهایت ادب و حرمت بپردازد و پرداخت نفقه به زن جدا از این که از وظایف شوهر می باشد در واقع به عنوان صدقه و عبادت محسوب می شود. و در صورتی که مرد نتواند نفقه همسرش را بپردازد یا اینکه نداشته باشد که نفقه همسرش را بپردازد و یا اینکه در حالتی غائب باشد به هر دلیلی و زن نفقه خود را دریافت نکند، با وجود شرایط و ضوابطی که بیان شد
حق جدایی و طلاق به زن داده می شود که می تواند از آن استفاده کند. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. آیت الکرسی از 9 جمله تشکیل شده. جمله اول الله لا اله الا هو الحی القیوم. جمله دوم لا تأخذه سنة ولا نوم. جمله سوم له ما فی السماوات و ما فی الارض. جمله چهارم من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه. جمله پنجم یعلم ما بین ایدیهم و ما خلفهم. ششم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. جمله هفتم وسع كرسيه السماوات والأرض. جمله هشتم ولا يؤوده حفظهما. و نهم وهو العلی العظیم. 9 جمله. اولینشون الله لا اله الا هو الحی القیوم. چه جمله زیبایی. با 2 تا از اسمهای خدا خاتمه پیدا میکنه. این 2 تا اسم کدومند؟ الحی و القیوم، زنده و پابرجا. یعنی هر چیزی که زنده است و پابرجاست در راستای اذن پروردگاره. مسئله جالب و چیزی که میخوایم اینجا بهش بپردازیم ارتباط جمله اوله با جمله آخر که به یک چیز مشترک اشاره میکنند. جمله آخر و هو العلی العظیم. اینجا هم به 2 تا از اسمهای الله اشاره میکنه. 2 اسم خدا در جمله اول و 2 اسم دیگه در جمله آخر. تا اینجا قبول؟ میریم جلوتر. اما قبل از اینکه بریم سراغ جمله دوم میخوام یه چیزی رو در مورد امنیت بهتون بگم. نگهبونها شغل خیلی سختی دارند. کافیه به نگهبونا توجه کنید. باید تمام وقت توی یه اتاق بشینن و ساعتهای متوالی به مانیتور جلو روشون خیره بشن. ساعتها بدون حرکت، مثل همین عکسی که میبینید. 8 تا 12 ساعت خیره به یه مانیتور. چه اتفاقی میفته؟ وقتی از یه چیزی نگهبانی میدید احساس خوابالودگی میکنید، خوابتون میاد. خدای متعال در مورد خودش میگه لا تأخذه سنة ولا نوم. چرت نمیزنه و نمیخوابه. کی چرت میزنید؟ وقتی خسته اید. مرحله بعدی چیه؟ قدم بعدی نوم، خواب. این جمله دومه. جمله دوم چیزی رو بیان میکنه که مخلوقات دارن. مخلوقات خسته میشن و در نتیجه چرت میزنن و در نهایت به خواب میرند. این از جمله دوم. حالا جمله دوم از آخر چیه؟ ولا یعوده حفظهما. نگهبانی کردن زمین و زمان خداوند رو خسته نمیکنه. وقتی کسی خسته میشه چه اتفاقی براش میفته؟ خسته میشه و خوابش میبره. در واقع جمله دوم با جمله یکی مونده به آخر در ارتباطه. لا تأخذه سنة ولا نوم ولا یعوده حفظهما. بریم جلوتر. جمله سوم له ما فی السماوات و ما فی الارض. هر آنچه در آسمان ها و زمین است از آن اوست. قبل از تفسیر این آیه یه چیزی رو باید بهتون بگم در مورد تفاوت بین 2 اسم مالک و ملک. مالک یعنی صاحب و ملک چیه؟ پادشاه. آیا بین صاحب و پادشاه تفاوتی وجود داره؟ بله که داره. مالکیت در مورد مال و امواله، ولی پادشاه چیه؟ وقتی تو یه قطعه زمین میخری تو بر اون درخت ها یا اون قطعه زمین پادشاهی نمی کنی، بلکه مالک اون زمین هستی. مال توه. پادشاهی در واقع یعنی کنترل کردن مردم و مالکیت در واقع یعنی کنترل کردن اشیا. این 2 تا با هم متفاوتن. حالا بریم سراغ جمله سوم. خداوند میفرمایند له ما فی السماوات و ما فی الارض. یعنی هر آنچه در آسمان ها و زمین است از آن اوست. این آیه در مورد چیه؟ در باب مالکیت. و حالا به جمله سوم از آخر وسع کرسیه السماوات والارض. فرماندهی و فرمان روایی خداوند آسمان ها و زمین رو در بر میگیره. وقتی خداوند در مورد عرش خودش صحبت میکنه در واقع به تخت پادشاهی اشاره میکنه. ببینید در کنترل کردن ما مالکیت رو داریم و پادشاهی کردن.
و این دو ویژگی مکمل همند، یعنی هر دو همدیگر رو تکمیل میکنند. خداوند مالک و ملک. بخش مالک خداوند مربوط به جمله سوم له ما فی السماوات و ما فی الارض و بخش ملک اون مربوط به جمله سوم از آخر وسع کرسیه السماوات والارض. میرسیم به جمله چهارم من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه. اول از لحاظ معنایی، چه کسی میتواند شفاعت کند مگر به اذن او. شفاعت چیه؟ یعنی وساطت کردن. یعنی تو یه مشکلی برمیخوری و از اون طرف مثلا عموت از راه میرسه و میگه این با منه، کاریش نداشته باشید. این شفاعته. به احتمال زیاد تو روز آخرت به مشکل برمیخوریم هممون و همون لحظه یکی از راه میرسه و میگه اینا با من هستن، بهشون سخت نگیرید لطفاً. که ما از خداوند منان استدعا داریم که سرورمون رسول الله علیه السلام رو شافع ما قرار بده. این جمله حاکی از اینه که هیچ کس هیچ گونه قدرتی نداره مگر به اذن الله، یعنی خداوند به اون این توانایی رو بخشیده. و جمله ولا یحیطون بشیء من علمه الا بما شاء، اونها هیچی از دانش اون رو نمیدونند مگر اون که خودش بخواد. جمله چهارم از اول و چهارم از آخر به یک مسئله در مورد الله اشاره دارن، یعنی در هر دو جمله میگه کمال و قدرت مطلق از آن الله، نه هیچ کس دیگه. جمله چهارم میگه هیچ کس نمیتونه شفاعت بکنه مگر به اذن خداوند و جمله ششم میگه اونها هیچ دانشی از خودشون ندارند مگر اینکه خداوند به هر کس که بخواد میده. این دو جمله هم با هم در ارتباط هستند. جمله اول با جمله آخر، جمله دوم با جمله یکی مونده به آخر، جمله سوم با جمله سوم از آخر، چهارم با چهارم از آخر. چه جمله‌ای باقی میمونه؟ جمله وسطی که قبل و بعدش به زیبایی با هم در ارتباط هستند. و اما جمله وسط یعلم ما بین ایدیهم و ما خلفهم، وای خدای من، به هر آنچه در پیش رویشان اتفاق افتاده و هر آنچه در پشت سرشان رخ داده آگاه است. و این جمله وسطی آیت الکرسیه. به این میگن اعجاز ساختاری. کیه که اینطوری سخن میگه؟ چه کسی میتونه که اینطوری حرف بزنه؟ سبحانك ربی سبحانك. قلبي الحيران ناديت يا منان اغمرني بالغفران وزدني إيمانا. من قلبي الحيران ناديت يا منان اغمرني بالغفران وزدني إيمانا. ذنبي تعلاني للذل أرداني، ذنبي تعلاني. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام والأتمان والأكملان على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا وحبيبنا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين و من تبعهم به احسان الى یوم الدین و بعد. بینندگان عزیز و گرامی شبکه جهانی وصال حق، سلام الله علیکم و رحمته و برکاته. باز هم خدمت شما عزیزان و سروران هستیم بعد از یک مدت طویلی با برنامه زلال ایمان همراه با استاد سلیمانی عزیز، کارشناس دائمی برنامه. البته در آغاز سلام های گرم و داغ خود و شما بینندگان عزیز را خدمت استاد سلیمانی عزیز تقدیم نموده ایشان را خیر مقدم میگویم. بنده هم عرض سلام دارم و در احترام خدمت شما استاد رحیمی عزیز و همچنین خدمت بینندگان عزیز و ارجمند و امیدوارم که در این فرصتی که در اختیار ما و شماست بتوانیم آنچه که موجب رضای الله متعال است رو به زبان بیاوریم. آمین. آمین یا رب العالمین. بیننده های عزیز، البته توانستیم بعد از یک مدت سراغ استاد سلیمانی عزیز را پیدا بکنیم و آدرسشان را بگیریم و آنها را خدمتتان حاضر بکنیم تا در ادامه موضوعات ایمانی برنامه زلال ایمان خدمت شما عزیزان و سروران قرار بگیریم.
البته چون وقفه خیلی طولانی بود، ما هم سلسله و ادامه موضوعات رو فراموش کردم که موضوعات ما کجا بود، تا کجا رسیده بودیم. حتما ما ارکان ایمان را آغاز کرده بودیم. اولین رکن ایمان را بررسی کردیم که ایمان به الله متعال بود. رکن دومش را که ایمان به ملائکه ها بود نیز صحبت کردیم و در رکن سوم که ایمان به کتاب های آسمانی بود ما صحبت داشتیم. در مورد کتاب های قبل از قرآن کریم، کتاب های آسمانی که قبل از قرآن کریم نازل شده صحبت کردیم. وقتی که نوبت به قرآن کریم رسید ما مختصر در مورد زندگی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم قبل از بعثت، قبل از نزول قرآن بر ایشان صحبت کردیم و سپس در موضوعات قرآن کریم پرداختیم که چگونه وحی قرآن آغاز شد و در مورد اعجازهای قرآن کریم صحبت داشتیم. چندین قسمت در مورد اعجازهای قرآن کریم و انواع اعجاز در قرآن کریم صحبت داشتیم. آخر نوعی از انواع اعجاز که در موردش صحبت می کردیم البته اعجاز علمی قرآن کریم بود. درست است؟ بله. ما در این مورد نیز چندین قسمت رفتیم. حالا بدانیم که استاد سلیمانی عزیز فکر میکنم باز هم اعجاز علمی است. اما چه موضوعی را میخواید بررسی کنیم امروز؟ الحمدلله و الصلاة والسلام علی رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. ماشاءالله شما موضوعاتی رو که صحبت کردیم بیشتر از من یادتون هست و در ذهن دارید. در قبل از ماه مبارک رمضان ما به همراه بینندگان عزیز و ارجمند ما درباره موضوع اعجاز علمی قرآن کریم صحبت می‌کردیم و به نمونه‌هایی پرداختیم و امروز هم ان شاءالله در ادامه همین مسیر به نمونه دیگری دوست دارم که بپردازیم. نمونه‌ای که بسیار شیرین هست، یک بحثی که بحث شیرین و بسیار دلچسبی است، خیلی لذت بخش هم بحثش هم خود موضوعش هم شیرین است، خودش هم شیرین است. آنچه که ما درباره‌اش صحبت می‌کنیم خیلی شیرین هست و خیلی لذت بخش است، هم لحاظ جسمی، یعنی لحاظ جسمی هم میشه خوردش و خیلی خوشمزه است، ذات شیرینه و هم بحث شیرینه. از لحاظ روحی هم خیلی شیرینه، یعنی خود همین تفکر درباره این عظمتش و این شگفتی که الله تعالی به اون اشاره میکنه هم خودش باز شیرین هست، یعنی هم لذت جسمی داره هم لذت روحی داره. این موضوعی که ما میخوایم بهش بپردازیم. طبیعتا وقتی که صحبت از شیرینی میشه انسان خیلی چیز خیلی شیرین رو میخواد تشبیه بکنه که یک چیز خیلی شیرین هست. حالا چه شیرینی جسمی باشه، یعنی شیرینی حالا طعمه به معنی طعم یک شیئی باشه یا یک شیئی که شیرین برای انسان شیرینی معنوی باشه، تشبیه میکنه انسان به عسل. میگه که مثل عسل شیرین. یا مثلا احیانا بچه خودش رو تشبیه میکنه فرزند خودش رو به عسل. مثلا مادرها خیلی میگن عسل من به بچه‌هاشون. این موضوع عسل موضوع امروز ماست که قرآن کریم میپردازه به این موضوع و اشاره میکنه به ما در دو آیه. البته نام عسل در قرآن کریم ذکر میشه در سوره مبارکه محمد علیه السلام و در آیه 15 هم که الله متعال میفرماید در جنت یکی از نهرهای 4 نهری که الله متعال در جنت برای ما معرفی میکنه و به تصویر میکشه، یکی از اون نهرها نهر عسل هست. یکی نهر شیر، یکی نهر شراب است، یکی نهر آب است. و نهر عسل و انهار من عسل مصفى، عسلی که خالص هست، یک عسل خالص. عسل رو نامش رو هم الله متعال در قرآن کریم برای ما ذکر میکنه و اما بیشتر از اون ما اصلا یعنی سوره عسل داریم در عربی هم عسل میگه یا اینکه همان عسل از عربی به زبان‌های دیگه، به زبان فارسی خصوصا اصلا خود تعبیر عسل عربی است. درست. خود اسم عسل ما هر کلمه‌ای که عین داشت، ولی برای شناخت بیشتر عزیزانی که فارسی میخوان متوجه بشن این کلمه اصلش فارسی است یا عربی، هر کلمه‌ای که در اون عین استفاده شده اصلش عربیه. ما چون اصلا در فارسی ما عین نداریم تلفظ بکنیم. ما مخرج عین در فارسی نداریم اصلا. و همین خاطر هر کلمه‌ای که عینی داره اون کلمه ریشه عربی داره. درست. و یا مثلا اونایی که قاف دارن یا اونایی که مخارج خاص دارن در عربی، صاد، ضاد یا حی، جیمی، اینا همه ریشه عربی دارن. این بحث ما نیست، بحث ادبی است، بحث دیگری است. اصلا کلمه‌ای است که در قرآن کریم استفاده شده و اصلا همونجوری که ما میدونیم محصولی است که یک زنبور به نام زنبور عسل، بله، ما در فارسی بهش میگیم زنبور عسل. همه زنبورها عسل ندارن،
همه زنبورها اینطور نیست که نداره. مطلق جنس زنبورها اصل درست بکنن. یک نوع خاصی از زنبورها هستن که به ما اصل میدن. و باز خود همین نوع زنبور اصل هم باز انواعی دارن که بهش میپردازیم و باز یک نوع خاص از اون زنبورها، از زنبورهای اصل 3 نوعن که یک نوعشون فقط برای ما اصل میده. حالا در توضیح بهش میپردازیم. درست. زنبور اصل رو در عربی بهش میگن نحل. النحله مفردش نحل است. نحله النحله و جمعش میشه نحل النحل و به مجموعه زنبورهای اصل میگن النحل. و ما در قرآن کریم عجیبه هست که سوره‌ای داریم اصلا به نام زنبور اصل، سوره النحل. بله. که در جزء 14 هست. بله. سوره بزرگی هم هست، یعنی حدود 16 صفحه است و 128 آیه است و این سوره حفظش هم کمی مشکل تر است. حفظش هم مشکل تر است، شما هم تجربه دارید و چون مشابهات درش هست. و عجیب تر اینه که این سوره جزء سوره هایی است که در مکه هم نازل شده، یعنی جزء سوره های اولیه قرآن کریم هم است که نازل شده، سوره نحل. و به طبیعت سوره های مکی به مباحث اعتقادی خیلی سنگینی هم میپردازه، یعنی بحث های اعتقادی بسیار مهمی درباره توحید هست، درباره رسالت هست، درباره معاد و نبوت هست. شبهات مشرکین رو الله متعال جواب میده و پاسخ میده و رد میکنه. درست. و در میان همه این بحث ها ما در میان سوره میتونیم بگیم حدوداً آیه 68 و 69 که وسط سوره میشه حدوداً. بله. قبل از این آیه در آیه 65 الله متعال اشاره میکنه به شیر حیوانات، به شیر اشاره میکنه که اونم ان شاءالله باش بشه فرصت بشه میپردازیم. و بعدش اشاره میکنه به موضوع عسل. دو آیه جلوتر در شیر صحبت میکنه که الله متعال میفهمد که چطور من شیر رو برای شما درست میکنم از بین سیرابی شکم یا شکمبه حیوان که داخلش چیز نامطبوعی هست برای ما. الله تعالی میگه من فین فرث و دم لبنا خالصا سائغا لذة للشاربین. و اینها یک نوشیدنی الله متعال میفهمد گوارا بسیار لذت بخش از بین اون خون و اون به هر حال آنچه که از علف ها خورده حیوان در شکمش هست من برای شما خارج میکنم و که شیر نام داره یا تعبیر عربی فصیحش لبن. ما اون بحث دیگری است. بعدش الله متعال اشاره میفرماید در آیه 68 به موضوع عسل میپردازه. من دوست دارم در ابتدا ما این دعایی که درباره زنبور عسل هست و عسل در سوره مبارکه نحل بهش یک گذرها ترجمه تحت لفظی داشته باشیم که ببینیم الله تعالی قرآن چه میفرماید، بعد وارد بشیم به بحثایی که مرتبط به موضوع هست. در آیه 68 ما در سوره مبارکه النحل، سوره زنبورهای عسل، خود این سوره مهمه. ببینیم الله متعال در این سوره بحث‌های اعتقادی بسیار مهمی انجام مطرح میکنه، اما میاد این سوره رو نامگذاری میکنه رسول علیه السلام به امر الله متعال به نام النحل، سوره النحل، در حالی که 2 آیه بیشتر از کل این 128 آیه فقط همین 2 آیه است که درباره این سوره درباره این موضوع صحبت می‌کنه. اصلا موضوع نحل، خود اسم نحل فقط توی یک آیه ذکر شده، یعنی آیه 68 یک بارم النحل بیشتر ذکر نمیشه. چون این مهمتر من این موضوع رو ابتدا شروع کردم، چون خود الله متعال این سوره رو به نام نحل نامگذاری کرده. مناسب است که ما وقتی که شروع می‌کنیم نحل بریم گرچه شیر قبل از این ذکر. در آیه 68 الله متعال می‌فرماید با اوحى ربک الی النحل، پروردگار تو وحی میکنه. اوحا یعنی وحی میکنه. وحی اینجا معنای الهام هست. این اینجوریه که یعنی پیامبری ملکی فرستاده شده باشه و به زنبورهای عسل بگه چیکار کنه. به اونها الهام میکنه. راهنمایی میکنه. راهنمایی مخفیانه. این یعنی وحی یعنی خود وحی یعنی اصلا الهام به مخفی. یک الهامی که مخفی است. و اوحى ربک الی النحل، پروردگارت، کلمه رب وقتی میاد، ربک کسی که خالق است. رب معنی خلق میده، معنی تصرف در امور عالم میده و تدبیر امور عالم. رب که میشه یعنی کسی که جزئیات رو به دقت با بهترین و دقیق ترین امکانات موجود این رو الله متعال خلق کرد. درست. و اوحى ربک الی النحل، الله متعال میفرماید من به سوی پروردگارت به این نحل مجموعه زنبورهای عسل الهام کرد. چی الهام کرد؟ ان اتخذی من الجبال بیوتا، که برای خود انتخاب کن، برگیر. اتخذی صیغه امر برای مؤنث استفاده میشه. بله. اتخذی، اتخذ برای مرد می استفاده میشه، جنس مذکر. اتخذی
برای جنس مؤنث استفاده میشه. خود این تعبیر جای تأمل داره. علی متعال میفهمد به جنس مؤنثشون اشاره میکنه. اتخذی نفرمود، یعنی مؤنث مخاطبش اینجا خطاب زنبورای عسل مؤنث است. مؤنث است. اتخذی به یک مؤنث میگن. یک اتخذی توی مؤنث، یک نفر خانم. اتخذی من الجبال، تو انتخاب کن از کوها بیوتن، خونه درست کن در کوها. اول شما از کجا شروع میشه؟ اول از کوها. از کوها. ترتیب آیه اینطوریه. درست. اول کوه رو میشه. و من الشجر، روی درخت‌ها. ما کوها یعنی داخل سنگ‌های غارها و این معنیش اینه. بله. من الشجر، بعد درخت‌ها. نوبت دوم درخت هاست. و مما یعرشون، به از هر آنچه که انسان ها سقف میزنن. یعرشون عرش، از عرش گرفته میشه. عرش یعنی سقف. درست. یک از معانیش سقفه. سقف و مما یعرشون، آنچه که مردم برای خودشون سقف درست میکنن. خانه ها. بله. داخل خانه ها، یا میتونیم تعبیر دیگه استفاده بکنیم. اون چه که امروزه مثلا به اسم کندوی عسل ما میبینیم جعبه های چوبی درست میکنن، داخلش زنبورها میرن و خانه درست میکنن. سخت داره طبیعتا این هم. یعنی چیز مصنوعی هست این. اون دو تا اول طبیعی بود، کوه، درخت. این سومی ساخته دست بشر هست. میتونه حالا خونه باشه، میتونه اون آنچه که امروزه برای تولید عسل استفاده میکنن برخی در کارگاه های تولید عسل باشه. آیه بعد میفهمد، آیه 69. این قسمت آیه 68 ساخت خانه بود. بله. خانه خودت رو بساز، خطاب به مؤنث. بعد حالا که خانه رو ساختی، این آیه بعد حالا میگه که چیکار بکن. اول مرحله اول ساخت خانه است. بعدش ثم کلی، بعد که خانه رو ساختی برو بخور. کلی بخور، خوردن. من کلی، باز ببینیم کلی باز هم امر به واحد مؤنث، یعنی باز هم خطاب به جنس مؤنث، مذکر در این داخل نیست. این نکته مهم است. قرآن اینطور میفهمد. میریم باز بحث زندگی عسل رو، وقت زندگی زنبور عسل رو بررسی بکنیم، دوباره میایم ببینیم که اعجاز اینا کجاست. درست. ثم کلی من کل الثمرات، روی هر میوه، کل الثمرات، برو بخور هر میوه محصولی که گیرت آمد. زنبور حرکت میکنه میره به سمت ثمره میوه های مختلفی که میبینه. فسلوکی سبول ربکی ذلولا. فسلوکی باز خطاب مؤنث است. سبول ربکی، نه بکه نگفت، باز کاف خطاب مؤنث است. همین تعبیر مؤنث. برو، بعد از این که برو روی میوه بشین و راههایی که الله تعالی برای تو نشان داده، یعنی این تو حافظه خودش برنامه‌ریزی شده اصلا. درست. این برنامه‌ریزی شده طبق این سیستم باید حرکت بکن. برو ذولا، خاضعانه برای الله متعال، همونجوری که الله متعال تو رو خلق کرده، با تواضع تمرد نمی‌کنی، همین سیستم رو پیش میبری. درست. یخرج من بطونها، خارج میشود از شکم این زنبور. بطونها باز ضمیر ها برمیگرده به این مؤنث. از شکم این زنبور عسل مؤنث خارج میشد شرابون، این نوشیدنی. شراب نشور میاد. این نوشیدنی مختلف الوانه. اینجا المتون نفهمود عسل، اسم عسل رو ذکر نکرد، شراب گفت، فرمود شرابون. ببینیم که عسل، با اینکه نام عسل در قرآن کریم بیشتر اشاره کردم که در سوره محمد علیه السلام اسم عسل اومده، اما الله متعال نمیفهمد که از شکم زنبور عسل خارج میشه، میفهمد یک نوشیدنی خارج میشه. مختلف الوانه. حالا حکمت چیست رو آخر بحث من بود. درست. بهش میپرسیم. مختلف الوانه، رنگ های مختلفی داره. این نوشیدنی رنگ های مختلفی این نوشیدنی که خارج میشه رنگ های مختلفی داره. فیه، در این نوشیدنی، شفاء للناس، شفایی است برای مردم. مطلق مردم اجازه شده، برای مردم شفا هست. درست. فیه شفاء للناس. سه تا نکته مهم در این کلمه هست. فیه شفاء للناس، فیه در این نوشیدنی، دوم شفا هست، سوم برای مردم. این هم میشه رو من دربارش اشاره خواهم کرد. درست. در پایان آیه 69 که آخر مبحث الله متعال در این موضوع هست،
ان فی ذلک لآیات علی المتوکلین. وقتی که این دوتا آیه رو برای ما مطرح میکنه، ساخت خانه و مرحله خلاصه مرحله ساخت عسل، نشانه است لقوم یتفکرون، برای قومی که تفکر بکنن، قومی که فکرش رو به کار بندازن. این خلاصه ترجمه آن سریعه. درست. این دو آیه است که الله تعالی درباره زنبور عسل و عسل برای ما صحبت کرد در سوره النحل. این سوره نامش بود النحل، زنبور عسل، زنبورهای عسل. در آیه 69 الله تعالی در آیه 68 فرمود که الله تعالی امر کرد به زن از این مجموعه که برو خانه انتخاب کن در کوه‌ها، درخت‌ها و آنچه انسان‌ها برای خودشون سقف زدن و بنا کردن، بعد میری میخوری از ثمرات هر میوه‌ای، بعد از این که خوردی باز میگردی، بعد از این که بازگشتی چیکار میکنه؟ بعد از شکم این نوشیدنی خارج میشه که در اون نوشیدنی شفا است برای مرد. درست. برای اینکه ما بدونیم که خب اعجاز قرآن کریم در این آیه در کجای او هست، الله میتونه در این شفا هست، در این نوشیدنی شفا هست، در نوشیدنی که از شکم زنبور خارج میشه شفا هست. چند بعد داره در این دو آیه، چندین نکته بسیار مهم ذکر شده که بشر تازه به اونها داره دست پیدا میکنه و دست پیدا کرده. برخیش رو در یعنی 1500 تنها در سال شفا بودنش اجاز نیست، تنها موضوع شفایش الان ما بهش میرسیم که ابعادش چی است. 1400 سال پیش این آیه نازل شده برای شخصی که خواندن و نوشتن نمیدانسته، هیچ آزمایشگاهی نداشته در پیش خودش و در مکه مکرمه اونقدر هم بازار عسل شاید رونق نداشته چون محله کوه بوده فقط. و باز دقت در نوع تعابیر. بیایم یک بررسی بکنیم زندگی عسل رو، زنبور عسل رو، درست، و مرحله ساخت عسل رو تا ببینیم که اعجاز این کجاست. درست. اعجاز این آیه. درست. زنبور عسل یکی از عجیبترین مخلوقات الله تعالی است. درست. همین که الله متعال اسم یک سوره میگذاره النحل، این خودش اشاره به این داره که تفکر کنید. خود پایان این موضوع هم فرمود ان فی ذلک لآیة لقوم یتفکرون، برای قومی که تفکر میکنن. زنبورهای عسل به صورت دسته جمعی زندگی میکنن و گروهی زندگی میکنن که ما حالا به مجموع اینا میگیم کندوی عسل یا در عربیش میگن خلیه. کندوی عسل متشکل از یک خانه است و مجموعه ای از زنبورها. زنبورهای عسل به 3 دسته تقسیم میشن. درست. این مجموعه ای که ما ازش صحبت میکنیم، مثلا مثال ساده ترش، ما در خانه خودمون یک خانواده، وقتی میگیم یک خانواده، پدری داره، مادری داره، فرزندان داره، فرزندان هم باز دختر پسر دارن و هر کدوم یک کار میکنن. ما وقتی که از یک کندوی عسل و مجموعه زنبورهای عسل صحبت میکنیم هم همین شکله. اینها تفاوت دارن با هم. 3 گروه هن اینا. یکی مادر این مجموعه است که بهش میگن ملکه، به اسم ملکه معروفه. ملکه زنبور عسل یکی هم بیشتر نیست، یک دونه است. در هر کندوی یک دونه است که این شکلش حدوداً 1.5 تا 2 برابر هیکلش بزرگتر از دیگر است. یعنی کاملا میشه تشخیص داد که اینه. درست. چون هیکلش درشتره، بزرگتره. درست. و از بقیه مشخص میشه، کلا از تعامل بقیه با اینم مشخص میشه که اینه، این رئیسه. درست. این ملکه است، این مادره. ملکه بزرگترین زنبوره و همونجوری که از اسمش میاد ملکه. چرا بهش میگن ملکه؟ ملکه در اصل به زن پادشاه میگن. حالا چون اینجا زنه بهش میگن ملک، چون زنه، چون جنسش مؤنثه، مادره. درست. بهش ملکه میگن. این همه کاره کندوه. این پادشاه است. این همه کاره است، رئیسه. مادره به این معنا که همه آنچه که در کندوی این هستن بچهای اینن. از خودش تولد شدن. این مادر میاد، یک مادر میاد، شوهری هم البته داره. بعدش یعنی مادر و پسر فرزندایی که هستن. ملکه کارش چیه؟ کارش توضیح بدیم بهتر متوجه میشه. کار ملکه اینه که این در خود این کندو تخم میریزه روزانه در فصل بهار، مخصوصا که فصل فعالیت زنبور هاست بیشتر. این ملکه روزانه بین 1500 تا 2000 تخم میریزه. 1500 تا 2000 تخم که وزن این مقدار تخم
احیانا به 2 برابر وزن خود ملکه میرسه و این چیز عجیبی است. هر تخمش یا مجموعه این تخمه ها مجموعه تخمهایی که در یک روز مجموعه تخمهایی که در یک روز این میریزه بله. بین 1500 تا 2000 تاست که معادل 2 برابر وزنشه. این خیلی عجیبه، یعنی تولیدات این ملکه 2 برابر وزن خودشه. تخمی که میریزه داخل کندو میریزه، این تخم رو داخل کندو میریزه و داخل این کندو هم که میریزه اینها رو در 3 گروه تقسیم میکنه. یعنی وقتی تخم میریزه همه رو با هم به 3 شکل داره. در اصل تخماش 2 مدل هستن ولی خب 3 گروه میشن. بعد این یک تخمهایی رو میریزه که این تخمها در آینده اینها باز ملکه میشن خودشون. اینها قراره که ملکه های آینده میشن. یک گروه دیگه اینها چی میشن؟ اینها میشن مرد. تعدادشون خیلی کمتره، خیلی کمه. اینها مرد میشن. وظیفه‌شون رو معلومه که مرد میشن برای ازدواج با ملکه که بعد ملکه دوباره تخم گذاری بکنه. درست. برای نسل بعدی. یک گروه پس یکی ملکه است. ملکه هم وظیفه کل کنترل کندو رو به عهده داره، هم وظیفه تخم گذاری، مهمترین وظیفه ملکه تخم گذاری است. درست. تخم گذاری میکنه و عمر ملکه بین 5 تا 6 ساله. 5 تا 6 سال عمر میکنه ملکه و جسماً هم بزرگتر از بقیه است. این ملکه است و وظیفه انتخاب جا که کجا خانه ساخته بشه به عهده ملکه است. این خانم است که انتخاب میکنه کجا خانه ساخته بشه. این خانم است. این یکی. اون آقایون اصلا هیچ نقشی ندارن. هیچ نقشی ندارن. این آقایون در اینجا عجیبه که این آقایونی که در اینجا کار میکنن رو بندازیم گروه دوم آقایونن. درست. آقایون وظیفه‌شون چیه در این سیستم؟ که تعدادشون هم کمتره نسبت به خانم ها. ملکه یکی است. ملکه می‌معنی است که یکی است، یکی در قدرته. هستن جنس ملکه داره، یعنی جانشین خودش رو داره که ملکه مرد. مؤنثایی که مؤنث 2 گروهن. مؤنثایی که دیگه که مؤنثای عادی ان نمیتونن تخم گذاری کنن. مؤنثای مثل چی؟ مثل ساده تر بگیم دختری که ازدواج نکرده، خب این نمیتونه بچه دار بشه. دختری مثل دخترایی ان که ازدواج نکردن، توی خونه مادره که شوهر داره فرزنددار میشه. اما اون دخترایی که هستن اونها هیچ ازدواج نکردن دیگه، از اونها امید فرزندی نیست تا وقتی ازدواج نکنن. و در بین زنبورهای عسل فقط جنس ملکه میتونه ازدواج بکنه. درست. بقیه نمیتونن اصلا ازدواج بکنن چون بچه دار نمیشن. درست. اونا جنسشون مؤنثه اما قابلیت حمل ندارن. عقیمن مؤنثن ولی عقیمن. درست. اونا فقط کار میکنن. اونا میگن چی؟ کارگرا. اونا میگن سرباز. درست. یا بهشون میگن جنس مؤنثه که حالا به عربیشون میگن که اینا کارمندن. درست. مردها چیکار میکنن؟ مردها یکی از اینها ازدواج میکنه با ملکه، فقط یکی با ملکه ازدواج میکنه. حالا ملکایی که بزرگ میشن بعدیها یکی شاید با اون ازدواج کرد رفت یک جای دیگه براش یه خونه جدید ساختن، یک جای دیگه کندوی جدید درست کردن. وظیفه مردها ازدواجه فقط. اینها و عجیبه که اینها در فصل کاری که بقیه صبح تا شب کار میکنن، اینها فقط بعد از ظهرها یک کمی میان بیرون، یک تفریحی میکنن، 1 ساعت 2 ساعتی خستگی برطرف میکنن، آفتاب میگیرن، دوباره میرن داخل میخوابن. هیچ کار دیگه اینا نمیکنن. مردهای اینا عسل هم نمیدن. اینا نه عسل تولید میکنن، اینها نه کار میکنن، اینها هیچ کاری نمیکنن جز ازدواج. فقط آقا وظیفه‌اش فقط ازدواج کردن. اینها یک حقیقت علمی است. اینها موضوع یک داستان و جوک نیست. مثلا شاید برای بعضی خنده‌دار باشه ولی خب اینا دستاوردهای علمی ثابت شده است. یعنی اینا مجله‌ها و تحقیقاتی که در الان سالها روش کار شده و به این نتیجه رسیدن، واقعیت موجودشونه. چرا قرآن اینقدر تاکید داشت روی جنس زن در بحث زنبور اصلا؟ این مرد اصلا بیکار اصلا افتاده همینجا. بعد میرسیم به گروه سوم. پس گفتیم گروه اول ملکه است. اول یا نگیم گروه خیلی کمن، یک نفر ملکه میشه و یک مرد باهاش ازدواج میکنه و این ملکه همه کار است و انتخاب جا به عهده ملکه است و تخم گذاری میکنه و 5 تا 6 سال عمر میکنه. مردها یکیشون ازدواج میکنه، بقیه شاید رفتن جای دیگه با ملکه هایی که تازه دارن ملکه میشن. یعنی بعضی از این جنس هایی که ملکه هایی که تخم گذاری میکنه، ملکه تخم میذاره برای ملکه، تخم میذاره برای مرد، تخم میذاره برای زن هایی که شایستگی مادر شدن ندارن، یعنی عقیمن و اونها اصل کل کار رو اون انجام میدن. این مردم بزرگ میشن با اون ملکه‌هایی که بزرگ شدن، عمرشون بعد از 3 هفته 4 هفته میتونن ازدواج کنن، برن جای دیگه برای خودشون یک کندوی جدید درست بکنن. درست. اینها الان ما
گروه سوم رو داریم کسل کاریان. گروه سوم اینها اون زنهایی هستن که به اصطلاح کل کار کندو رو اینا انجام میدن، فقط تخم گذاری نمیکنن. فرق اینا با ملکه اینه که اینا نمیتونن تخم گذاری بکنن چون ازدواجی نکردن، بسیار نمیتونن اصلا شایستگی ندارن، این جسمشون اینطوری نیست که بتونن اینا بچه دار بشن درست و تخم گذاری بکنن. یک کنشون هم کوچکتر از ملکه است. تمام فعالیت های کندو رو اینا انجام میدن. اینها عمرشون چقدره؟ بین 7 تا 8 هفته است، یعنی 2 ماه. 2 ماه عمر میکنن فقط. ملکه 5 تا 6 سال عمر میکرد. بله. اینها 2 ماه فقط عمر میکنن، فقط 2 ماه. از این 2 ماه یک هفتهش که حدوداً طول میکشه تا اینا بیان بیرون، یعنی از وقتی که میان بیرون تا 3 4 5 روز، یک هفته طول میکشه تا این رشد کنن، تخمه در بیاد و بالاخره بچه زنبور کوچکی بشه. تا 3 هفته هم اینها داخل کندو میمونن، تا 3 هفته به کارهای داخل خونه میپردازن. به اصطلاح وظیفه اینا مثلا شروع میکنن به ساخت کندو، خود شکل کندو رو میسازن، نظافت میکنن کندو رو، نگهبانی میکنن از کندو، نگهبانی دارن. بعضی از اینا فقط کارشون نگهبانیه، دم درها وایسادن، همون خانه‌ای که دارن نمیتونن بیگانه‌ای وارد بشه. رمز دارن، اسم رمز دارن، اسم رمز ازش میپرسن. هر کی وارد میشه اینجوری نیست که هر زنبور تو هر لانه‌ای که درش خواست بره، نه، این نظم خاصی دارن، رمز دارن، رمزهاشون هم عوض میکنن هر چند وقت. رمز اینه، رمز اسم رمز چیه، رمزو بگو، بعد که گفت داخل میشه، میاد داخل. چون تعدادشون خیلی زیاده، تعداد زنبورهای موجود در یک کندو به چند هزار میرسه. برخی گفتن بین 50 تا 60 هزار زنبور هم در یک مجموعه زندگی میکنن که 50 60 هزار هم بچهای همون ملکه، یعنی از یک خانواده. خب این 50 60 هزار چطور هم دیگر میشناسن؟ با یک رمز خاصی هم دیگر میشناسن. دم درهای ورودی بعد اجازه بگیره سربازهایی که وایستادن از همین جنس سوم، اینا وایستادن رمز میپرسن. یک عده کارشون فقط محافظت و نگهبانی از کندو است، یک عده نظافت میکنن کندو رو، یک عده دیگری وظیفه‌شون رسیدگی بچه‌هاست. تخمایی که ملکه میگذاره اینها بعد غذا داده بشه بهشون، رسیدگی باید بهشون بشه تا اینا بزرگ بشن. تازه که سر در میارن اینها نیاز به غذا دارن، اینها رو رسیدگی میکنن به اینها. و یک عده دیگه خنک نگه داشتن کندو در تابستان، وظیفه ایناست که خیلی گرم بشه، که گرم بشه این تخم‌ها شاید از بین برن، یا ملکه رو محافظت میکنن یا عسل رو محافظت میکنن، با بالهاشون باد میزنن، مثل پنکه وای میسن گوشه‌ها باد میزنن تا هوا خنک بشه داخل. اینها در زمستان وظیفه‌شون باز گرم نگه داشتن کندو است که یخ نزنه، باز اینها گرم نگه میدارن. یک عده دیگری یک سیستم عجیبی است، یعنی یک نظم خاصی که همه اینها خود به خود اتوماتیک انجام میشه. یعنی این زنبور وقتی که از تخم در میاد کلاس دستی براش نمیگذارن، کسی تعلیم نمیده بهش، کسی بهش تعلیم نمیده. ملکه بیاره اینا رو به صف بنشونه، تو باید این کار بکنی، تو باید این کار بکنی، تو باید این کار بکنی. ذاتاً در همون فصلوکی سبول ربک ذوالعلا که قرآن فرمود راهی که الله تعالی بر تو نشان داده خاضعانه پیش میری، یعنی همینجوری برنامه‌ریزی شدن اینا. این در ذات اینهاست، خودشون اوحای اول میفهمن. اصلا این همون الهامی که به اینها شده، هر کدوم میدونن، ملکه میدونه کارش چیه، اون مرد میدونه که کارش چیه، اینها میتونن کارشون چیه. تا 2-3 هفته اینا مشغول داخل کندو ان، بعدش میرن بیرون. بعد 3 هفته، یعنی بیشتر از یعنی 4 هفته عمرشون، حدود 1 ماه رو اینا به عسل جمع کردن مشغول میشن. 1 ماه فقط، بعدش میمیرن، عمرشون تمام میشه. این گروه به اصطلاح خانم هایی که در این کندوش عسل جمع میکنن، اینها که عسل تولید میکنن، اینها که جمع میکنن. مردا که اصلا هیچ نقشی ندارن، همونجا گرفتن خوردن و خوابیدن. اینها حتی غذای اون مردا هم اینا براشون میارن، حالا قبل از این که ما پردازیم به بحث ساخت عسل، خود خانه الله تعالی فرمود که و اوحى ربک الی النحل ان اتخذی، الله تعالی امر کرد به نحل، به زنبور عسل، ان اتخذی، توی زن، ملکه. قرآن کریم 1500 سال پیش به ما فرمود ملکه. 1500 سال پیش از کجا میدونستن که این جنس زن، این جنس مرد، این جنس مذکر، این جنس مؤنث؟ الان با آزمایش هایی که گرفته شده، الان با تخم گذاری هایی که میکنه، الان میتونه میفهمد که انتخاب موضوع جا با ملکه است که انتخاب میکنن. اول از کجا؟ من الجبال. بهترین جا برای زنبور کجاست؟ کوه هاست. و بهترین عسل کوهی است. دوم من الشجر، غرور درخت‌ها. بهترین عسل بعد از کوه عسل درختی است. و مما یعرشون،
اگه جا پیدا نکردید بازم خب هر این جاها کوه نیست، بعضی جاها هستن که بالاخره یک سرزمینی هست که شاید درختی هم نباشه، کوهی هم نباشه، دشتی است، اما هست گل و بلبلی دور بر پیدا میشه، یه گلی پیدا میشه این طرف اون طرف، مزرعه‌ای هست که بشه زنبور تربیت کن. ما مایعشون کندوهایی که برای شما انسان ها درست میکنن داخل خانه های انسان ها، اینها جایی که درست میکنن وقتی کندو درست میشه، شکل کندو رو اگر دیده باشید حتما از اینا شاید دیده باشن، کندوی زنبور هستن. اینا شروع میکنن به ساخت کندو. جنس کندو چی هست؟ جنسی که کندو استفاده میشه، شکلش رو شاید دیده باشین، اگه عزیزان دیدن حتما. شکلی که خودش انتخاب میشه خیلی عجیبه و بسیار عظیمه، بسیار عظیمه. زنبور اصلا خانه خودش رو 6 ضلعی درست میکنه. ضلعی که داره 3 ضلع از بالا میاد، یه همچین شکلی حدوداً 3 تا بالا 3 تا پایین، 6 ضلعی است. دقیق 6 ضلعی. و 6 ضلعی درست میکنه زنبور اصلا خانه خودش رو، یعنی هر سوراخی که داره دقیقاً با اطرافش همه من میچسبه. چرا 6 ضلعی انتخاب میشه؟ یعنی اگر مربع می بود، دایره می بود، یا دایره می بود، یا مثلث می بود، مشکلش چی بود؟ اگر دایره می بود، دایره شکل باشه. شما چند تا دایره رو بچسبونید کنار هم در ذهن، دایره، یک دایره اینطور باشه، یک دایره اینطور. دایره ها وقتی کنار هم بچسبه وسطشون جاهای خالی میمونه. 4 دایره کنار هم بچسبه وسطش یه گارت خالی میمونه. اینجا نمیشه، نمیشه به عنوان انباری استفاده کرد، یه جای بیهوده میمونه. بیضی شکل هم که استفاده بکنیم همینطور، یعنی بینشون جای خالی میمونه. پس دایره و بیضی به درد کار ما نمیخوره، چون وسطش جای خالی میمونه که چه استفاده نمیشه از اینجا. اگر مثلث باشه جای خالی نمیمونه. مثلث ها رو کنار هم بچسبونیم، یکی مثلا به این شکل باشه، دومی از بالا به این شکل باشه، یا مربع یا مستطیل. اما چرا 6 ضلعی انتخاب میشه حتی درباره مثلث و مستطیل هم؟ 6 ضلعی نه جای خالی میمونه بین این. الان مثلا تصویری که احمد جان برام گذاشته، این 6 ضلعی این شکلیه. این کندوی زنبور اصله 6 ضلع داره، هر کدوم از این سوراخ ها 6 ضلع داره، 3 تا بالا 3 تا پایین. دقیقاً 6 تاست. خطای یک سوراخ، خطای دور و برش بشمارین 3 تا پایین داره، 3 تا بالا، 6 تا دیواره. بله. 6 تا دیوار داره. بله. این 6 تا دیوار الان همه به هم چسبیدن، هیچ فرجه خالی بین اینها نیست. بله. شما جای خالی می‌بینید که استفاده ازش نشه؟ نه. علاوه بر اینکه جای خالی نیست، 3 ضلعی مثلث و مربع و مستطیل میشه که به هم بچسبن، اما الان در این تصویر خط‌هایی که اینجا ساخته شده، خب این خط‌ها وقتی که ساخته میشه، این دیوارها یک ماده استفاده میشه برای این دیوار ساختن، این دیوارها یک ماده میخواد. به این شکل وقتی که ساخته بشه این فضا، وقتی که به 6 ضلعی ما استفاده بکنیم، بیشترین استفاده رو از جا میکنیم، یعنی بهترین استفاده رو میکنیم با کمترین مقدار ماده خام. با کمترین مقدار ماده خام، یعنی ماده خامی که برای ساخت این شکل استفاده میشه کمتر استفاده میشه، کمتر استفاده میشه تا حتی مربع و مثلث و مستطیل. اینه که خود این شکل. و عجیب ترش چیه؟ شما مثلا این تصویر رو فکر میکنید وقتی که زنبورها این رو شروع میکنن به ساختن، از کجا شروع میکنن؟ از وسط. هر کسی که نگاه بکنه میگه خب همین که مثلا این 2 تا زنبوری که این وسط هستن، این برترش نقطه وسط، این اول این 6 ضلع این وسط رو میسازن، بعد از 4 طرف شروع میکنن به رشد کردن و منتقل شدن. در حالی که اینطور نیست. در حالی که از وسط شروع نمیکنن، از گوشه ها شروع میکنن و میان به وسط میان. اما مثلا این که روی این شاخه هست، اینا از 4 گوشه شروع کردن اومدن به وسط. و عجیب تر اینه که وقتی که اینا از 4 گوشه شروع میکنن، حتی همین کندوهایی که الان داخل چیز هست، داخل جعبه هایی که انسان ها خودشون درست میکنن این رو میارن، مثلا همین جعبه‌ای که رو هست، این کندو رو وقتی درست میکنن، خود چیزها میخوان درست بکنن، زنبورها درست بکنن، از 4 گوشه شروع میکنن به درست کردن، از 4 طرف شروع میکنن به درست کردن و دقیقاً در مرکز به هم میرسن از 4 طرف. و چنان این حساب دقیقه که اون 6 ضلعی وسط از 4 طرف دقیقاً ابعادش و اندازش انگار یک نقشه مهندسی از قبل ریختیم، همه بر یک 6 ضلعی در وسط به هم میچسبن. خراب نمیشه کار. نمیشه که اینجا وسط مثلا اون 6 ضلعی یک کمیش کج شده باشه، یک کمیش اضافه بمونه، نصفش درست بشه، بقیه‌اش خراب بشه، چون میگن حساب کتابات از نه. چنون با نظم دقیق اینا از 4 طرف شروع میکنن میان، که انگار اینا اومدن حساب کردن که آقا الان ما انقدر فضا داریم و این فضا باید چقدر بشه، این 6 ضلعی چند تا باید باشه، از کجا شروع کنیم که تا وسط که میرسیم اون 6 ضلعی وسط کامل بشه. این مال یک زنبور است.
باور بکنین 4 تا کارگر تو فضای آن استودیوی ما اینجا بیاریم، به دقیق ترین کسانی که کار سنگکاری میکنن، مثلا یک سالن خیلی بزرگ دارید، شما بهترین کارگرا رو بیارید که اینجا سنگ فرش کنن، بهشون بگید از 4 طرف شروع کنید، بهشون بگید از 4 طرف شروع کنید، بیاید به وسط و این وسط هم باید دقیقاً این قالب باید از 4 طرف بچسبید به این قالب، بدون اینکه چیزی رو ببرید کم کنید، به همین اندازه باید این وسط برسید. این کندوهایی که میسازن کلش یک مقیاس میباشن؟ اندازه‌اش فرق خرد و میکنه. بزرگ اندازه‌اش فرق میکنه. بعد از بر اساس به هر حال جایی که دارن، فضایی که دارن، جایی که میسازن و تعداد نیروهایی که دارن، تعدادش فرق میکنه. اینها از چی میسازنش؟ این مهمه. الله متعال فرمود یخرج من بطونها شراب. چرا از چی میسازن؟ خود این جنس کندو این چیه؟ این کندو از چی ساخته شدن؟ اینو با از چی میسازن؟ خانه رو میگین. این خانه رو از چی میسازن؟ همین این شستری ها رو از چی ساختن؟ اینی که زرد است. این خاکه، این کاغذ هست، این چوب هست، این چی هست؟ این ماده ای هست که این ماده از خود بدن زنبور خارج میشه. این ماده ای که الان خود زنبور این خانه رو میسازه، خود این خانه که ما در فارسی بهش میگیم موم و در عربی بهش میگن شمع. موم ماده ای هست که از شکم خود زنبور و از دهانش خارج میشه و این اولش به شکل مایع هست کاملا، بعد وقتی که میریزه سفت میشه. ما وقتی که دست بهش بزنیم، نمیدونم شما دست دادین، شما شبیه گچ اگر دست داده باشین مثل کاغذ خیلی نازک به این شکل هستن، به این شکل میسازن این رو خود زنبور از شکمش خارج میکنه. این خود جزء تولیدات داخل شکم خود زنبور هست. همین خود ساخت این هم یک جای خاصی در بدنش داره که فقط این ماده تولید میشه تا اینو میسازه. این یکی از زنبور اصل. این 6 مربع رو میسازن؟ با هم شروع میکنن، چند تا با هم دیگه شروع میکنن. اینو گفتم تا 3 هفته اول وقتی که قبل از اینکه از کندو خارج بشن برای ساختن اصل، کار اینا در مرحله اول اینه. خانه بسازن. اینا خانه سازیه. خانه سازی وظیفه کسانی است که در ماه اول زندگیشون قرار دارن. ماه دوم باز اینا کلاسشون بالاتر میرن بیرون، شروع میکنن به ساخت عسل. خانه رو وقتی میسازن با این نظم دقیق، اینها الان یک عده میسازن، یک عده نظافت میکنن، یک عده مراقبت میکنن، یک عده خنک نگه میدارن، یک عده گرم نگه میدارن. این ساخت این لانه، خود این ساخت این لانه که تمام میشه، وظیفه اینها نسل بعدیشون اینو پیوسته دارن کار میکنن. اینجوری نیست که یک خانه ساختن تمام بشه، یکی دیگه شروع میکنن، یکی دیگه شروع میکنن، برن جای دیگه شروع میکنن، چون هی دارن اضافه میشن. روز 1500 تا 2000 تا تخم میریزه این ملکه. به این معناست که هی دارن تولید میشن، هی اضافه میشن، هی میرن جای دیگه باز دوباره رشد میکنن، جای دیگه میرن دوباره شروع میکنن. اینها اونایی که خارج میشن از خانه میرن، وقتی از خانه خارج میشن میرن کجا؟ میرن دنبال زنبور. الله تعالی فرمود بعد از اینکه دنبال عسل، وقتی که الله متعال فرمود که خانه تمام شد، ثم کلی من کل الثمرات، دنبال غذا میرن، دنبال غذا میگردن. اینا میرن، الان زنبور حرکت میکنه میره. ساختار شکل زنبور چطور است؟ 3 تیکه داره. یکی کله است، یکی سینه است، یکی شکم است. 3 قسمت بدنش. یکی کلهش هست، یکی که پشتش مثل دایره گرد دومش هست، یکی هم وسط که سینه بهش گفته میشه. 3 تیکه داره. بدن زنبور 3 تیکه داره. 4 تا بال داره. 4 تا بال، بالای عقب بزرگتره، بالای جلو بزرگتره، بالای عقب کوچکتره. این الان 2 تیکه این معلومه. تیکه وسط این قسمت بزرگ که دایره‌ای هست، پشت از خطای زرد داره، این شکمش هست اصل کاری، و قسمت جلو کله هست. بین کله و این شکم یک قسمت کوچکتری هست که بهش میگن سینه. اون خیلی کوچیکه، به خاطر همین اینجا در این تصویر زیر این کله یک کمی بعد از کله یک کمی مثل پشم مانند است، اون قسمت سینه‌اش. 4 تا بال داره، 6 تا پا داره، 6 تا پا داره زنبور. 2 تا چشم بزرگ داره که جلوی سرش هستن. 2 تا چشم خیلی بزرگ داره که چشمای ترکیبی هستن که حتی قادر به تشخیص اشعه ماورای بنفش هستن. و 3 تا چشم کوچک خیلی ریز داره روی سرش. این 2 تا چشم بزرگ اینجا داره، چشمای برآمده داره. 3 تا چشم کوچکی که اینجا، یکی اینجا، یکی اینجا داره. 3 تا چشم کوچک
چشمای بسیار ساده تری هستن که این چشم رو برای داخل شدن به کندو و جاهای تاریک ازش استفاده میکنه. چشمای بزرگ رو برای فاصله های خیلی دور و شناخت گل ها و این که از بالا رادار میندازه تشخیص میده کجا گلی هست که تو بری سراغش. این خلاصه جسمش است. در داخل شکم 2 تا معده داره. یک معده داره برای خورد و خوراک خودش، تغذیه بدن خودش و انرژی که نیاز داره زنده بمانه. یک معده داره مخصوص عسل. معده عسل معده خودش نیست. زنبور عسل رو از دهانش خارج میکنه، نه از پشتش. پشتش هم یک محلی داره برای دفع آنچه که در معده خودش داره و خارج میکنه. عسل رو چطور درست میکنه؟ اصلا حرکت میکنه، میره بیرون، میره میگرده. سرعت حرکت زنبور عسل بین 60 تا 65 کیلومتر در ساعت. 65 کیلومتر سرعت زیادی هم. در حالتی که سبک وزنه، یعنی بار نداره، چون میتونه 2/3 وزن خودش عسل جمع کنه با خودش. عسل نگیم، بگیم شهد، اون شیره اولیه‌ای که عسل ازش درست میشه. درست. اون موقع وقتی که بار میاره با سرعتش تا 30 کیلومتر پایین میاد، نصف میشه سرعتش. حرکت میکنه، میره تشخیص میده. منقاری داره جلو، زبانی داره به اصطلاح، یک خرطومی داره. داخل این خرطوم این رو میفرسته داخل گلها و تشخیص میده مزه شیرینی، مزه ترشی و مزه تلخی رو تشخیص میده. وقتی که میاد این حرکت میکنه، 2 تا شاخک داره جلوش. این شاخک که الان جلوش میبینیم سمت راست از کلش این چشمای سیاه بزرگ معلومه این چشماشن و این الان با پاهای خودش چیزی رو هم میکنه. میگیم کارا این چی هست؟ این شاخکش که زده بیرون جلوش مثل آنتنش هست. این 2 تا آنتن های بسیار دقیقی هستن که بهش کمک میکنن در ردیابی و در ارتباط با هم نوعانش. این آنتن های بسیار گیرنده‌ای هستن، فرستنده‌ای که جلوش هستن و حرکت میکنه، میره. وقتی که گلی پیدا میکنه روی گل میشینه. گلی که پیدا کرد روی گل میشینه. این قسمت پیشانی جلوی دهانش یک منقار بزرگی داره، میزنه داخل گل. نمیدونم شما گل‌ها رو بعضی وقتا، گل‌های کوچک مخصوصا اینایی که ساقه دارن، گل‌هایی که مثل مخروط شکلن، مثل قیفن، اگر گل رو بکنید، خود گل رو، خود این برگ‌ها رو، گل برگ‌ها رو بکشید بیرون، اون قسمت آخر این قیف مانند بگذارید داخل دهانتون، یک مزه شیرینی مانندی داره. این همون ماده اولیه عسله که ما بهش میگیم شهد. این همون ماده اولیه عسله که داخل گل هاست. این میاد چیکار میکنه؟ میشینه داخل گل، این خرطوم رو میفرسته داخل، میره داخل، مزه میکنه. چطوره؟ به درد ما میخوره یا نمیخوره؟ میچشه. مزه میکنه که این به درد میخوره یا نمیخوره. هر چیزی رو بر نمیداره. میره روی هر گلی میشینه، اصلا مکلی من کل الثمرات، روی هر گلی میشینه میخوره. اینو کاملا میکشه بالا، میخوره. این تمام شد، میره رو گل بعدی، میخوره. یک گل باقی چیزاشو نمیخوره. این فقط همون ماده مایع در وسط گل، وسط تو ریشه گل هست، همون رو فقط میمکه، شیرینه اون. این همون رو جمع میکنه، فقط همون، کاری به کار دیگه نداره. البته زنبور یک کار دیگه هم میکنه. زنبور میاد چیکار میکنه؟ با پاهای خودش که الان ما دیدیم این پاش چیز زردی به پاش وصل بود، در پاهای خودش گرده گل که روی گل چیزای گرد مانندی هست، اینا رو هم جمع میکنه. بعضی وقتا از این گل وقتی میشینه روی گل دیگه، این گرده رو منتقل میکنه به گل بعدی. اینو میگن گردافشانی. در بسیاری از باغ‌ها در ابتدای تابستان زنبورهای عسل رو میارن، فقط به خاطر چی؟ نه به خاطر عسلش، به خاطر اینکه محصولاتشون بیشتر بشه. درخت‌ها میدونیم 2 مدل دارن. ما درخت‌های ماده داریم، درخت‌های نر داریم. بعضی جنس‌ها، بعضی از که درخت‌ها جنس ماده این ولی اصلا درخت محصول نمیده. وظیفه‌اش چیه؟ گرده گل‌های این در تا بهار میشینه روی گل‌های اون یکی و این سبب میشه که اون گل بارور بشه و اگه این گردافشانی انجام نشه اون بارور نمیشه. درست. بعضی جاها 1 میلیون زنبور رو ما می‌بینیم، یک فیلم مشاهده می‌کنیم، یک درختی مثلا سیب، باغ سیبی 1 میلیون زنبور آورده بودن، ریخته بودن فقط به خاطر اینکه اینها این گردافشانی رو انجام بدن. دیگه خود به خود این کار انجام میشه. یکی از مهمترین کارهایی که انجام میدن اوناست یک مقداری از این گرده ها رو باز میارن چیکار میکنن؟ تو این پاهاشون جمع میکنن، اینا رو میچسبه به بدنشون، با بدنشون همه رو با دست و پاشون جمع میکنن، میذارن داخل کیسه تو پاهاشون، میرن داخل خانه خودشون، داخل کندو میریزن داخل، اینا رو ذخیره میکنن برای این بچه‌ای که تازه بزرگ شدن که استفاده بشه. این غذا رو اسمش گذاشتن غذای ملکی یا خبز نخل. برای میگن خبز نخل.
یکی از گرانترین غذاها و مکملترین و کاملترین غذاهایی که الان میشه پیدا کرد برای خوردن. خیلی هم کمه، چون کمه. این یکی از مواد تولیدات زنبور عسل است. زنبور اینها رو که میگیره، عسل رو میگیره، روی 1 میلیون گل باید بشینه. البته یکیشون نمیتونه این کارو بکنه هیچ وقت. برای 100 گرم عسل 1 میلیون گل رو باید بشینن تا 100 گرم عسل تولید بشه. و این مسافتی که طی میکنه زنبورها، یعنی یک زنبور به تنهایی نمیتونه طبیعتاً، مسافتی که طی میشه تا 1 کیلو عسل تولید بشه، میدونید چقدر است؟ برای 100 گرم عسل تولید کردن، 100 گرم شیشه اینقدر. زنبورها باید یک بار کل کره زمین رو دور بزنن. یعنی اگه همشون رو با هم حساب بکنیم مسافتی که میرن و میان، احیانا کندو اینجاست، مزرعه‌ای که زنبور میره یا باغی که میره زنبور درست میکنه گل میاره، چند کیلومتر، 10 کیلومتر اون طرف داره، 20 کیلومتر، 30 کیلومتر، 40 کیلومتر اون طرف داره و میره. صبح که میره تا شب مشغوله دیگه. این مردان اونجا افتادن همینجوری فقط میخورن، این زنهای اینا خیلی مشغولن. میره بعد زنبور رو میاره. بعد 1 کیلو برای 100 گرمش 40,000 کیلومتر راه باید برن که کره زمین روی خط استوا، کمربند کره زمین 40,000 کیلومتر، یعنی یک بار کامل اونم رو خط استوا کل کره زمین رو دور میزنن. اینو یکیشون انجام نمیده. مجموعه کسانی که در جمع عسل کمک میکنن 40,000 کیلومتر اینها حرکت کردن برای 100 گرم. یک قاشق ساده تر بکن، یک قاشق چایخوری، یعنی که شکر هم میزنیم باشه، عسل برای تولید یک قاشق چایخوری عسل 8 تا زنبور فدا میشه. 8 تا زنبور عسل یک ماه کار میکنن، هر کدوم یک ماه بیشتر عمر ندارن دیگه. هر کدومشون صبح تا شب یک ماه کار میکنن، 8 تاشون بعد از این یک ماه میمیرن. تعداد زنبور عسلی که اینا تولید کردن منوز یک قاشق عسل خورد، تازه یک قاشق چایخوری عسل تولید کردن. برای 1 کیلوگرم عسل بعد 10 بار انگار که مجموعه اینها به اندازه 10 بار کره زمین رو دور میزنن. یعنی یک نیروی عظیمی است، یک انرژی عظیمی است که اینها، یعنی این عسل وقتی تولید میشه اینو میخورن، برمیگردن. وقتی برمیگرده میره تو معده، خود به خود همین کارخانه الان فعاله. همین مسافتی رو که میره تا برگرده، تا همین مسافت این معده خود به خود آنزیم هایی که داخل معده هست و موادی که نیاز داره تا این ماده شهد تبدیل بشه و عسل اینو داره کار میکنه روش. همین الان کارخانه فعاله، این مسافت رو استفاده میکنه، فرصت رو. وقتی میرسه به داخل کندو، اون موقع چیکار میکنه؟ بعضی ها وسط رو کم میارن، اینو منتقل میکنه به زنبور بعدی، از دهانش به دهان اون منتقل میکنه، اون دوره میره داخل. یا بعضی ها عجله دارن، میاد دم در میرسه، اونایی که داخل هستن این به دهان اونها منتقل میکنه، اونا میریزن داخل، این خودش دوباره برمیگرده. یا میخواد خبر بکنه دوستانش رو که کجا رفتن، این یک مسیری رو میره دوباره برمیگرده. یا عجیبه که روی گلی میشینه، این گل به درد نمیخوره، میخواد اینکه دوستانش دیگه مشغول نشن، از خودش یک ماده ترشح میکنه روی اون گل که هر زنبوری اونجا رسید خود به خود میفهمه که این دیگه خط سرخ خورده، این به درد نمیخوره. وقتش رو صرف نمیکنه که اینجا دوباره اینو بشینه مزه کنه که به درد میخوره نمیخوره، از دور میفهمه این ممنوعه، خلاص اینجا چیزی نیست، برید بعدی، بیرن بعدی. مسیر رو چطور انتخاب میکنن؟ یکی میره دوباره میاد دوستانش میگه فلانجا مزرعه پر گل 20 کیلومتر اون طرف‌تر مزرعه، اینو چطور پیدا میکنه؟ اونم که مستقیم نمیره، اون میچرخه این ور اون ور. زنبورهای بعدی در مسیر از خودش ماده‌ای ترشح میکنه که این راه رو به دیگران نشون میده. هنوز بشر در این قسمت مونده که چطور خط سیرشون معلوم میشه. هنوز مونده انسان متوجه با پیشرفت‌های امروزی که چطور این مسیر رو پیدا میکنه. هنوز ما نمیدونیم دقیق که چطور اینها این راهشون رو پیدا و چطور کندوشون رو گم نمیکنن. ما شما رو برن تو یک جنگلی بگن آقا اینجا وایستید، یه اتاقی باشه وسط، برید برگردید. خیلی از اینا مسیرایی که میرن برای اولین بار میرن، دوباره برمیگردن. فسلوکی سبل ربک ذللا. بعد میان عسل رو از دهانشون میریزن. عسل رو خیلی فکر میکنن که عسل پس افکنده چیز است، زنبور است. در حالی که اینطور نیست. عسل هیچ ربطی به معده دیگر زنبور نداره. عسل تولید میشه در یک معده خاص، از دهانش میره و از دهانش برمیگرده. میریزه عسل رو داخل این اتاقکایی که قبلا درست شده. بعضی از این عسل رو آبش زیاده، آبکیه، بعد آبش تبخیر بشه. زنبورایی که گفتم که وظیفه‌شون خنک کردن، میان بال میزنن از 4 طرف تا این بخار آب بره بالا. این عسل باید آبش مقدار خودش رو داشته باشه، مقدار کافی. عسل‌ها که ذخیره شد، این عسل رو اینو ذخیره میکنن برای زمستان. ما میریم میگیریم میخوریم. این غذای زمستان این است. این روش چی میریزن؟ روش یک لایه سفید دوباره میکشن. اگر کندوار دقت کرده باشه از اون که دیدن، بعضی از این اتاقکاشون
یک لایه سفیدی روش کشیدن، یعنی اینجا پر شده. اینو مثلا پایین دقت کنید، این قسمت پایین که الان این لایه سفید کشیده شده، این به خاطر اینه که اینو عسل داره، این داخلش عسل پر شده. خود این شکل هم دقت کنیم، این کاویزان از شاخه درخت، این کاویزانه، اینها وقتی که از دو طرف، الان این از دو طرف کندو سوراخ داره، هم اون طرف هم این طرف، چنان اینا دقیق طراحی میکنن که این حفره‌ای که سمت راسته با حفره‌ای که پشت از اون طرف میان، دوم اینها به هم میخورن، از دو طرف به هم میرسه و با یک شیب 15 درجه، یعنی این وقتی که درست هم میکنن صاف نیست، این دهانه این کندو شیب داره. شیب به خاطر چیه؟ که این اصلا نریزه پایین، یک شیب 15 درجه داره. با توجه به این شیبی که داره، از دوم هر دو تاشون به هم میرسن، یعنی اینی که این طرف کندوه با اینی که اون طرف کندوه، از دو طرف به هم وصل میشه، دقیق مثل یک دوله از دو طرف به هم وصل میشه. اینها علاوه بر این یک غذای دیگه درست میکنن. عسل یکی از تولیدات چی است؟ از تولیدات زنبور است. دومی که چی بود؟ گفتیم که غذای خبز، به اصطلاح نان عسل. سومی اینا چی درست میکنن؟ موم درست میکنن که هم خود خانه رو درست میکنن. چهارمی غذایی هست به اسم غذای یک شیر مانندی است. این غذای خاص بچه‌هایی که وقتی تخم میریزه ملکه، یک مثل شیره، این شیریه که خاص برای چی است؟ این هم زنبورا درست میکنن، فقط برای خاص اونهایی که قرار ملکه بشن در آینده. این غذا خودش یک غذای فاخره. گفتم فرق این ملکه با دیگران اینه که غذاشون هم فرق میکنند. این رو بهش میگن که حلیب العسل به عربیش، شیر عسل. این هم یکی از موادهایی است که خیلی گران قیمته و بعضی جا مشاهده میشه که عسل مثل روغن سفیده، رنگش مثل روغن جامده، این ماده یکی از فاخرترین موادیه که پیدا نمیشه هر جا. و این ماده هم عسل هم این برای پوست استفاده میشه. حالا بحث شفاش به ما الان چند تا تولید داریم، بحث خلاصه بکنم چون فکر کنم وقتمون داره پایین میرسه. عسل یکی از فراورده های زنبور هست. با توجه به اون میوه‌ای که اینا استفاده، اون گل‌هایی که روی اونها میشینن، اینا رو گل میشینن، گل میوه ها، با توجه به گل‌هایی که استفاده میکنن رنگ عسل فرق میکنه. چون رنگ گل فرق میکنه با چون اون ماده‌ای که اینا استفاده میکنن فرق میکنه. این رنگ عسلی هست زرد رنگه، عسل هست که رنگش تیره است، عسل سیاهه، عسل سیاه ما عسل داریم رنگش کاملا سیاهه. عسل قهوه‌ایه، عسلی از زرد هستن، عسلی از به سفیدی میخوره، اصلا انگار رنگش سفیده، مثل روغن جامد میمونه عسل. اینها رنگ‌هاش فرق میکنه، با توجه به آنچه که استفاده میکنه رنگ‌هاش فرق میکنه. و ما عسل داریم با رنگ‌های مختلف، موم داریم، خود همین خانه‌ای که استفاده میشه دیگه. اون نان عسل داریم، نان زنبور حالا بگیم بهتره. برای این غذاییه که برای بچه‌هاشون جمع میکنن که این کوچولوهایی که تازه این تخمای 1500 تا که کلبی رو میکنن اینو باید بخورن، مخصوصا در زمستان‌ها که دیگه گلی نیست که اینها برن اونجا زیاد عسل جمع بکنن، اینها برای زمستانشون ذخیره میکنن. و دیگه اون شیری که حالا تعبیر شیر استفاده میکنیم برای اون بچهای ملکه استفاده میشه، درست کن خیلی نایابه. پنجمین الان 4 تا چیز گفتیم تا حالا، یخرج من بطونها شراب. الله تعالی چی فرمود در سوره نه؟ خارج میکنه الله تعالی از شکم زنبور، نفرمود عسل، شراب، نوشیدنی. بله. نفرمود عسل، چون فقط عسل نیست، عسل هست یکیشون نوشیدنیه. بله. موم وقتی میاد بیرون مایه است، نوشیدنیه. بعد این شیری که برای ملکه ها استفاده میشه نوشیدنیه. و حتی از دومشون یک سمی هم اینا خارج میکنن، دارن زهرم دارن. و عجیبه که اینا وقتی که این خانوماشون دارن، فقط این هم اجمالا خانوماشون، آقایونشون کلا بی خیال ترین مخلوق این گروه اونن، بیکارترینشون اونن. این خانوماشون یعنی زن مثلا کارگراشون زهر دارن و نمیزنن، چون اگر بزنن خودشون هم میمیرن. این آخرین اینو برای چی استفاده میکنن؟ برای دفاع از
کندو، یعنی وقتی که دشمنان بشون بعضی وقت جنگی درگیری بشه و غریبه‌ای بیاد دفاع میکنه، آخرین تیر خلاص شده خودش رو فدا میکنه اون رو میزنه. حالا برای ما که تاثیر نمیکنه، در جای مقاله میخونم میگفت اگر زنبور اسد بخواد انسانی رو از بین ببره به ازای هر کیلو وزن انسان 19 بار بعد اون رو نیش بزنه، یعنی 19 تا زنبور بعد بزنه. خب هر 19 تا میمیرن طبیعتا، یعنی من هر کی وزنش اگر 70 کیلو هست یعنی بعد 700 تا زنبور به حمله کنن بزنن، هر 700 تا هم تو این بمیره. ولی اینها زهرش اگه به ما اثر نمیکنه به چیز اثر میکنه؟ به هم نوعش. درست. و یکی از عجیب هایی که الان قرآن میفهمه، یکی چیزای دیگه که از شکمش خارج میشه سمه، زهرش. زهر است. زهر، عسل، اون شیر، مومه و اون غذایی که اینا جمع میکنن تو پاشون باز میارن میریزن داخل. الان اینهایی که از شکمش الله تعالی در قرآن کریم برای ما چی فرمود؟ من اولا که الله تعالی فرمود که امر میکنم به چی؟ چرا اینا مؤنث استفاده کردن الله تعالی کلمه مؤنث؟ چون مرده که بیکار هستن. ملکه است که جار انتخاب میکنه. قرآن به ما اشاره فرمود که ملکه میره و اوحى ربک الی النحل. دوباره از اول مراجعه کن. درست. الله تعالی فرمود که من الهام کردم به زنبورها، به کل مجموعه زنبورها. ببین النحل یعنی مجموعه زنبور است. ان تخذی توی ملکه در کوها، اول کوه است، بهترین جا کوه برات. نمیدونی برو درختاب، نمیشه همون به مایرشون اینها انتخاب کن. خانه خودت رو اینجا باید بسازی. ملکه و زنهایی که با اون همکارن. بعدش ثم کل من کل ثمرات، برید بگردید زنبور جمع کنید، هزاران کیلومتر برید بیایید با خودتون روی این گل بیارید عسل درست کنید. بعد یخرج من بطونها شراب، ماده های خارج میشن شکم این مختلف الوانها، رنگش فرق میکنه. ببینید حالا تنها بحث عسل نیست که رنگش فرق میکنه. اینجا ما موم داریم، ما شیر داریم، ما اونجا سم داریم، حتی سم. الله تعالی فرمود هر چی که شکم این خارج میشه فیه شفاء للناس، در این شفا است برای مردم. الله تعالی نفرمود فقط عسلش. عسل رو خیلی میدونستن شفاست. بله. قبل از نزول قرآن هم عسل رو خیلی میدونستن شفاست. اما الله تعالی فرمود که نفرمود عسل یخرج من بطونها شراب، نفرمود عسل خارج میشه، فقط نوشیدنی های همه اینایی که ما ذکر کردیم مختلف الوانو، رنگشون فرق میکنه، خود عسل و بقیه‌شون. فیه شفاء للناس، در همه اینا شفاست. در خوردن موم هم شفاست، در خوردن اون شیر ملکی که شفای فوق شفاست، اون دیگه فاخرترین نوعشه. در خوردن این نان ملکیش، نان عسل، نان زنبور، اینم شفاست. در خوردن عسل که به طریق اولا، حتی در خوردن سم زنبور اصلا هم شفاست. و این دستاوردهای علمی امروز داره ثابت میکنه. طبیعتا این یک از موردش بعضی نظر پزشک متخصص انجام بشه. ما مثل چی؟ الان مثلا آمپولی که بچه‌ها میزنیم، این آمپول چی هست؟ میگن آقا واکسن بزنید بچه‌ها. بله، واکسن. این واکسن خودش یک میکروبه، خودش یک بیماری است. واکسن فلان مریضی رو میزنن، مثلا قبل از حج آقا میگن باید واکسن آنفولانزا بزنید. واکسن آنفولانزا چیه؟ خودش هم آنفولانزا است، آنفولانزای ضعیف شده است. وقتی تزریق میشه بدن سیستم بدن کلا آماده، سیستم دفاعی بدن آمادگی مبارزه با این مریضی رو میگیره، کلا بدن آماده میشه و چون مریضی ضعیفه زود از بین میبره. و همین خاطر بچه تب میکنه وقتی که بهش واکسن میزنید در روزهای اول دوم بعد، چون بدن شروع میکنه به مبارزه با این میکروبی که وارد بدن شده و یک بار که آماده شد دیگه برای همیشه آماده است. بدن یک بار که با این میکروب شروع کرد به مبارزه، مثل اینکه تو یک شهری 4 تا میان یک جا رو منفجر میکنن، آقا دولت تصمیم میگیره دیگه برای مبارزه که این برای بار دوم نباید تکرار بشه، دیگه چیکار میکنه؟ یه قانون تصویب میکنه آقا فلان نیرو 24 ساعت فلان جا باید کشیک بدن، دیگه خلاص میشه. همین کار ما با واکسن میکنیم. سم زنبور اصلا این کارو میکنن. درست. ولی خب این بحثش الله تعالی فرمان فیه شفاء للناس. فقط من یک موضوع اشاره میکنم، یعنی تمام این شگفتی هایی که ذکر کردین فقط در دعای قرآن خلاصه میشه؟ من سازی چی نگفتم، من خلاصش رو فقط چون وقت اجازه نمیداد اگر بخوام تو بحثش داخل بشیم، من فقط بگم که در شفاش در چه شفا هست. اصلا برای بیماری های پوستی شفا هست، اصلا برای موش هم اصل هم مومش هم اون هر چی که یخرج من بطون بیرون میشه، یخرج من بطون.
برای معده، برای روده، برای التهاب روده، برای قولون، برای حتی دفع، برای حساسیت‌های روده، برای یبوست، برای فتق، برای یعنی مواردی که پزشکا برای سرطان، برای بیماری‌های روحی، برای بی‌حوصلگی، برای بی‌صبری، برای کم اشتهایی، برای موارد جنسی، حتی موارد جنسی که مخصوصا موارد جنسی مواردی هست که از خود عسل استفاده میشه. آن تخم‌هایی که ریخته میشه برای تولید مثل استفاده میکنن و آنچه که شیر ملکی که استفاده میشه. اگر عزیزان برن فقط مطالعه بکنن فواید عسل. اصلا عسل خلاصش چیه؟ اسمش هست یک داروخانه سیار. عسل داروخانه است. پروفسور یک جای صحبت میکنه، گفت اگر انسان ها قدر عسل رو میدانستند و والله عسل چنان گران میشد. همین است که زیاد نمیرن مردم سراغش. هم گران هم از همین هم گرانه، ولی خب باز هم اونقدر طلا هم گرانه ولی مردم زیاد میرن سراغش. از طلا گران. میگفت اگر مردم میدانستن قدر این عسل رو، ما مجبور میشدیم عسل رو به گرم بخریم نه به کیلو. الان کیلو میفروشن. اون موقع میگفت به گرم باید بخریم، مثل طلا که به گرم خریده میشه. اگر مردم میدانستن. رسول الله علیه السلام از فرمود که بیماری هایتون رو با قرآن و عسل درمان کنید. عسل برای اسهال خوبه، میدونستی؟ یک صحابی اومد گفتن یا رسول الله، گفت برادر من اسهال گرفته خیلی شدید تب کرد افتاده. رسول الله گفت بهش عسل بدید. عسل دادن بدتر شد. اون گفت یا رسول الله بدتر شد، فرمود عسل بدید. بار دوم اومد یا رسول الله بدتر شد. بار سوم رسول الله گفت عسل بدید. راوی میگه نمیدونم بار سوم یا بار چهارم اومدیم گفتیم خوب شد. گفت الله تعالی راست میگه، معده اون دروغ میگفت. میکروبایی بوده اول از بین میبرد. چیزی که اصلا شاید آدم تصور بکنه. برای رسول الله اینو درمان کرد برای کسانی که استفاده میکنن. و فواید بسیار زیاد. خلاصه بحث این هست که فیه شفاء للناس. قرآن کریم درباره خوراکی ها تعریف نمیکنه زیاد. یعنی وقتی قرآن یک سوره به نام زنبور عسل میگذاره و میاد از یک خوراکی تعریف میکنه، این به معناست و میگه در این شفا هست. فیه شفاء للناس. در عسل برای شما شفا است. البته این صحبتی که میکنیم عسل اصلی است. متاسفانه امروز شما میرین بازار، من رفتم یک جای گفتم عسل برید یک سطل 3 کیلویی من آوردن، سطل 3 کیلویی رو آوردن به قیمت $10. این کجاش عسل؟ میگم این عسل. میگه نه بابا همه شکر است. خوبه که دوست بود. گفت شیخ این همه شکره، فقط به درد یک جای شیرینی پزی ها اینا استفاده میکنن. من وقتی که صحبت از عسل میشه، چون این شبهه ایجاد نشه کسی بگه من عسل خوردم و نشد، وقتی صحبت از عسل هست متاسفانه بازار عسل خالص الان طلای تقلبی هم تو بازار میفروشن به اسم طلای عقیقی. بعد انسان دقت بکنه عسل رو از جاهایی تعیین بکنیم که یقینا مطمئن باشیم حداقل عسل اصلی هست. قرآن وقتی درباره عسل صحبت میکنه اون عسلی که واقعا عسل هست. بله. نه اونی که شکر تشت آبی شکری گذاشتن 4 تا زنبوری بیچاره رو بستن مجبورن برن اون شکرها رو بخورن بعد بیان اینجا هر چی درست بکنن. اون دیگه قرآن وقتی صحبت میکنه از عسل و این اعجازش در این است که قرآن تنها نفرمود عسل شفاست، همه چیز شفاست و به سیستم زندگی اینها اشاره کرد الله تعالی که چطور ملکه و چطور زنها فداکاری میکنن در این جمع و کار میکنن و چطور مردا بیخیال نشستن. اینو قرآن اشاره نکنه ولی خب از معنای صحبت اینطوری هست. این فی ذلک لآیة لقوم یتفکرون. در این نشان‌های است برای کسانی که فقط در مخلوقات زنبور عسل چنین هست که همه کاره باید مؤنثاش باشه. باز در مردها در انسان‌ها البته فرق میکنه. غالبا در حیوانات همه زنها همه کارن. بیشتر در حیوانات گاو هم نگاه بکنین همون مفیدش همون گاو ماده است. همونی که شیر میده، همونی که زمین شخم میزنه. البته نه این طرف باید ملک مرد باشه، قوام باید مرد باشه. طبیعتا ما نمیتونیم زندگی حیوانات با زندگی انسان ها متفاوت است. به هر حال نمیشه قیاس کرد زندگی حیوان و انسان رو. اما الله تعالی برای حالا خواهرش شنیده بالای شوهرش افتخار نکنه که چون اونجا قصه زنبور عسل است. مشکل نیست اگر میخواد افتخار بکنه، اگر عسل تولید بکنه مشکل نیست. ما اگر عسل تولید بکنه ما مشکلی نداریم. اگر خواهری انقدر فداکاری میکنه که مردی بشینه فقط عسل بخوره اون عسل تولید بکنه ما حاضریم. درست. الله خیرا. کل این چی گفتی ها فقط در دعای قرآن خلاصه شده. کل آنچه که ما گفتیم مختصری است. یعنی درباره عسل کتاب ها نوشته شده، مخصوصا در سالهای گذشته که تحقیقات بیشتری فرصت یعنی تکنولوژی به ما اجازه داده تا بتونیم بیشتر استفاده بکنیم. در دو آیه خلاصه شده و عجیب است که الله تعالی سوره که 128 آیه داره رو به خاطر این دو آیه به اسم زنبور عسل نامید. جای تفکر داره. انسان واقعا هم یک شگفتی است که واقعا چه قدرتی است. همچنین این یکی از
میلیون ها مخلوق الله تعالی است و میلیاردها زنبور و چه عجیب‌تر اینه که همه اینها میدونن که چطور کار بکنن، میدونن چی به دردشون میخوره، چطور به دردشون نمیخوره، چطور باید کار بکنن، کی دوسته کی آشناست. این سیستم رو کی در وجود اینها گذاشته؟ الله. از همون اول که میاد ربنا الذی اعطى كل شیء خلقه ثم هدى. موسی علیه السلام در برابر فرعون فرمود خدای من اون ذاتی است، رب من اون ذاتی است که هر چیزی رو که خلق کرده سیستمش رو براش برنامه زندگی گذاشته. اینا هیچ کدوم به اینا تعلیم داده نمیشه. بعد فکر بکنیم که واقعا این از کجا یاد میگیره این همه نظم بشه گرفتی رو و این ماده که هنوز بشر عاجزه از این که ما عسل مصنوعی نمیتونیم درست بکنیم. ما نمیتونیم شیر مصنوعی درست کنیم. با تمام پیشرفت بشر نتونستیم عسل کارخانه‌ای درست بکنیم که اون کیفیت و اون جایگاه عسلی که این زنبور درست میکنه داشته باشه و هرگز نخواهیم توانست. چون این نظام خالقی دارد و اون الله تعالی است و اون قدرت دست هیچ انسانی نخواهد. جزاکم الله خیرا، بارک الله فیکم. تشکر از شما، تشکر از تمام شما عزیزان بیننده که تا این لحظات با ما بودید. همه شما خوبان را تا قسمت بعدی برنامه زلال ایمان به خداوند یکتا و یگانه میسپاریم. الله یار و مددگارتان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. جزاکم الله خیرا. قلبي الحيران ناديت يا منان أغمرني بالغفران وزدني إيمانا من قلبي الحيران ناديت يا منان أغمرني بالغفران وزدني إيمانا ذنبي تعلاني للذل أرداني ذنبي تعلاني. من میروم سراغ کالسکه. بسیار. شما آماده اید؟ کلاهتان آماده. ممنون پسرم. اما نمیدانم چرا این همه دلهوره دارم. خداحافظ پسرم. خداحافظ. امپراتور که آدمخوار نیست. تو از او میترسی. گویی ندایی در درونم میگوید که شما ما را ترک خواهید کرد. بیهوده به خود تشویش راه ندهید. جز اراده خداوند نخواهد شد. طبق اوامر جناب دیوکلتیانوس تمامی بزرگان و مشاوران برای شنیدن بیانات حضرت عالی و عرض گزارش حاضرند. طلایه‌داران گزارش دادند که فیلادلفیا به زودی شاهد فرارسیدن بزرگترین کاروان محافظین و گارد امپراتور خواهد بود. تمامی سربازان و بزرگان شهر باید برای استقبال آماده باشند. آیا معلوم است از کدام مسیر وارد شهر می شوند؟ بله جولیوس، کاروان امپراتوری عظیم روم از مسیر انجلوس به سوی فیلادلفیا در حرکت است و به زودی به اینجا خواهد رسید. درود بر جوپیتر قادر والا که چنین افتخار بزرگی را نصیب ما کرده است. عالی جناب، شهر آماده پذیرایی از قدوم خدایگان امپراتور است. جناب دیوکلتیانوس، اوامر شما بی کم و کاس انجام شده است. یعنی من اطمینان داشته باشم که در زمان ورود و همچنین اقامت خدایگان امپراتور هیچ حادثه‌ای در شهر رخ نمی‌دهد؟ بله عالی جناب، همان گونه که امر کرده بودید تمامی اشرار و همچنین کفار مسیحی به وسیله سربازان ما اسیر و یا سرکوب شدند. خاطر مبارک آسوده با کمال افتخار میگویم
که مبلغ آنان را نیز به صلیب کشیدم و همینک آماده پذیرایی امپراتور هستیم. شکوه و جلال آپولون پسر قدرتمند ژوپیتر امروز بر ما رخ می نمایاند. پس در برابر امپراتور زانو زده سر در قدومش خواهیم نهاد. اجازه عزیمت می خواهیم جهت استقبال. روزی به یاد ماندنی است. من همیشه گفتم امپراتوری را شمشیر نگه می‌دارد، نه خدایان. از جناب جولیوس حرفای عجیبی میشنوم. بگذار تصحیح کنم. خدایان امپراتوری را نگه می‌دارند و ما با شمشیر خدایان. ایستید. آدونیا کدامشان است؟ آن که صلیبش جلوتر از همه است. طبیعت بزرگان این است که جلوتر بایستند. بزرگان همیشه صدر نشینند. حقشان همین است. امپراتور باید تمامی این موشها را از سرزمین روم ریشه‌کن کنند. به نظر من سوزاندن برای اینان مجازات مناسب تری. نه، اینطور نیست. زجری که بر بالای صلیب میکشند به مراتب طولانی تر است. نه، اینان یاران تو اند. خداوندا کی آنها را نجات خواهی داد. زمین شرافت نداشت که بر آن جان دهی. آسمان تو را در بر گرفته است. عجب، چه بلند ایستاده. قسم به مولای من مسیح که مجازات امپراتور بسی سخت‌تر از مجازات تندیس خدایان خواهد بود. مرگ بر امپراتور که قدومش این همه شوم است. خدایا تا کی دوستان ما را این همه مظلوم و مهجور میپسندی؟ این همه زجر و شکنجه را اینان برای چه تحمل؟ اینان از قدرت امپراتوری روم غافلند. به یقین همکیشانشان با دیدن اینان جرأت تمرد را از سر به در خواهند کرد. چند روزی کلاغ‌ها و کرکس‌ها تومه‌های خوبی خواهند داشت. سعی کنید جشن و سرورشان را بر هم نزنید. اطاعت میکنم عالی جناب. اوامر شما مو به مو اجرا خواهد شد. من به شما قول میدهم عالی جناب. مطمئن باشید. حرکت کنید.
پناهیداران لشکر امپراتور سریعتر حرکت کنید. پناهیداران لشکر امپراتور
خدایگان امپراتور هادریانوس جانشین خدایان بر روی زمین. درود ژوپیتر بر امپراتور هادریانوس فرمانروای نیمی از جهان و امپراتوری عظیم و پهناور سرزمین روم. درود بر خدای مردم روم و فرمانده تمام لشکرهای قدرتمند امپراتوری. جای بدی نداری دیوکله؟ اینجا نباید به تو بد بگذرد. از مراهم شماست قربان. با او خیلی صمیمی هستی. همینطور است. در زمان تراژان او یکی از افسران لایق لشکر بود و یک بار هم جان مرا نجات داد. که اینطور پس تمایل شما برای مسافرت به فیلادلفیا بیهوده نبوده. این از بنده نوازی جناب امپراتور است، وگرنه حقیر کجا و نجات جان خداوندگار خیش کجا. تو در اینجا زبان بازی و لفاظی رو هم خوب آموختی. آن هم از مراهم شماست، وگرنه بنده کجا و اظهار کلام قربان. نخیر زبان باز قادری. گمان میکنم جناب امپراتور و بانو از رنج سفر خستند. استراحتگاه شما از این طرف است. امکانات ما در سوریه هرگز به پای روم نمیرسد. امید که فردا شکارگاه‌های زیبای فیلادلفیا در خور شهر حضرت امپراتور بود. تو انگار سالهاست که به روم نیامده ای دیوکله. در ذهن خود چه تصور کرده ای؟ ما بیشتر در اندیشه کشورگشایی بوده ایم تا آسایش خودمان. در ضمن دربار من هم با دربار تراژان خیلی فرق می کند. بفرمایید مالک جناب. میهمانان را به اتاقهایشان راهنمایی کنید. آرزوی با آسایش شماست قربان. نه جای بدی نیست. بفرمایید قربان. نمیدونم چرا انقدر احساس خفگی میکنم. روز سختی بود. این بیچاره ها را نگاه کن. شما چرا اینجا ایستاده اید؟ منتظریم سرورم. منتظر کی؟ نمیدانیم.
توانیم بنشینیم؟ البته که می توانیم. هی برو جلو. بجام. برو. سریعتر برو. بجام. خیز. سریعتر. راه برو. اینها را کجا میبرند؟ برای قفس شیرها و تفریح امپراتور عالی جناب. و ما هم در آمفی‌تئاتر مرگ یکایک آنها را نظاره خواهیم کرد. خدا را چه دیدی؟ شاید امپراتور فرصت تفریح نیافت. برو گالوس. اطاعت.
ای وای چه مصیبتی، چگونه می شود این فاجعه را باور کرد؟ ای لعنت بر شما گستاخان که به حریم مقدس خدایان بیشرمانه تجاوز کرده اید. خدای اولند بر ما خشم خواهد گرفت و سرزمین فیلادلفیا را زیر و رو خواهد کرد. بنگر پیکر خدایان ما را چگونه قطعه کردند. بنگرید از این گستاخی خدایان بر ما آتش خواهند بارید. پناه بر جوپیتر، پناه بر آپولون. نه مگر می شود بارد، مگر می شود تحمل نمود. عالی جناب، عالی جناب، عالی جناب، عالی جناب، بیایید ببینید. عالی جناب، عالی جناب، بیایید ببینید مجسمه خدایان ما را چگونه شکستند. کی این اتفاق افتاد؟ دیشب بانوی من. نمیدانم این پست فطرتان چگونه جرأت کردند. به خدایان بگویید که از حریم خود دفاع کنند. چه معنی دارد؟ بروید بگویید. بله. این چه اوضاعی است؟ بروید. چشم. بله عالی جناب. عجب خدایانی. پس ما در این شهر خداپرستان جسوری نیز داریم که از آنها بیخبریم. برو گالوس، اطاعت قربان. باور کردنش مشکل است عالی جناب جولیوس. عده‌ای ناشناس نیمه شب به معبد حمله کرده و تمام تندیس‌های خدایان را شکستند. حال کاری که بوده هیچ کس خبری ندارد. اگر او دیوانه شود حق دارد. ای جوپیتر قدرتمند، ای جوپیتر قادر بالا که از خشم تو دیگر خدایان در بیمار. اگر این خبر به گوش امپراتور برسد وای به حال. خاموش باش. حریم معابد تو را به پلیدی می‌آید. ببین که چگونه تندیس‌های تو و دیگر خدایان نامیده. اینجا چه خبر است؟ آیا اینان را به آتش خشم پیش نخواهی سوزاند؟ ولی جناب اتفاق بدی افتاده. چه شده؟ همینک مطلع شدیم که مجسمه خدایان را در برخی از معابد شکستند. کی؟ شب گذشته. فعلا این مسئله را مسکوت بگذار. امپراتور نباید متوجه ناامنی در فیلادلفیا شود. بدون سر و صدا قضیه را دنبال کن. اطاعت. شنیدم که جناب امپراتور شکارهای خود را از فاصله بسیار دور شکار میکنند. شکار کردن سخت نیست. باید مراقب باشی شکار نشوی. بعضی ها شکار میکنند و بعضی ها شکار میشوند. من گمان میکنم که تو بیش از اینها باید مواظب اوضاع امت باشی جناب دیوکلتیانوس. والا به جای شکار کردن
خود شکار خواهی شد. جناب امپراتور چیزی شنیدند که من از آن بیخبرم. فقط خواستم هشدار دهم که مراقب درباریان و اطرافیان خود باشید. بزرگترین مشکل ما در روم مبارزه با پیروان این دین جدید است. اگر جناب امپراتور به کسی مظلوم هستند کافی است اشاره کنند. باز هم بگویم من فقط هشدار دادم. میدانید اگر فقط یک نفر از رومیان منتسب به امپراتور از آن پیامبر ناصری سخن بگوید چه فاجعه‌ای پیش خواهد آمد. میدانیم خداپرستانی که یعنی موضوع جناب مکسیمیلیان و بانو هلن را میدانند؟ اگر خداوند یاری کند با اجرای نقشه ما او همه دانسته هایش را فراموش خواهد کرد. عالی بود جناب امپراتور، عالی بود. عالی جناب، یک شکار دیگر. امپراتور را تنها نگذارید. یعنی کار کیست؟ نمیدونم. اینجا چه خبر است؟ عالی جنابی نگهبان شکارگاه او را با تیر زدند. پس چرا معطلید؟ شاید کسی قصد جان امپراتور را داشته باشد. بروید دنبال زارب. اطاعت. سرباز بیچاره، تو نیز قربانی امپراتور شدی.
صبر پیشه کنید که خداوند با صابران است. صبر از آن کسانی است که طالب زندگی‌اند و با صبر می‌خواهند مصائب را تحمل کنند. ولی من بعد از شما جز مرگ آرزویی ندارم. ولی شما بعد از من وظایف بزرگتری به عهده دارید. پیروی و ادامه راه من و سرپرستی از دختر راه شما مرگ است که من نیز برخواهم گزید. راه ما راه خداست. ما خدا را برگزیده ایم. تو نیز این چنین کن. به همراه بانو هلن شاید سنگینی بار این رسالت را سهل‌تر تحمل کنی. میخواهم فردا همراه شما باشم. میخواهی یک تن دیگر به کشته های فردا بیفزایی؟ من میخواهم با شما باشم، فقط همین. همه ما با خداییم. با او که باشی با منی. چگونه میتوانم؟ گاهت کنم. شاید پس از این فرصت دیدار دوباره دست ندهد. مگر چی شده؟ تو را این همه خوشحال ندیده بودم. تا به حال دلیلی برای خوشحالی نداشتم. اما امشب شب موعود است. شبی که سکوت را خواهم شکست. شمشیر برای چی؟ آن را صیقل دادم. خب شاید بکار آید. در میهمانی امپراتور به کار آید. فردا مگر شما به قصر امپراتور نمی روید؟ چرا؟ نکند قصد دارید؟ نه هنوز نمیدانم چه قصدی دارم. فقط میدانم که روز بزرگی است. امشب شب خدا است. شب یگانه پرستی. شب بت شکنی. بت امپراتور و خدایان. و فردا روز جدایی، روز مرگ و پایان زندگی ماست. هر آنچه که خداوند اراده کند همان خواهد شد. و تقاضای من از تو این است که در برابر مشیت او صبور باشی. عمر زندگی مشترک ما چه کوتاه. آره کوتاه ولی ارزشمند. اگر برای من اتفاقی افتاد به خانه ماکسیمیلیان برو. هلن به تو تسکین می‌دهد. یعنی بعد از تو تسلی و تسکین ممکن است؟ چرا ممکن نیست؟ خدا بهترین تسکین دهنده است. ما برای خدا کشته می شویم و شما هم در راه خدا تحمل کنید. چنانچه این سیاست
اول که در دنیا بنیاد کو تفرقه اندازی درمیان ملتا کہ چنائی تفرقہ اندازیہ استفادہ بکن اشیے بانی مبانی اولین کہیں فرعون علیہ اللعنت استاد کل بعد از فرعون علیہ اللعنت در ای امت دور زمانہ ایک ہستیں علم بردار یہ سیاست یہ تدبیر کیبو میں دنیا انگلیس تمام اقوام دنیا ہمیں تفرقہ شوہاز کو بانواع مختلف و بالخصوص مسلمانہ بانواع ہائے مختلف تفرقہ ہائے سوری تفریقہ مانوی اور دور دا کہ ملی مسلمان یہ شواد مبا ہر کا گواد بکبید آدگر مبید کس پکاس مرسی کسی ہر کس بود جہاں سرگرم بید بکبید بما مرسا کس منیگی مبید بکلی چنانچہ یہ سیاست تاغوتان و امپراتوری ہائے دنیا تمام ہمشین چنین لہذا چھے فرعون علیہ اللعنت تقلید کرنا یہ سیاست بنیان گزار ہما منحوست یہ سیاست ہنو پانک ما شما ہستے میں کشمیر تھا ہمیں سیاست درکار بوگی بالکل ہر جا مردمانا ہوتی قومانا باہم دگر کیسے خراسانی با خراسانی درگیر کرنا بلوچا کو بلوچ درگیر کرنا آدگرہ کو آدگر درگیر کرنا چنگویا کے پادی شی حمایت کرنا آئیے حمایت کرنا میں تی مردموں مل گوادمات باہم دگر بکمن چنگو تفرقہ پیدا بھی کہ یہ ہمارے کل مردگا کھاستے کر اسے ملتا باہم دگر سرگرم کا نواز میں استفادہ بکم وہ دبات گل کہ دشمن بدشمن شود مشتگل دوست بنشن با آرام دے یہ چیز در حقیقت ہما سیاست فرعونی چی وحدی در دنیا بکار روگ نزد تاغوتان جہاں فلامنی امتا اولین شخص یہ کہ یہ نقشی تارہ کود آئی کیا ابن کہے ابن سوا نام نزانہ مشاہد مقابل بیچارگان یا چطور سا نام گئے بس شما وہ نقشہ ازدانی کہ آغا کے نقشہ پرداز بودتا چوک نمازہ گھتما ہمیں نقشہ خوب توضیح دے ہم دنیا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أصدقائي، أنا صديقتكم مودة. اليوم سنتعلم سورة البينة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. فيها كتب قيمة. فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم
جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم والمشركين في نار جهنم خالدين فيها والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه ذلك لمن خشي ربه بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم
والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. هنوز در سیره قهرمان دوم اسلام یعنی امیرالمؤمنین عمر بن خطاب هستیم. در جلسه گذشته مطالبی خدمتون عرض شد. در ادامه اون مطلب عرض کنم که عمر در روز اول خلافتش بر منبر رفت و در خطبهش گفت که ای مردم، من کسی هستم که گوسفندان قوم خویشام و از بنی مخزوم در مقابل یک مشت خرما یا کشمش میچراندم. بعد از منبر میاد پایین. عبدالرحمن بن عوف میگه که امیر المؤمنین مقصودت چیه؟ چرا این خطبه رو خوندی؟ گفت ای ابن عوف، من با نفس خودم خلوت کردم. ببین چقدر مراقب خودشه. نفسم به من گفت که تو امیرالمؤمنینی، بین تو و بین خدا دیگه کسی نیست، از تو افضلتر و بهتر کیه؟ من میخواستم نفسم رو ادب کنم تا اندازه خودشو بدونه. یه خاطره‌ای گذاشته تو خاطرش، ببین چطوری در ملأ عام خودشو ادب میکنه. یعنی این که ماها چه بسا در اول جوانیمون کسی ما رو نشناسه، بعدا یه شخص میره درس میخونه، پزشک میشه، مهندس میشه، دکتر میشه، درآمد زیاد پیدا میکنه و ممکنه با این اوضاع جدید بر مردم فخر بفروشه. یادش میره که این همون جوان فقیر بود، خداوند بهش فضل کرد، نعمت داد تا تونست درس بخونه، تا تونست پیشرفت بکنه. چه افرادی که سابقا فقیر بودند بعد غنی شدند. مقصود این که انسان گذشتهش رو نباید فراموش کنه، به گذشتهش کفر نورزه، تا قدر نعمت خدا رو باید خودش بدونه. اما راه این که انسان قدر نعمتهای خدا رو بدونه چیه؟
همین که خودش مثلا اگه فقیر بوده، ناشناخته بوده، زن و فرزند نداشته، خونه نداشته، خداوند بهش منت گذاشته، درس خونده، تحصیل کرده، پیشرفت کرده، زن و بچه گرفت براش مهیا شده، درآمد خوب براش مهیا شده، مهندس، پزشک، اینجا به زیرکی خودش، به توفیق خودش، به کاردانی خودش نباید توجه کنه، نگه اینها از خودمه، بلکه همیشه یادش باشه این نکته که این از فضل خداوند بر منه. به هر اندازه که انسان گذشتهش یادش باشه، ناتوانیش، فقرش، ناشناختگیش، اینا رو که به یادش بیاره، اینا باعث میشه که نعمتهایی رو که خدا بهش داده شکرش رو ادا کنه. و انسان در هر لحظه در قبضه خداونده، زیر لطف و کرم خداونده. همه امور سلامتیت، سرنوشت، همش در دست خداست. و یه نقطه خون اگه در مغز منجمد بشه خدا نکرده، همه معلومات فراموش میکنید، گرفتار فقدان ذاکره میشید، یا کلی یا جزئی. چه بسا انسان هایی که خدا نکرده اختلال حواس پیدا کردن، دیگه از منزل به بیمارستان روانی، خدا نکرده اگه انسان در یک حادثه گرفتار مثلا مشلول بشه، نصف مشلول، کاملی. مقصودی که انسان در هر لحظه تحت الطاف خداونده. انسان به آخرین اوضاعش نگاه نکنه، به اون ابتداها نگاه کنه، به اون بدای آغاز نگاه کنه که چطوری بوده. همیشه مقایسه کنه تا فضل خدا را بر خودش بدونه. و همیشه این آیه از سوره نساء آیه 113 یادش باشه که و کان فضل الله علیک عظیما، فضل خداوند بر تو بسیار بزرگه. شما مثلا وقتی داخل منزلت میشید، خارج میشید، خودتو آزاد میبینید، در خانات در جامعه مکرمید، معززید، اینا همش نعمتهای خداه. نیاز به اسان نداری، نیاز به کسی که دستو بگیره ندارید، معوا داری، حقوقی دارید. مثلا عرض میکنم الان کم و زیادش به جا خودش. ولذا یکی از پادشاهان از وزیرش سوال کرد که پادشاه کیه؟ گفت نه، پادشاه اونه که یه خونه داشته باشه، یه همسری که اون راضی بکنه و رزقی که اون کافی باشه، اون پادشاهه. نه ما رو میشناسه نه ما بشناسه میشه. ولذا در حدیث ترمذی هست که از ابن عباس احب الله لما یغدوکم من نعمه، خدا را با خاطر نعمت هایی که به شما داده دوست داشته باشید. و احبونی بحب الله، مرا با خاطر خدا دوست داشته باشید. و احبوا اهل بیتی بحبی، و خانواده مرا به دوستی من دوست داشته باشید. نه که پشت رو میدید، نه که بگیم فاحشه‌اند، تا بدونید که این فحاشان تا چه حد از اسلام دورند. اگر گوش عزیزه، گوشواره عزیزه. اونم همسران پاک پیغمبر، پاکترین فرد روی زمین. و قله نعمت ها چیه؟ بزرگترین نعمت هدایت، ارشاد، توحید، اسلام. برای همه نعمت ها بدون هدایت با مرگ تمام شد. لیکن هدایت تا تا ابدالآبدین همراهته. عمر یک شخصیتیه که بسیار نادره، برای که هر انسانی وقتی به مقامی برسه، متفوق بشه،
از بزرگان جامعه بشه غالبا با غرور همراهه. یعنی غرور از لوازم پیشرفته. متاسفانه این از ضعف انسانه. اما این که انسان در رهبری جامعه باشه، در قله جامعه باشه، از بزرگان جامعه باشه، باز هم متواضع باشه، این خیلی نادره. وقتی که عمر مسلمان شد، همچنان که در جلسه گذشته گفتم، پیامبر اکرم با صحابهش خیلی بهش خوش آمد گفتن، حتی قبلا دعا کرده بودن که مسلمان بشه. یک حادثه بود. بلکه پیامبر فرموده بود که اللهم کارا که دست خداونده، دست پیغمبر نیست. کارا نه دست عیسی است، نه دست موسی، نه دست محمد. الان علی و غیر علی رو باقی رو بذاریم جای خودش. حتی پیغمبران کاری نیستن. لیس لک من الامر شیء، تو کاری نیستی. کارها همه دست خداوند. جبریل کاری نیست، واسطه برو اینو برسون، تمام شد. مأمورند اینها همه. شاه شاهان اوست. مهار همه چیز در دست اوست. همونی که مسیح پرست و علی پرست و بقیه مشرکان او را رها کردند و بندگانش چسبیدند. ولذا پیغمبر خدا ولایت تکوینی نداشت که پوش کنه اینو بیار به اسلام اونو بیرون کنه، خیر. بلکه دعا کرد که اللهم ای خدایا اعز الاسلام باحب هذین الرجلین الیک. اسلام رو با یکی از دو نفری که پیشت محبوب تره عزت بده، یا با ابو جهل عمرو بن هشام یا با عمر بن خطاب. و عمر محبوب ترینشون بود. از روزی که عمر مسلمان شد اسلام علنی شد. آقا میدونید اسلام علنی شد یعنی چی؟ یعنی اسلام مخفی بود. یعنی شما یک آیه رو نمیتونستید بخونید. نمیدونم چطوری مثالش بزنم که به ذهن نزدیک باشه. مثلا عرض کنم یه شخصیتی بسیار ممنوع در این دنیا، کی میتونه تو خونش راهش بده؟ مثلا امروز، این مثال دقیق نیست البته، مثلا داعشی ها یا یه شخصیتی که ممنوعه خلاصه، خب کسی میتونه تو خونه خودش راه بده؟ نه. و اون موقع شما یک آیه اگه میبردید خونه کعبه تمام شد، رفته بودید، لهله وردت کرده بودن. تا عمر مسلمان شد اسلام علنی شد. تا این لحظه مسلمانان مخفیانه خدا را عبادت میکردن. پس اسلام عمر تأثیر بسیار بزرگی داشت. ولذا علی حق داره بگه کسی مرا با ابوبکر عمر مقایسه کنه من حد افترا بهش میزنم. و یکی موضوع دیگه که پیامبرم او اسمشو فاروق گذاشت. پیامبر وقتی به کسی یک لقبی بده به حق اون لقبش میده. بلکه اسلام و عمر بین حق و اسلام، بین حق و باطل، بین نرمش و رو در رویی فارق بود. یعنی این یک به اصطلاح نقطه عطفی بود تا اسلام عمر. قبل از اون مخفیانه عبادت میکنه، الان نخیره، رو در رو، چون یه شخص قوی باشون هست. و از جمله ای که این قهرمان اسلام بعضی اوقات به پیغمبر پیشنهادی میده، وحی میاد، قرآن میشه تا قیامت خونده میشه. سیر نویسان اینها رو موافقات عمر میگن که چطوری آرائش رو با وحی موافق میشه. این هم یک برجستگیه، یک ویژگیه. دوباره این صحابی جلیل القدر میشه خلیفه مسلمانان.
خب با این همه امتیازات باز گرفتار غرور نمیشه. اگر در نفسش خاطره عبور کنه میاد علنا نفسش رو توبیخ میکنه. مثلا امروزه اگر یه نفری یه توفیقی حاصل کنه، کسی میتونه باش حرف بزنه، فقیر باشه، غنی شده باشه، آخوند باشه، قدرت رسیده باشه. تا دیروز آقای خامنه‌ای تا دیروز روزه میخوند، امروز شده رهبر مملکت. کی که بتونه بهش بگه که باره چشمت ابرو؟ فخر فروشی آقا دیگه قدمگاه داره. قدمگاه. یه انسان رو میبینی مثلا زیباست، مرد زن، بر دیگران فخر میفروشه. یعنی هر پیشرفتی غرور همراهشه و غرور انسان رو ویران میکنه. و حضرت عمر رضی الله تعالی عنه یک جمله طلایی داره، میگه لقد كنا ولسنا شيئا مذكورا حتى اعزنا الله بالاسلام فمهما ابتغينا العزة بغير الاسلام اذلنا الله. نحن قوم اعزنا الله بالاسلام. ما قومی هستیم که خداوند ما رو به اسلام عزت داد. قبلا بودیم اصلا حساب نمی شدیم، نه ایران حسابشو میکرد نه روم، لیکن خداوند با اسلام به ما عزت داد و هر وقت عزت رو به غیر از اسلام بخواهیم خداوند ما رو ذلیل میکنه. نگاه کنید الان دولت‌های عربی رو. این جمله تنها برای عرب نیست، برای همه. عرب در جاهلیت چیزی نبودن، قبایل متفرق، جنگ، فتنه و حق با زوره، مثل قانون جنگلی که الان که بر دنیا مسلطه. یکی از دقیق ترین نقطه ها در تاریخ عمر اینه که همیشه تکرارش میکرد، در هر موضوع اینو تکرار میکرد: یا عمر ما تقول ربک غدا، فردا به خدایت چه میگید؟ عجب حرفی ها. در هر موردی این سوال از خودش میکرد. مثلا چرا اینو دادید؟ چرا اینو منع کردید؟ چرا اینجا لبخند زدید؟ چرا اینجا عبوس شدید؟ چرا اینجا راضی شدید؟ چرا اینجا خشمناک؟ و هکذا. در هر موضوعی سوالش از خودش اینه که فردا به پروردگار چه میگی؟ اگه من شما همین سخن و شعار خود قرار بدیم، برای هر سوالی جوابی مهیا کنیم که فردا به خداوند چه میگیم؟ چرا به یک فرزند اکرام میکنید فرزند دیگه نه؟ چرا اینو ازدواج میدید به دیگری رو نه؟ و هکذا. در هر موردی اگر من شما در تمام فعالیت هامون، در تمام کار هامون، در خرید، در فروش، در منزل، در خلوت، در جلوت، برای خداوند این جواب مهیا کنیم، گویا خدا رو در پهلوی خود میبینیم. چنین انسانی که چنین بکنه امید زیادی هست که از عذاب دنیا و آخرت نجات پیدا کنه. احنف بن قیس میگه که من با عمر بودم، یه مردی اومد گفت که امیر المؤمنین بیا با من، فلانی بر من ظلم کرده. عمر ناراحت شد، یه خورده، یه موضوعی بود، به هر حال اون یه دوره ای زد، یه شلاق کوچکی زدش. اون شخص برگشت، ناراحت شد، گفت اینو بیاری دوباره. وقتی که برگشت گفت این دوره رو بردار به من بزن، این چوب دستی رو بردار منو یکی بزن، قصاصم کن. گفت نه به خدا، من به خاطر خدا ترکت میکنم. یعنی ببین شخص عادیه ها، بیا چوب بزن، بردار من من به شما چوبی زدم، منو چوبی بزن.
اونم برای خودش حقی قائله، میگه نه من به خاطر خدا ترکت میکنم، مشکلی نیست. احنف میگه که من با عمر برگشتم خونش، 2 رکعت نماز خون، شروع کرد خودشو محاسبه کردن. ای ابن خطاب، کوچک بودی خدا بزرگت کرد، گمراه بودید خدا هدایتت کرد، ذلیل بودی خدا عزتت داد. بعد شخصی بیاد ازت کمک میطلبه، اونو میزنید، فردا به خدا چه میگید؟ آقای خمینی بلا تشبیه چه نسبت خاک را با عالم پاک ناراحته که چرا چوبهای دار بیشتر نکرده، چرا احزاب همه را یک بارگی نبسته و نمیدونم از این حرفایی که شما میشنوید. عمر رو سیره شناسان میگن که در جاهلیت جبار بود و در اسلام قهرمان. وقتی که پیش نماز میشد، اونایی که در صف آخر بودن صدای گریه‌شو میشنیدن. یک بار دنبال شتری داشت میدوید، علی دیدش رضی الله تعالی عنه، گفت کجا امیر المؤمنین؟ گفت شتری از شترهای صدقه مال مسلمان ها، یعنی فرار کرده میخوام بگیرمش. یعنی میتونست کسی دیگه رو بفرسته؟ علی رضی الله تعالی عنه میگه که کسانی که بعد از تو بیان اونها رو به زحمت انداختید. عمر جواب میده قسم به خدایی که محمد رو بر حق فرستاده، اگر گوسفندی در ساحل فرات بلغزه، من میترسم که خداوند از من سوال بکنه. یعنی چی؟ یعنی احساس مسئولیت میکنن، چون این احساس مسئولیت به خیال آدمی نمیگنجه. سرودش همیشه این بود: ای عمر، کوچک بودی خدا بزرگت کرد، گمراه بودی خدا هدایتت کرد، ذلیل بودی خدا عزتت داد، فردا به پروردگار چه میگویید؟ همین یک جمله اگه شاهان، اگه گدایان، اگه رهبران، اگه رهروان، اگه مسلمان ها همین جمله رو در ذهن خود نگه دارن، در هر موضوع از خودشون سوال بکنن، ببین چقدر تغییر میکنن، چه تغییراتی در نفسشون، در اخلاقشون، در جامعهشون وجود خواهد آمد. و توحید عمر توحید عجیبی بود، در حد بالایی از توحید بود. یک بار با ابو موسی اشعری بود، گفت که ای ابو موسی، خوشحال میشید که ما با رسول خدا صلی الله علیه و آله مسلمان شدیم، با هجرت کردیم، در همه جنگ ها با شرکت کردیم. اگر در مقابل همه اینها فقط نجات پیدا کنید، نه بر ما نه بر علیه ما، راضی میشید؟ یعنی چی؟ یعنی در اعمال خودش تقصیر میبینه. آقا در همه جنگ ها شرکت کرده، مثل که امروز دعوتگران میبینی که در همه سفره ها شرکت میکنن، در بدنشون همه آثار زخم، آثار خنجر، آثار تیر. ابو موسی میگه نه به خدا ای عمر، ما جهاد کردیم، نماز خوندیم، روزه گرفتیم، اعمال خیلی زیاد انجام دادیم، به دست ما مسلمانان افراد زیادی مسلمان شدند، ما از خداوند امید ثواب داریم. خب عمل صالح کی بیشتره؟ ابو موسی یا عمر؟ تو شک عمر بیشتره. لیکن عمر با این اعمال عظیمش آرزوش اینه که فقط نجات پیدا کنه، نه بر لهش نه بر علیهش. ولذا عمر میگه که اما من قسم به خدایی که نفس جان عمر در دست اوست، من دوست دارم که فقط کفاف باشه، نه چیزی بر علیه من باشه نه چیزی نفع. از این موضوع چی میفهمیم؟ از این موضوعگیرهای دقیق این که خشیتشون به خداوند، ترسشون از خداوند حد و حدود نداره، عظمت خدا را میشناسن، در مقابل عظمت خداوند
خودشون را و اعمالشون رو ناچیز میدونن. کسی که خودش رو بشناسه خداش رو میشناسه. این داستان رو فکر کنم قبلا خدمتتون ذکر کردم. یکی از صحابه رو که پیامبر 3 تا صحابه رو فرستاده بود برای جهاد. اولیش زید بن حارثه بود، دومیش جعفر، سومیش عبدالله بن رواحه. اولی که پرچم برداشت کشته شد، دومی هم کشته شد، سومی یه ذره تردد کرد، یک ذره یه شعری گفت و بعد شهید شد. پیامبر وقتی خبر رو به اصحاب ذکر کرد گفت که الان پرچم و برادرتون عبدالله بگیره، لیکن در مقامش از 2 برادرش یه ذره پایین تره، بخاطر یه تردد کوچک. یعنی که خداوند ببخشید انسان هر چقدر خدا رو، عظمت خدا رو بیشتر ببینه، عمل خودش رو کمتر میبینه. ولذا پیغمبر خدا علیه السلام میفرماد که اوذیت و ما اوذی احد مثلی، من چنان اذیت شدم که هیچ کسی از شماها مثل من اذیت نشده. ترسانده شدم، هیچ کسی از شما مثل شما ترسانده نشده. 30 روز بر من میگذشت غذایی پیدا نمیکردیم مگر یه چیز کوچیک زیر بغل میگرفتیم و با این حال همه شب نماز تهجد میخوند. وقتی بهش گفته شد که ای رسول خدا، خداوند گناهان رو گذشته و آینده تو بخشیده، جوابش چیه؟ افلا اکون عبدا شکورا، آیا بنده سپاسگزاری نباشم، بنده شکرگزاری نباشم؟ همه شب نماز میخونه. من شما اگه 2 رکعت تهجد بخونیم، مثلا عرض میکنم، یه هفته بعد ببینی که نفس چیکار میکنه. او ماشاءالله خوبی داد، تهجد میکنید. پیامبر که همه گناهانش بخشیده شده، لیغفر الله ما تقدم من ذنبک و ما تأخر، تا خدا گناهان اول و آخری تو ببخشه، با این حال میگه من بندش سپاسگزاری نباشم؟ این ستارگانی که در گرد محمدند همه اینها را از او یاد گرفتن که در مقابل عظمت خداوند اعمالشون رو چیزی نمیدونن. انسان بر تدین، بر دینداری انگیزه های متعددی داره. بعضیا به خاطر ترس، بعضیا به خاطر عشق و محبت، این بالاتر از اونه. بعضیا از دوزخ میترسن، از مصیبت میترسن، از اینکه مرضی سراغشون بیاد میترسن، مرض قلب، نمیدونم از کسی بهشون اهانت کنه. یعنی انگیزه اصلیش بر مستقیم شدن ترس از خداونده. لیکن بعضی از صحابه نه، اینطوری بودن که درجهشون بالاتر بود، به خاطر محبت خداوند خدا را عبادت میکردن. و عمر از این صحابی بود، اگر از خدا هم نمیترسید خدا را عبادت میکرد، اگر از گناه هم نمیترسید گناه نمیکرد. و اگر انسانی از مرحله ترس به مرحله محبت خداوند برسه، این مرحله بسیار بسیار بالاتره، بسیار اشتیاق به خداوند. اینکه شما خدا رو به عنوان دوست خودت نگاه کنی، به عنوان رفیق خودت، به عنوان یار خودت، به عنوان یاور خودت، نه این کسی فقط شلاق دستشه. شلاق برای گناهکارانه، برای ادب کنند، برای اونایی که دور رفتند، برای محبوب نیست، برای یار نیست، برای رفیق نیست. شما رفیقتون رو شلاق میزنی؟ حضرت عمر میدونست که این نعمت هایی که بهش رسیده، نعمت هدایت، نعمت خلافت، این همه از فضل خداونده و بس. و خداوند میتونه در هر لحظه اون را ازش بگیره، به کسی دیگه بده. این که او رو این نعمت ها رو بهش داده، این فضل خداونده.
ولی زمان شما هر نعمتی رو که بدانیم، مثلا شما رو مهندس قرار داده، عالم قرار داده، دانشمند قرار داده، زبان تو باز کرده، به حق سخن میگویید، به یک مرکز اجتماعی داده، در خانوادت، در شهرت، در هر جایی که هستی، هر نعمتی که دارید این بدون که اینا از خداونده. نگو اینا به خاطر تخصص خودمه، به خاطر زیرکی خودمه. در هر لحظه ممکنه اینا سلب بشه. عمری با این عظمت میگه کاش که مادر عمر رو نمیزایید. کاش که مادر عمر نازامی بود، عمری به دنیا نمی اومد. چرا؟ از شدت خوفش خداوند، از شدت احترام و توقیرش به خداوند. او که برای خودش اینجوری خودشو محاسبه میکرد، میلیون ها انسان، میگه خدا مادر عمر را خیر بده که فرزندی مثل عمر به دنیا آورد. همین عمر نبود که ما ایرانیان از آتش پرستی و از موبت پرستی و از همین جاهلیت هایی که امروز شیعیان انجام میدن 100 برابرش اون موقع انجام نمیدادن. کی بود ما را نجات داد؟ و لذا هر روز مثل عمر از خود بپرسیم که چرا این کار انجام میدیم، چرا این کار انجام نمیدیم. باید خودمون رو محاسبه بکنیم. شب قبل از اینکه میخوابیم 5 دقیقه، فقط 5 دقیقه محاسبه شب کافیه. قبل از اینکه بخوابی عمر از همه مباحات دور میشد تا اینکه بهش مثلا خدا نکرده به شبهه‌ای نیفته. ببین چطوری یکی از استاندارانشون نصیحت میکنه. یکی از استاندارانش که عتبه بن غزوان باشه، استاندارش در بصره، و این نوشتهش خیلی مهمه. میگه که تو همراه رسول خدا بودید و بعد از ذلت عزیز شدید، بعد از ضعف قوی شدید، الان به امارات رسیدید، مثل یک پادشاهی هستید، هر پاد شنیده میشه، دستور میدید دیگران اطاعتت میکنن و قدر این نعمت ها را بدون و به معصیت نیفتید که این نعمت ها چه بسا که از معصیت خطرناکتر باشه که استدراج نباشه، که اگر چونی که فریب نعمت ها را بخورید چه بسا که در جهنم بیفتید. من تو را و خودم را در پناه خدا قرار میدم. یعنی نعمتی که همراهش غرور باشه. آقا من دولت تعیین میکنم، دهن این دولت میزنم، فلان میزنم، بعدش ببین که چیکار کرد، جوخهای اعدامو. یعنی ممکنه حتی نعمت هم لغزشگاهی برای هلاکت باشه. اگر نعمت باعث بشه که بالاتر از اونچه که هستید خودتو قرار بدید، یا اینکه بر خلق خدا تکبر بکنید، این مشکل بزرگی خواهد شد. چطوری صحابه رو نصیحت میکرد. یک بار دید که در دست جابر یه گوشتیه. گفت این چیه؟ گفت یه گوشتیه، میل کردم در بازار خریدمش. گفت هر موقع که میل میکنی میخرید؟ از این آیه نمیترسید که اذهبتم طیباتکم فی حیاتکم الدنیا، خوبی هایتون در دنیا، نصیب خوبی هایتون در دنیا گرفتید؟ یه گوشتی دستشه. امروز ما اگه روزی 2 نوبت گوش نخوریم که هیچی دیگه. مثال عرض میکنم. یک بار حفص بن ابی العاص رفت به زیارت عمر. عمر به غذاش نشسته. گفت بفرما. حفص نگاه میکنه میگه این غذای عجیب غریبیه، چطوری بخوره؟ نمیخواد معدهش به زحمت بیفته. گفت نه متشکرم. عمر فهمید که چرا نمیخوره. گفت که چرا غذای ما رو نمیخورید؟ گفت چون غذاش سخت که من از به معده خودم میترسم. باز میگن خونم، یعنی اونجا غذای نرمتری هست. گفت شما فکر میکنید که من غذای خوب بلد نیستم؟ من غذای خوب بهتر از شماها بلدم. و لیکن نمیخوام
که حسناتم کم بشه، زندگی مرفه داشته باشم. و الا من بهترین غذاها رو بلدم که چطور درست کنم، از کجا بیارم. لیکن ما اون خوبی ها رو میذاریم لیوم تظهر فیه کل مردات اما ارضعت، که هر شیرخواری حیران و پریشان میشه، یعنی در مقصود بر روز قیامت. و میترسم که شامل این آیه بشم که اذهبتم طیباتکم فی حیاتکم دنیا و استمتعتم بها. آیا طیباتتون، غذای خوبی هاتون رو در زندگی گذاشتید و در اونجا استمتاع کردید؟ با این تواضعش، با این خشوعش، با این زهدش، وقتی که صدیق فوت کرد، قبل از اینکه فوت بکنه، حتی در سقیفه بنی ساعده، صدیق بهش گفت که دست رو بده بات بیعت کنم. عمر دستش کشید مثل کسی که نجات پیدا کرده. گفت بلکه با تو بیعت میکنیم نه با من. گفت ای عمر تو از من قوی تری. گفت قوت من همراه فضل توست. ببین چطور قدر هم دیگه رو میدونن، نه دشمنی نه رقابت. امروز رفسنجانی و خمینی، رفسنجانی و خامنه‌ای، طور که آقای بنی سعد می نویسه، به امریکا پیام داده بودند که اگه قدرت دست ما بدیم ما حاضریم خمینی رو بکشیم. وقتی که عمر باش بیعت شد، در جایگاه صدیق وایستاد، یادش اومد که این جای صدیقه. از منبر 3 درجه یه درجه اومد پایین، خاطر احترام به او. وقتی پایین اومد مردم متوجه شدن، گفت که من نمیخوام خداوند من رو در جای ابوبکر ببینه، من کوچکتر از اونم. لیکن سیدنا عثمان پایین نیومد. وقتی یکی از خلفای بنی عباس بنی امیه ازش شد که چرا عثمان یه درجه پایینتر نیومد، یه پله پایینتر نیومد، گفت اگر پایینتر میومد امروز من با تو چاه می بودم. یعنی همش که نمیشه کسی بیاد 3 درجه بیشتر نداره، 3 پله. یه بار عمر از فرماندارش سوال کرد که راجب یک استان مثلا چطوریه. گفت فلان شهر از امیرالمومنین خیلی میترسن، فلان شهر اموال زیادی جمع کردن که کشتی ها نمیتونه حملش کنه که بفرستن، اما فلان شهر مردم نیکن و بر عمر دعا میکنن. گفت اللهم اغفر لعمر وارفع درجته. این دعا رو میکنه که ای خدای عمر رو ببخش و درجهش رو بالاتر کن. و عمر گفت اونایی که از من میترسن اگر خیر عمر رو میخواستن نمیترسیدن. این مقصود مذمته. مال شما را بیت المال مسلمین برای عمر نیست و بر خانواده عمر هم چیزی نیست، اما اونایی که برای من دعای خیر میکنن این چیزی که من بهش امیدوارم، یعنی راحت شد با این. وقتی که مرگش فرا رسید در تحیر بود که این امانات رو به کی بده، یعنی خلافت رو. مغیره بن شعبه گفت که من میگم، من راهنماییت میکنم. گفت کی؟ گفت عبدالله بن عمر. گفت نه خیر، بر آل عمر هم یکی کافیه. اگر محاسبه من محاسبه بشم کافیه. یعنی بر خانواده عمر کافیه که یه نفر از شما خلیفه شده، لزومی نداره که فرزندم بشه. یک بار به عبدالرحمن بن عوف گفت که ای عبدالرحمن، من با مردم خیلی نرمش کردم تا اینکه از خداوند به خاطر نرمش ترسیدم. بعد شدت عمل به خرج دادم
تا اینکه از خداوند به خاطر شدت عمل ترسیدم. راه چیه؟ که من میترسم بر هر دو پیش خدا مؤاخذه بشم. و شروع کرد گریه کردن. عبدالرحمن میگفت که وای بر افراد بعد از تو، یعنی کسی که بعد از تو جای تو میشینه خدا کمکش کنه. ولذا عقاد نویسنده مشهور مصری میگه یکی از مشکلات بزرگ عثمان اینه که بعد از عمر اومد. نه اینکه آدم بدی بود، لیکن چون جای عمر نشسته مردم اون انتظار رو دارن. یه بار با اصحابش نشسته، یه نفر صاحب مصیبت از سفر آمد و اومد نزدیک، دید مردم میگن امیرالمومنین، رفت به سوی عمر، گفت عمر تویی؟ گفت بله. گفت که خدا به حسابت میرسه. بعد رفت. همه ناراحت شدن. یعنی چی؟ میخواستن. عمر گفت نه، باش سر جاتون. پشت سرش رفت، دوان رفت پشت سرش، خود عمر قلبش میتپه. گفت که چرا وای بر من از خداوند، ای برادر عربم چیکار کردم؟ گفت برای که استاندار در فلانجا ظلم میکنه. گفت کی؟ گفت در مصر. اسمش چیه؟ اسمش ایاز بن غنم. تا عمر این حرف شنید، 2 نفر از بهترین اصحابشو فرستاد به مصر بیارینش. یعنی چون سخت گیر بود. اما وقتی که قرآن میخوند نمیتونست از گریه خودش جلوگیری کنه. وقتی که ابو موسی میگه تو قرآن بخون، این قرآن میخوند، عمر گریه میکرد. وقتی بچه ها رو در خیابان میدید میگه بچه شما هنوز گناه نکردید، بر عمر دعا کنید. خودش گریه میکرد، به بچه ها میگه بر عمر دعا بکنید. ببینید با اون عظمتش با بچه ها چقدر متواضعه. وقتی که مرگش فرا رسید به فرزندش عبدالله گفت که ای عبدالله، بعضی که ابو لؤلؤ ملعون مقتدای رافضیان و تروریست ها ترورش کرد، گفت سر من از بالش بردار، به خاک بگذار، شاید خداوند بر من رحم بکنه. آقا در وقت مرگ همیشه این آیه رو میخوند: افحسبتم انما خلقناکم عبثا و انکم الینا لا ترجعون. آیا شما فکر میکنید که ما شما را بیهوده خلق کردیم، سوی ما باز نمیگردید؟ رابطه میگه به علی باز میگردید. زندگی بیهوده نیست، زندگی دارای پیام و مسئولیت بزرگیه. اینجاست که انسان باید طلب علم بکنه، باید خداشناس باشه، باید خدا پرست باشه، پیام خدا رو بشناسه. نه علی پرست، نه مسیح پرست، نه قبر پرست، نه گنبد پرست. عمر کم خواب بود، غذای کمی میخورد، لباسش خشن بود، همیشه حواسش جمع بود. میگفت که اگر من شب بخوابم خودم رو گم کردم، ضایع کردم، و اگر روز بخوابم ملتم رو ضایع کردم. وقتی کسی رو میدید میگفت که تو رو به خدا به من راست بگو، عمر رو چطوری میبینید؟ فکر میکنید خدا ازش راضی باشه؟ به نظر شما من به خدا و رسول خیانت نکردم؟ میخواد سلامت بره پیش خدا. من مقصود از همه این حرفا چیه؟ هر چقدر که انسان خودشو بیشتر محاسبه بکنه، روز قیامت سالمتر خواهد شد و از عذاب دنیا و آخرت بیشتر نجات پیدا خواهد کرد. و خداوند ما و شما رو در این راه قرار بده. و آخر دعوانا الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. از این لحظه سعی میکنم تلفن و وایبر و اسکایپ باز کنم. فقط خواهش که دارم دوستان فقط برای احوال پرسی اصلا احوال پرسی نکنید. از همون اولین لحظه
خودتون بفرمایید فلانی از فلان شهر و سوالتون رو مطرح کنید و برای تشکر هم زنگ نزنید. بگذارید بعضی از دوستان چند سال زنگ میزنند و هنوز فرصت پیدا نکردن. سلام بر شما، بفرمایید. آقای ملا سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. حال شما خوبه؟ واقعا همین الان گفتم احوال پرسی نفرمایید، بگیم فلانی از فلان شهر و سوالتون رو کنید. سوال دارم. بفرمایید. از همون ابتدا بگو من فلانی ام از شهر فلان و سوالتون رو مطرح کنید. نه نگین دیگه اسم ما وایبر میگم چیزه، کسی نمیفهمه اگه من با شما صحبت بکنم، یعنی اطلاعات این چیزا این. آخه شما خارج از کشورید، اطلاعات یعنی چی؟ شما خارج از کشورید. ما میترسیم این ذره. عجب حرفی ها. خب آقای میترسید. ملازده ما باید به حرفا شما هر روز موحد میشیم الحمدلله. یه سوالم دارم. میگم ما که میمیریم آقای ملازده، این شهیدانی که از دنیا میرن کجا میرن؟ اینا بهش میرن زود یا چجوریه و ما چجوری چی میشه عاقبت ما؟ خدا کنه ما هم شهید بریم از این دنیا. خیلی متشکرم. به نظر من شما زنگ نزنید بهتره. شما گوش کنید بهتره. گوش کنید بهتره. سلام بر شما، امریکا، بفرمایید. سلام علیکم آقای دکتر. بفرمایید خودتون رو معرفی کنید. سلام آقای دکتر. رضا هستم آقای دکتر. سلامت باشید. آقای رضا از کجا؟ از امریکا آقای دکتر، لس آنجلس. بله بفرمایید. آقای دکتر می‌خواستم کنت گاز بدم. شماره‌اش رو بنویسین 201 216 503 70 45. چه مذهب ماشاءالله محترمیه. عجب مذهب محترمیه. اینا نه شرف دارن نه خانواده دارن، همین که از هر جا جمعشون کردن. خب دوستان شمارش 201 216 503 70 45. که نفرین خدا بر شما باد که اینقدر بی تربیتند. سلام بر شما، بفرمایید. الو. سلام علیکم. الو. السلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله، بفرمایید. برادر از پاکستان صحبت میکنم. بله بفرمایید. میشه مولانا صاحب گوشی را لطف کنید؟ برداشتم، گوشی رو برداشتم، بفرمایید. السلام و رحمت الله، بفرمایید.
خیر باش. خب همین حرفا رو شما چرا علنا نمیزنید؟ این حرفا خوبه که خیر باشش. چشم. ایشون میگه که در کویت شیعیان 2 مسجد بیشتر نداشتن، الان 14 تا مسجد دارن. مسجداشون هم طبق معمول لانه جاسوسیه و دهان بسیاری از علما مولایان اهل سنت رو بستند و همیشه از وحدت حرف میزنن. سلام بر شما، بفرمایید. السلام علیکم و رحمت. سلام بر شما، بفرمایید. عبدالله هستم از تاجیکستان. آقای عبدالله از تاجیکستان، صداتون رو بلندتر کنی، بفرمایید. استاد، بله. ما با یک برادر مباحثه شد بین ما. برادر ما در سالهایی که جنگ شهروندی بود در تاجیکستان در روسیه مواد مخدره فروش میکرده است، میفروخته است. بله. و میگوید که از حساب همون پول فروش مواد مخدره برای خود خانه خریدم و زندگی میکنم. من میگویم که درست نیست، این جایز نیست. میگوید که ما با نیت جهاد این کار رو میکردیم و برای ما درست است. همین رو با ما توضیح میدادید. چشم. این کار رو متاسفانه بعضی از احزاب این کار رو انجام میدن. الان حزب الشیطان لبنان هم همین کار رو انجام میده، لیکن این کارها همش اشتباهه. مواد مخدر فروختن و مردم رو از بین بردن کار درستی نیست و پولش هم حرامه. بنده تا حالا فتوایی ندیدم چون این کاری رو جایز بدونه، حتی با کافران. اگر کسی چون این فتوایی دید به من نشون بده. سلام بر شما، بفرمایید. وایبر بفرمایید. سلام استاد، شبتون بخیر. سلام استاد، شبتون بخیر. علیکم السلام و رحمت الله. شب شما بخیر. خودتون رو معرفی کنید. استاد یه سوال داشتم. خودتون رو معرفی کنید لطفا. عبدالله از بوشه. بله بفرمایید. بفرمایید. من اگه به خاطر اینکه بچه همو بخوام از بوشه ببرم زاهدان. بله. خانمم مخالفت میکنه. بخوایم از هم جدا شیم به خاطر تربیت بچه هم من بخوام برم جایزه یا نه طلاقش بدم؟ توضیح میدم. اینکه طلاقش بدید نه، طلاق کار درستی نیست. طلاق مبغوض ترین چیز پیش خداست. لیکن خانم باید از شما پیروی کنه، باید از شما اطاعت کنه. شما داخل یک کشوری که از کشور به جای دیگه نمیرید که، تازه از کشور هم ناچار شد جای دیگه هم برید، باید از شما اطاعت کنه. ولی طلاق ندید. ابو اسما سلام بر شما، بفرمایید. سلام علیکم، شب بخیر آقای ملازاده عزیز. شب شما بخیر. آقای ملازاده قربانت آقای ملازاده، چون دینشون باطله امشب در شبکه وسال عربی آقای فراز صهیبی برنامه هفتگی دارد. صدا میاد؟ بله بله. من همیشه این آقا خدا خیرش بده زنگ میزنه به این آخوندا. 6 آخوند زنگ بهشون زد، هر یکی جواب میده. سوال ازشون میکنه، میگه آیا رقیه ام کلثوم دختر حضرت علی رضی الله عنه آیا ازدواج کرده با حضرت عمر یا نه؟ یکیشان میگه نه، یکی دیگر از یکی دیگر میپرسه، آخوندی دیگر میگه بلی این زود گرفتش. از سوم میپرسه
آیا این ازدواج شده؟ میگه بلی، ولی این دختر نبوده. حضرت فشار به حضرت علی آوردن. حضرت علی فرستاد یک جنی از نجران آورد به نام حسیبه بنت جویریه. اونم جن بوده، بهش ازدواج کرده تا از اینجا. ولی جالب اینجاست آقای ملا زاده، زنگ زد به آقای وکیل سیستانی در کویت، این بزرگه، خیلی بزرگه پیش اونا. گفت آقای مهری شما وکیل سیستانی هستی؟ گفت بله. چه سوالی داری؟ فکر میکردی شاید؟ گفت بله. گفت من 2 دقیقه از شما وقت شما میگیرم. گفت عزیزم 10 دقیقه برای شما. بهش گفت آقا این ازدواج ام کلثوم با آقای حضرت عمر شده؟ گفت ها الان وقت ندارم، بعدن خودم زنگ میزنم به 1 ساعتی دیگر یعنی برنامه تمام بشه. آقای ملا زاده این دینشون باطله، هر یکی یک آخوند یک چیزی داره، مثلا فحاشان یکی شکل میاد پوش میده. ولی من یه آیه میخونم برای برادران شیعه خودمان. برادران عزیز خودتان نجات بدین، برادران زودتر برادران عزیز. این سوره اعراف آیه 197. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون وأن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. واقعا اینا نگاه میکنن ولی چشمانشان کوره، دلشان پر از کینه است. ولی برادران شیعه زودتر خودتان نجات بدین، به خدا قسم اینا دینشون باطله، اینا جنایتکار هستن مثل آقای خامنه‌ای. خدا حافظ. خدا حافظ شما. خانمی سوال میکنه که شوهر من همش میگه که کلید بهشت در اطاعت شوهره و این درسته، به شرطی که شوهر عادل باشه، منصف باشه، به شرع حکم کنه، نه اینکه در خانه خودشو میر غضب نشون بده، خانه رو به جهنم تبدیل کنه. نه، زن از شوهر اطاعت کنه، زن و شوهر هر دو از شرع اطاعت کنن. یعنی این خیلی قابل فهمه. و آیه هم که شما خوندید والذین تدعون من دونه لا یملکون من قطمیر، همه اونو که شما میخونید ای مردم، از علی، از عیسی، از قبرها، از امامزاده ها، از بزرگان، کوچکان، همشون مالک پوست خرما هم نیستن. خدا اینو میگه. الان شما این حرفا بزنید، همین آیه رو ترجمه بکنید، میگه وهابی هستید، حکمتم اعدامه. سلام بر شما، بفرمایید. الو. سلام، خسته نباشید. علیکم السلام ورحمة الله. دلاور هستم از بلوچستان. صداتون ضعیفه آقای؟ دلاور هستم از بلوچستان. آقای دلاور از بلوچستان، بفرمایید. بله. استاد جان می‌خواستم فقط اینو بگم خدمتتون، این آرم برنامه زنده که اون بالا باشه. بله خیلی متشکرم. نمیشه. خیلی متشکرم. زنده باشید. قربان شما، خدا حفظتون. سلامت باشید. الله یارتون. خدا حافظ. امان الله. خیلی متشکرم. وایبر، سلام بر شما، بفرمایید. وایبر بفرمایید. صدا ندارید. آقای محمد اسکایپ بفرمایید. آقای محمد اسکایپ. سلام علیکم جناب مولوی. علیکم السلام ورحمة الله. بفرمایید. یه سوال داشتم جناب مولوی صاحب. ما تو دبی مغازه موبایلی داریم، بعدم اکثر مشتریان روسی هم. مثلا ما موبایل میخریم مثلا 500 درهم، بهش میدیم 2000 درهم، 3000 درهم. اونا قیمتش نمیدونن، از بیرون میان.
و یکی دیگه هم موبایل های رفرش، یعنی دست دوم دوباره نو شده به مشتری روشن. این قضیه چطور؟ چشم توضیح میدم. اگر از قیمت بازار گرونتر بفروشی ظلم کردید، چه روسی باشه چه غیر روسی، و چهره بدی هم از اسلام دادید. هم ظلم کردید و هم دین تو بدنام کردید. این روسی یا غیر روسی فردا بفهمه که شما مثلا از قیمت بازار گرونتر فروختیش، هم تو رو لعنت میکنه هم دین تو. سر اینجاست. هیچ موقع عدل و انصاف رو از دست ندید. یعنی قیمت بازار باشه. بازار قیمتش چقدره؟ همونقدر. اما مثلا بازار 2000 میفروشید ولی این چون روسیه قیمتها رو بلد نیست 3000، این ظلمه و گناهه. و این که موبایل دست دوم به جای دست اول بفروشی مثل همون تدریسه، این هم گناهه. باید مشتری بدونه که این دست دومه یا دست اوله. سلام بر شما، بفرمایید. سلام بر شما، بفرمایید. سلام علیکم. علیکم السلام رحمت الله. الو. بفرمایید. الو سلام علیکم. علیکم السلام رحمت الله. شهادتین میگم. الله قبول کنه. بفرمایید. خودتون معرفی کنید. اسماعیل هستم از گناباد. آقای اسماعیل از گناباد. گناباد تابع کدوم استانه؟ بله صدات نیست ضعیفه. گناباد استان کجاست؟ استان خراسان. خراسان رضوی، آخر استان خراسان رضوی. خراسان شمالی. نه استان رضوی. رضوی درست. از بیرجن نرسیده به بیرجن. آها بله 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 درست. بله بفرمایید. اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا رسول الله و لا غیر. خدا قبول کنه. چی باعث شد که شهادتین بگید و از که یعنی جرقی از کجا شروع شد؟ والا برنامه‌های خوب شما و کلیپاتون و دروغای زیاد اینا و عرضم به حضور شما دیگه اینا چیزی نداشتن. الله اسلام چیزی نداشتن. الله اکبر. همه رو به کفر و شرک به شرک مخالنی ها، یک گده کافر شدن، یک گده بیدین شدن و حال ما هم به خودمون حساب کردیم، دو تا چهارتا کردیم، دیدیم چیزی بهتر از خدا نیست، بالاتر از خدا چیزی نیست و در روز قیامت میتونیم جواب بدیم و جواب ما در روز قیامت ایه. ما خدای تو رو بالا تو رو خواندیم، کسی دیگر رو نخواندیم. ما انسان رو نخواندیم، هیچ کسی رو نخواندیم، ما فقط از تو خواستیم. الله اکبر. و عرضم به حضور شما اینجا از ابو اسما و تشکر میکنه از ابو اسما و چیز از کرج، کامبیز از کرج تشکر میکنم و یک دو تا سوالم از شما داشت. بله بفرمایید. یک سوال منیه که ما خیلی از خدا، از الله متعال چشم بخشایش الله داریم و عرضم به حضور شما فکر میکنم که در نظر خدا بخشیده هم و خدا ما رو مبخشه. به خاطر حال همه گناه کردیم، گناهکاریم، به خاطر گناهانمان خدا ما رو مبخشه. به توحید خدا رو صدا زدیم، همونطور که شما فرمود خدا غیوره، خدا غیرت داره، خدا کسی که او رو به یگانگی صدا بزنه با آتش جهنم نمیفرستش. حالا آیا این شیطون ما رو گول نمیزنه؟ این با تکبر نیست؟ چشم توضیح. یک سوالم ایه. بله. میخوام جواب بدین. بله. بعدش هم عرضم حضور شما ولی یک جا میخواستم برام دعا کنه که توی یک مخمسه افتاده انشالله به لطف الله خدا ما رو از همه بینندگان، از همه برادران خواهران میخوام در نمازشون برای ما دعا کنن که ما از شر اینها نجات پیدا کنیم. آمین یا رب. چشم. خیلی متشکرم از شما. سلامت باشید. خدا حفظتون. خیلی هم دوستتان داریم. سلامت باشید. خیلی هم ما دوستتان داریم. خدا حفظتون کنه. خیلی خیلی دوستتان داریم. شما قلب ما جا دارین، استاد ما این، بزرگ ما این و تمام برادران و خواهران دینی ما قلبا دوست داریم. تشکر میکنیم ازشان. حتی ما کسایی که به شبکه‌ها کمک میکنن، کمک مالی میکنن، ازشان تشکر و قدردانی میکنیم. پیشونیشان میبوسیم و در روز قیامت بنده گناهکار در روز قیامت شهادت میدن.
شهادت میدم که در روز قیامت منی که با خدا دشمنی و عناد کرده بودم و می‌جنگیدم، شما دست بنده را به لطف الله دست بنده رو گرفتین و بنده از این شرک و عناد و دشمنی با خدا دست برداشتم و در روز قیامت شهادت میدم که شما و کسانی که در این راه قدم برداشتین به ما کمک و یاری کردید. خدا حفظتون بکنه. سلامت باشین، امنی باشین. سلامت باشید. خدا یار یاور شما باشه. قربان شما. خیلی سلامت باشید. خدا حافظ و ناصر شما باشه. و السلام و رحمت الله و برکاته. خداوند اولا این شهادتین رو در میزان اعمالتون بنویسه که پیامبر خدا میفرمایند اگر شهادتین در یک کفه ترازو باشه و همه کائنات در کفه دیگه شهادتین هنوز میچربه و خداوند به خاطر این شهادتین و ایمانتون مشکلاتتون رو حل کنه و شما را و بقیه شهادتگویان را از شر شرارت پیشگان حفظ کنه. اما سوال اولتون، قسمت اول سوالتون که نگرش به رحمت خداوند داره نگرش بسیار درستیه. این تکبر که نیست چی، بلکه به مجرد اینکه انسان توبه کنه همه گناهانش پاک میشه جز حقوق مردم. خداوند بخشنده، نماز تا نماز، روزه تا روزه، حج تا حج، عمره تا عمره، همه اینا کفاره ما بینشونه و امیدوارم خداوند از ما و شما همه در بگذاره و ما و شما رو سرباز خودش قرار بده. سلام بر شما، بفرمایید. وایبر سلام بر شما، بفرمایید. بله بفرمایید. وایبر بفرمایید. صداتون یه خیلی ضعیفه. یا وهاب سلام بر شما، بفرمایید. سلام علیکم استاد. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. ابو حسین هستم. خوبین؟ سلامت باشید. آقای ابو حسین. محسن. آقای محسن ماشاءالله، حال شریف داره. اسممو عوض کردم استاد، اون اسم اصلیم روش بود، گفتم بله عوض که از نظر امنیتی دوباره گیر نمی. بله. چه کنیم از دست اینا. استاد اتاق تشریف نمیارین؟ اتاق من چیز آپدیت کردم ویندوزمو، الان پالتاک ندارم، باید چیزش کنم، باید دانلودش کنم. خیلی انشالله بخیر. امید خدا. استاد قرض از مزاحمت، من نمیدونم صدام پخش میشه نمیشه پخش نشه نه؟ نه اگر خواستید بعد از برنامه زنگ بزن. به همین شماره؟ به همین شماره. چشم. سلامت باشید. سلامت. درست بعد از برنامه. باش. قربان شما. خدا یار شما باشه. سلام بر شما، بفرمایید. وایبر سلام بر شما، بفرمایید. صدا ندارید. تلفن سلام بر شما، بفرمایید. سلام بر شما، بفرمایید. سلام آقای ملازاده. علیکم السلام و رحمت الله. چه گوشی رو بردارید؟ برداشتم، بفرمایید. سلامت بید.
نه چه اول پاوت مشکل خرید مکن وقتی چه اول چشه وقت مشکل خرید مکن نه ولی وقتی کلک بازی کنید زندگی سخته خیر انشاءالله توضیح ده انشاءالله در چونی حالتی اگر نتونه صبر بکنه زندگی به هر حال برای همیشه چشکار نبیتی دو نفر یه طرف و طرف به اصلاح بکنه اگر نبود جدا به وایبر سلام بر شما بفرمایید وایبر بفرمایید سلام بر شما بفرمایید سلام علیکم السلام و رحمت بفرمایید بفرمایید سلام بر شما بفرمایید سلام بر شما بفرمایید سلام دکتر خسته نباشید سلامت باشید شما من علی هستم از تهران آقای علی از تهران بفرمایید من دکتر تنها 6 ماه شیعه ارائه هستم خدا قبول کنه شما سلامت باشید محمد رسول الله خدا قبول کنه شما سلامت باشید دکتر سوال داشتم بله میشه تو قبر عمرم ببینم سلام بر شما بفرمایید سلام استاد خسته نباشید سلامت باشید ابو حسین هستم از احواز آقای ابو حسین از اهواز بفرمایید سلام علاوه بر اینکه تشهید بیتی بکنم اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله استاد سوالی داشتم بله سوالم این بود که وقتی تشهد چون که دو سه بار سوال کردم جواب درستی نگرفتم تشهد ما میگیم تشهد مثلا میگیم التحیات لله و صلوات و طیبات چرا با سلام بعد شروع میکنیم مثلا میگیم السلام علیکم النبی و رحمت الله چرا با همون وقتی میگیم تشهد چرا با اشهد ان لا اله الا الله شروع نمیشه نه برای که همچنین جبرئیل این چنین به پیغمبر یاد داده گفتم اینو خود پیغمبر هم همینطوری میخونده صحابه پیغمبر هم همینطوری میخوندن برای که جبرئیل اینطوری یادشون داده یعنی این تیکه جزئی از تشهده یعنی اول سلام شروع میشه بعد تشهد نه التحیات لله والصلوات والمبارکات والسلام علیک یا ایها النبی و رحمت الله و برکاته السلام علینا و علی عباد الله الصالحین اینه من منظورم اینه که چرا اینو میگیم چون که وقتی میگیم تشهد باید یه راست بریم بگیم اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله نه آخه این مقدمه آخه سلام شروع نه برای که این مقدمه بر تشهد خود اول شما اول حمد و سپاس خدا میکنید بعد بعد تشهد میگی همچنان که من شما مثلا قبل از که فاتحه رو بخونیم میگیم سبحانك اللهم و بحمدک و تبارک اسمک بعد میریم فاتحه رو میخونیم این مقدمه تمهیده پس این قانونی هست باید بله دست شما در سلامت باشید شما شهادتین گفتید بله من به قول معروف از هدایت شدگان قدیمی هستم کی هدایت شدید 4 سال استاد درست خدا قبول کنه بله از قربان شما علی جان به ابو اسما سلام میرسونم آقا ابو اسما خیلی دوست دارم سلامت باشید استاد شما هم دوست داریم خواهش میکنم نگهدارتون باشه خدا یار شما باشه خدا حافظ شما وایبر سلام بر شما بفرمایید
آقای دکتر میخواستم یه سوالی بکنم در مورد اگه خودتون رو اول معرفی کنید. من اگه یادتون باشه یه بار خودم رو زنگ زدم و گفتم ناشناس باقی بمونم چون اینجایی که هستم. نه اسم مستعار بدین. اسم مستعار. اسم مستعار که همیشه با همین اسم میایی. بذارید موحد از گیلان. موحد از گیلان، بله بسیار خوب. امروز یه صحنه‌ای دیدم توی محلمون، تعزیه خوانی بود، 2 نفر اونجا بودن، گفتم فیلم بگیرم براتون بفرستم. یه کاسه‌ای گذاشته بودن و یه میکروفونی هم دستشون و داشتن برای امام حسین میخوندن و کلا برای ائمه و اینا. دقیقا نزدیک خونه ما بود. به یاد شما افتادم اتفاقا، ولی خب بنابر اون جنبه‌های امنیتی حالا گفتم فیلم نگیرم بهتره. خواستم نظر شما رو در مورد این بدونم. و یه چیز دیگه هم، چون من از آدم دانشگاهی هستم و کلا با علم سر کار دارم، کتاب زیاد میخونم، مسلمانم هستم، موحدم هستم. از 18 سالگی وقتی که آداب و رفتار اینا رو دیدم شیعه بودم. از 18 سال پیش؟ الان 10 سال میگذره. آها درست. شک کردم خلاصه به آیین‌های اینا و یکتاپرستی رو انتخاب کردم. البته برنامه‌های شبکه شما، شبکه کلمه خیلی مؤثر هست و برنامه‌هایی که پخش می‌کنید وجداناً از تمام برنامه‌هایی که اپوزیسیون های ایرانی پخش میکنن، حالا شما که برنامه‌تون دینیه ولی اونا بقیه‌شون سیاسیه، چون شما یه جوری میشه گفت کار فرهنگی انجام میدید برای مردم، خیلی مؤثر هست و خیلی اینها رو ترسونده و ما آثارش تو جامعه داریم میبینیم. البته خب به علت اینکه اینها حکومت دینی اینجا متاسفانه تشکیل دادن و نام اسلام رو تحقیر کردن، تمام مردم یه جورایی میشه گفت نسبت به اون دینی که کلاس در جامعه توسط قدرت اشاره پیدا میکنه تا حدی مورد سوال توی ذهنشون و دنبال تحقیق کردن هستن که بفهمن چی به چی. مثلا بعضیا تو مسیر شبکه شما قرار میگیرن و به لطف خدا موحد میشن و راه درست و زندگی رو در میابن. میخواستم ببینم نظر شما در مورد این فلسفه و فلسفه های غرب از اون ابتدا تا آخر، فلسفه اسلامی، ملا صدرا، البته هر کدوم رو که وقت میشه و میتونید جواب بدید ممنون میشم. ملا صدرا میگن یه فلسفه‌ای داره، در مورد اینا صحبت کنید برای ما. در مورد یه چیز جدیدی هم الان اومد که خیلی وقته، از اوایل قرن 20 اومده، میگن آتئیست. اینا خدا رو قبول ندارن و کلا آدابی که ارائه میدن انسانیه، ولی من بهشون خیلی شک دارم. خواستم مورد این هم یه خورده برای ما نظر بدید، خیلی ممنون میشم. و آخرش هم از شما سپاسگزاری میکنم و از صبر شما تشکر میکنم که جلوی اینها واقعا مقاومت میکنید. به اینا هم خورده نگیرید، اینا نادان هستن بلا نسبت شیعیان موحد که ممکنه توی شیعیان آدمای جان خانواده من فقط به خدا اعتقاد داشته باشن، اینا رو آدمای خوبی بدونن، ائمه رو، کل پیغمبرا رو، خلفا رو، همه رو انسانای نیکی بدونن، ولی شیعه باشن و دوستدار اهل بیت باشن، هیچ اشکالی نداره. میخواستم یه چیز دیگه هم مثلا اگر یک شخصی یک دین دیگه ای داشته باشه، مثلا بهایی باشه یا اصلا مسیحی باشه، کاتولیک، پروتستان، ارتدوکس یا هر چیزی دیگه ای باشه، ولی آداب انسانی باشه، رفتار اسلامی داشته باشه، یا به جنبه اسلامیش که نام اسلام برگرفته از اون تسلیم بر برابر حقیقت باشه،
اگه اشتباه نکنم شما تصحیح بفرمایید. تسلیم برابر حقیقت و واقعیت باشه، آداب انسانی داشته باشه، ولی آداب اسلامی رو به جا نیاره. نظر اسلام در مورد اون چیه؟ اون رو فردش نه. خیلی ممنون. سلامت باشید. زنده باشید. خدا حفظتون کنه. من همچنین و خوشحال شدم از سخنان جذابتون. تجربتون که تجربه توحیدی خوبی بود، لیکن راجع به سوالاتون راجع به فلسفه مولا صدرا، علامه اقبال لاهوری میگه که ایشون دوباره وطنیت رو زنده کرد. میگه آتش پرستی دوباره در لباس تشیع از خلال فلسفه مولا صدرا آمد بیرون و عموما فلسفه در مقابل دین موضع خوبی نداشته، به این معنا که وقتی به غیبیات دخالت کرده این دخالت ها فلسفه رو عقیم کرده. اما در امور مادی، در امور طبیعی فلسفه کارش خوبه، بررسی علوم مثلا. اما شخصی اگر آداب اسلامی نداشته باشه لیکن تسلیم حقیقت باشه، چون شخصی به اسلام میرسه. اگه تسلیم حقیقت باشه به اسلام خواهد رسید خود به خود. یعنی اما موضوع اسلام اینه که مسیحی باشه، یهودی باشه، مهم نیست. بلکه دین چیز اختیاریه، چیز قلبیه و اینا رو نمیشه به زور کسی رو وادار کرد. انسان باید قانع باشه تا دین رو بپذیره. سلام بر شما، بفرمایید. سلام دکتر جون، حال شما خوب است؟ سلامت باشید جناب علی. محمد احمد اصفهان، دوباره مزاحمه دو میشم. خواهش میکنم، مراحمی داریم. بابا من یه سوال بفرمایید. ببخش بنگاه شما رو حرف میزنم، شما تا پدرمی دکتر جونم بابا جون، من یه سوال از داشتم. اگر یه ریستار بکنید دوباره زنگ بزنید، صداتون کلی از بین رفت متاسفانه. آقای کریم سلام بر شما، بفرمایید. آقای کریم بفرمایید. سلام بر شما، بفرمایید. الو. بله. سلام مولا زاده. علیکم السلام و رحمت الله. خوبی شما؟ خیلی متشکرم جناب علی. من محسن هستم از تهران. آقای محسن از تهران، بفرمایید. آقای مولا زاده، من یه سوالی داشتم. بفرمایید. مگه الو. بفرمایید. مگه شما حضرت محمد قبول دارین؟ چه سوال احمقانه یک میکنید؟ یه سوال بالاخره. نه احمقانه، این سوال خیلی احمقانه. ما شب روز بر محمد درود میفرستیم، میگه قبولش داری؟ خب درسته. خب مگه محمد نگفته که بعد از من علی؟ هرگز هم چه حرفی نزده. میگه تو کتاب شما نیومده من گفتم مولایی علی مولایی اوست. آقا مولا اولا بعد از من ربطی نداره، بعد خود علی حرف فهمید یا نفهمید؟ بله فهمیدش، درسته؟ بله. پس چرا قبولش نکرد؟ چرا مردم وقتی که خودش میگه مگه تو نهج البلاغه نیومده که حق منو نهج البلاغه 400 سال بعد نوشتن، برای خودش نوشتن. ولی اجازه بده شما آقا، اجازه بده نپر تو حرف. خود علی در سقیفه بنی ساعده که مردم دارند خلیفه تعیین میکنن، چرا نگفت بهشون که آقا پیغمبر ما خلیفه معین کرده، چرا شما خلیفه تعیین میکنی؟ علی خدای نکرده خاکم بدن لال بود، شما بلدید حرف بدن، چرا رفتی؟ چرا فرار کردی؟
خب این آقای مولازایی شما 2 بار تماس گرفتی لیکن قطع شده شما زود قطع میشه چرا؟ الو بفرمایید. سلام آقا. علیکم السلام و رحمت الله. بفرمایید. جناب لازم سوال داشتم. خودتون رو معرفی کنی اولا. آرارات هستم. آرارات از تهران. آقای آرارات آقای آرارات از تهران بفرمایید. تلویزیونتون رو ببندید. رامان یه لحظه الو. بله بفرمایید. الو جناب لازم کاراتون درست کنید بعد زنگ بزنید. سلام بر شما بفرمایید. الو جانم بفرمایید. سلام بر شما بفرمایید. الو الو جناب صدا ندارید چیکار کنم؟ الو بفرمایید. سلام علیکم آقای دکتر. علیکم السلام و رحمت الله. سلمان هستم آقای دکتر. آقای سلمان هستم آقای دکتر. 2 تا سوال داشتم از خدمتتون آقای دکتر. بله. عرض که آیا محاسن جزء واجبات یا جزء مستحبات؟ بله. الو این صدایی که به شما هست ببندید رو. آقای دکتر آیا محاسن جزء واجبات یا مستحبات؟ چشم توضیح میدم. سوال دوم آقای دکتر سوال دوم داشتم. بفرمایید. آیا محاسن آیا دودل شما خب این بی‌تربیت و بی‌شرفیه. اینا این روزاست شماره امریکا استفاده میکنن. با امام زمانشون باراک حسین اوباما دوست شدن نه؟ سلام بر شما بفرمایید. علیکم السلام و رحمت الله. صداتون رو بلندتر کنید لطفا. سوال داشتم دکتر. بفرمایید. زن و بچه آدم جفتش بگیره تا 5 سال حکمش چیه؟ چشم توضیح میدم. پدرزن اگه حکم زن و بچه بگیره باید رفت دادگاه شکایت کرد بینشون فیصله کنه. قضیه طولانیه. سلام بر شما بفرمایید. سلام آقای مولا زاده. علیکم السلام و رحمت الله. ایمان هستم. ببخشید دوباره مزاحم شدم. به به آقای ایمان. ابو اسمام در انتظار شماست. پشت خطه. آره زنگ زدم طاقت نیاوردم. کارو خوبی کردی. گفتم آقای ابو اسمام سلام برسونم. خوشحال شدم خیلی وقتی زنگ زد خیلی خوشحال شدم. امیدوارم یه روز بتونم این دعایی که من کرده جبران کنم. اگه میشد دعوتش کنم شیراز، مشکل امنیتی نداشت بیاد شیراز ببرمش جای دیدنی، البته بغیر از شاچراغ و قبرستون و اینا. اینجا نه
جای شرک نه، جای خوب دیدنی ببرمش و این لطفش جبران کنم انشالله. بعدم یه چیز دیگه هم میخواستم، ایشونی که زنگ زدن گفتن حضرت محمد و مثلا شما میشناسین، اگر شما واقعا دنبال حقیقتی کتاب آقای برقی تابشی از قرآن، اگه اسمشو درست گفته باشم قول نشده باشه، درسته بله، اونو اگه بخونی تمام شبهاتش چیه قشنگ با تفسیر مشخص شده، که البته تفسیرهای بهتری هم هست که من اگه دارم بیشتر تو سایت عقیده میگردم و چیزهای بهتری هم پیدا میکنم و دوست دارم به جوانایی که مثل خود من بگم که این سایت عقیده خیلی هم راحت با فیلتر شکن باز میشه، همه کتاب ها هست، قشنگ سرچ میکنی، تمام اطلاعات کامل میکنی در مورد حضرت علی، در مورد حضرت عمر، در مورد حضرت عثمان و قشنگ متوجه میشیم. این کانال برای هدایت ما و من خیلی از شما تشکر میکنم که من فرصت دادی. البته دوست دارم حد اکثر دستن 2 روز یه بار تماس بگیرم که زیاد وقتی بقیه رو نگیرم، چون میدونم جوانان دوست دارم با شما ارتباط برقرار کنن و وقتی شما رو میبینیم مثلا از موقعی که برادرم با شما آشنا شدیم از رنگارنگ، خب برنامه رو کم و بیش دیگه میکنیم، کم کم علاقه من شدیم و اومدیم جلو. خیلی روحیه ما تاثیر گذاشت. درسته من میگم قبلا شرک نبودم، جز اینا نبودم، ولی خب چیزی که مشکلی داشتم که باید پیداش میکردم و خلاصه از شما تشکر میکنم. بخشی باز وقتتون رو گرفتم. ابو اسمان جاش رو چشم خیلی مخلصشم. به قول شیرازی ها دمش گرم. همچنین شما زنده باشید. قربونت برم. اگه کاری نداری خدا یار شما شد. خیلی متشکرم. خدا قربونت برم. ممنون. خدا برسانید. آقای ابو اسما، اینم دوست شما آقای ایمان موحد، بفرمایید. السلام علیکم آقای ایمان عزیز، خوشحالمان کردی. انشالله من اشم موحد داریم، بچه ها میگن بابا الان فردا برو یک ماشین وانت وسایل بیار برام همیشه. آقای ملازاده این اتاق گذاشت نوشتن اتاق ملازاده، اتاق من پاکش کردم پاکش کردم از آقای ملازاده وزیر پیش ما هست. کور خوندن آخوندهای لال و کور خمسخوار کجا هستین بیان؟ مردم همش مهم میشه. این نمی‌دارین یک مسجدی در تهران باشه، چون مردم یاد اونجا نگاه میکنن، سنی ها میبینن موحد میشن. ولی این تلویزیون کمرتون شکنده. آقا بگی نهج البلاغه، این نهج البلاغه شما نامه شماره 35 چجور میگه به وقتی ابن منجم ملعون الرافضی مثل شما حضرت علی بشادر میگه در وصیتش، من عربیشو میخونم، من میدونم برادران میفهمن عربی چی. این حضرت علی به اولادش میگه اوصيكم بتقوى الله وان لا تبغي الدنيا وان بغتكما دنیا ول کنین، اگر اون شما خواستن شما نخواهید. هنا میگن حکم مخواست، حکم مخواست، خلافت مخواست. ولا تأسفا علي شيء منها زوا، هیچ چیزی از دست شما رفت چیز نخوری عنكما. وقولا بالحق، حق بگوین، مثل این دو گروگا. وعملا للأجر، اجر کنی. وكونا للظالم خصما، بر ظالمان دشمنی کنید. وللمظلوم عونا، اهل سوریا چی براشون مونده؟ خودت میکشی، خودت میکشی، یا کاش دست برداری از اینا. این حضرت علی اینو میگه اوصيكم وجميع ولدي واهلي ومن بلغ كتابي بتقوى الله تقواكم. نقف بابا امام زمان وشي امركم وصلاح ذات بينكم، فاني سمعت جدكما صلى الله عليه وسلم يقول صلاح ذات
البين أفضل من عامة الصلاة والصيام. اگر دوستی با دو نفر کنید الدنیا چیز بهتر است. در آخر میگه الله الله في الأيتام، الله في القرآن. أخونا میگن قرآن محرفة. لا يسبقكم بالعمل به غيركم، لا يسبقكم بالعمل به غيركم. کسی جلو شما بیشتر نرد به قرآن خوندن. خدا شما باید جلو صدقه بگیری. الله في الصلاة، الله نماز بخاری. اینا میان مسجدی نمون در عراق، همه مال سنت خرابش کردی، دزدیدی. آقای ملا داده خدا شاهد، دهات اهل سنت میرن گوسفنداشان میارن در عاشورا چیزش میکنن. این خیر امام حسینه. آقایان شما برادران شیعه پولتان میاد در سوریه، افغانی ها میفرستن پول بیشون میدن برون مردم چیز کن بکشین، ملت سوریه بکشین. این پولتان اونجا. والله و بالله شما مسئولیت ایرانیان، چه سنی باشه چه شیعه، همه تون مسئولین. جلو این ملعونا چادرها میذارن در خیابان ها. کمک کنین، با چیز کنین، با شر کمک کنین سقوط نکند. والله و بالله غیر ملا زاده زنهای بدبخت در عراق شیعیان میان آواره هستن، داعش بعضیشان فرار کردن، میان میگن در خانهشان کمکتان نمیکنین، بیان سیخه کنین. با کی سیخه کنین؟ با شرفیم. شما داعش کار نکرده، شما میان اینجوری میکنی؟ نه، شما شیعه نیستی، باید بیاید سیخه کنی. افغانی و پاکستانی اونجا جهاد میکنن بر علیه اهل سنت، ملت سوریه میکنن. باید وقتی میان مرخصی نمیتونن برن افغانستان، اینجا شما بیان باید سیخه کنی. لعنت الله بر پدر و مادر خامنه‌ای. مردمو بیشرف کرده، مردمو آواره کرده، مردمو کشته، نه مساجد گو. آخه شما با چی همیشه با دشمنان اسلام هستین؟ لعنت خدا بر شما خدای مفتخر. کافیه بزنین ملت آزاد بشه. آخه آقا ملازم چی میگه در باره قرآن میخوانه براتون. این آیه، این سوره غافر میگه و یا قوم ما لی ادعوکم الى النجات وتدعونني الى النار تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. خدایا انتقام بگیر خامنه‌ای. مردم بیچاره کردی، کافیه بس دیگر. ای مجوسی ملعون. خدا حافظ. خدا حافظ شما. سلام بر شما، بفرمایید. سلامت بکنم خدمت شما جناب آقای دکتر، خسته نباشید. سلامت باشید آقای محمد، حال شما چطوره؟ قربونت برم، شما خوب هستین استاد؟ سلامت باشید. استاد خیلی تشکر میکنم. شما امشب راجع به زندگی نام حضرت عمر ابن خطاب صحبت کردین، هم امشب هم دیشب. قبلش هم راجع به حضرت ابوبکر صحبت کردین، حضرت سلمان فارسی. خیلی خواستم از شما تشکر کنم استاد. سلامت باشید. فقط استاد بله. شما دیشب یادتون رفت جواب سوالی منو بدین؟ یادتون رفت؟ چی بود؟ سوالی منو یادتون میاد؟ سوالتون چی بود؟ یادم رفت. راجبی یادتن امام شیعیان که اینا امامان اهل سنت هستن، از خود حضرت علی تا امام حسن عسکری همشون اهل سنت بودن. اینا رو گفتم. این شک اینا رو دیشب گفتم، شما نشنیدید پس. استاد اینا همشون اهل سنت بودن، هیچ شکی درش نیست. بدون شک. و فقط خواستم اینه شما بدونم که این 11 نفر حالا بعد امام حسین مثلا امام سجاد، جعفر صادق، امام رضا هیچ فکر الشیعیان الان نداشتن که یعنی مثلا یه انحرافی رفته باشن. دقیقا همین فکر عقیده داشتن که ما اهل سنت داریم. مثلا خواستم زمان عقیده غیر از این نداشته باشن. خب مثلا خواستم اینو بدونم استاد. یه چیز دیگه هم از استاد، به خدا شرمنده مزاحمتون میشم. خواهش میکنم، سلامت باشید. حضرت علی وقتی امام حسن و امام حسین در خونه حضرت عثمان گذاشته نگهبان باشن، حواسشون به حضرت عثمان باشه، تو تاریخ اومده که برگشتنه که امام حسن خبری شهادت حضرت عثمان به حضرت علی داده،
حضرت علی زده تو گوشی ما هستن که چرا گذاشتی اتفاق بیفته. نمیدونم حالا تو گوشی حسن زده یا تو گوشی ما هسته. فقط میخواستم بدونم اینا واقعیت داره یا نه. دستتون درد نکنه. سلامت باشید. خدا حافظ. بعد اینا از مسلمات تاریخه، لیکن اون نقطه اولی که همیشه من روش تکیه میکنم که ائمه اهل بیت همشون بدون استثناء از علی تا امام حسن عسکری اهل سنت و جماعت بودن. بچه هاشون رو به اسم خلفا مینامیدن، خلفای اربعه. لیکن شیعه در اختلاف اندازی مصلحت دنیوی داره، مشکلش اینجاست. سلام بر شما، بفرمایید. سلام علیکم حاج آقا، شب شما بخیر. آقا بر شما بخیر باشه. ببخشید من محمدی هستم، از کردستان تماس میگیرم. آقای محمدی از کردستان، بفرمایید. بله، یک سوالی داشتم خدمتتون. من کارگر ساختمان هستم. تقریبا از یک سال پیش تا الان جمعا حساب کردن کلا 4 ماه کار داشتم. بعد اسم من نوشته بودم برای مسکن مهر که بهم خونه بدن، ولی متاسفانه مسکن مهر پول ما رو خوردن بردن و الان فامیل اقوام پول زکات و پول صدقه شون میارن میدن به من هم قبول نمی کنم. آیا پول صدقه و زکات به من میرسه یا نه؟ من 2 تا بچه‌ام دارم، خونه و زندگی هیچی ندارم متاسفانه. چشم، توضیح میدم. ممنون، دستتون درد نکنه. سلامت خیلی باشید. ممنون. خداحافظ. خدا شما را غنی و بی‌نیاز کنه. لیکن مادامی که درآمدتون از خرجتون کمتره، زکات برای شما جایزه. زکات عموما بر چنین افرادیه. سلام بر شما، بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله جناب دکتر. علیکم السلام و رحمت الله. خودتون رو معرفی کنید لطفاً. من هدایت الله هستم، از ایران تماس میگیرم. بله بفرمایید. خواستم از برنامه خوبتون تشکر کنم جناب دکتر. ما بیننده برنامه شما هست با خانواده. خواهش میکنم. خواستم تشکر بکنم از برنامه خوبتون. سلامت باشید. خیلی متشکرم از شما، محبت کردید. سلام بر شما، بفرمایید. علیکم السلام و رحمت. جناب الو، بفرمایید. الو، بفرمایید. الو، سلام. رضا هستم از بروجه. آقای رضا از بروجه، لطفا صداتون رو بلندتر کنید، صداتون ضعیفه. آقای رضا از بروجه، صداتون رو بلندتر کنید. سعادت گو هستم. الله اکبر، بفرمایید. اشهد ان لا اله الا الله. بله. و اشهد ان محمد رسول الله. علیه السلام و علی آله و صحبه الکرام. چه باعث شد که شهادت بگید و از کی این برنامه ها رو نگاه میکنید؟ بهمن پارسال شروع به این برنامه ها کردم و بله. کلیپ قدیر خون رو نگاه کردم. بله. جراقی از اونجا شروع شد. بله. خدا قبول کنه انشاءالله. خداوند شما را راهنما و پیشوای بروجه بگردانه. متاسفانه شما صدای من رو نمیشنوید، ولی به هر حال انشاءالله که میلیون ها انسان برای شما دعای خیر میکنه. خداوند موحدان را، شهادتگویان را برکت بده و روز بیشترشون کنه و اونها رو از شر و گزند مشرکان حفظ کنه. سلام بر شما، بفرمایید. علیکم السلام و رحمت الله. میشه گوشی رو بردارید؟ برداشتم، بفرمایید.
بله برداشتم، بفرمایید. بله نه، سحر اینجوری نیست. این تنبلیه، سحر اینجوری نیست که. سلامت باشید، خداوند توفیقتون بده و کسالت از شما برداره. سلام بر شما، بفرمایید. الو، سلام آقای مولازاده. علیکم السلام و رحمت الله. آقای مولازاده جانم، خودتون من درباره این آقای ابو اسبا می‌خواستم صحبت. خودتون رو معرفی کنید. من محسن هستم از تهران. آقای محسن از تهران، بفرمایید. درباره آقای ابو اسبا. چرا مگه این آدم خطرناکیه. چرا خطرناکه؟ 1 سال پیش عضو گروه داعش بوده. از این غلطا نکن، از این غلطا نکن بچه، نفهم. تو 098 دوستان اجازه بدید 935 908 85 03 2098 935 908 85 03. یک شهادتگو، 2 شهادتگو بیاد، اینا دیوانه میشن. به هر نحو باید بیان اینجا بر لجنکاریشون. همین آقا نوشته که من سوال علمی دارم. خاک به سرت. سوال علمی همینه؟ سلام بر شما، بفرمایید. سلام. سلام بر شما، بفرمایید. خوب سلامتی. سلامت باشید، بفرمایید. شما؟ من ابو محمد هستم، از بلوچستان تماس میگیرم. بله بفرمایید. میبخشی آقای دکتر، این کسی که تماس گرفت برای اهل سنت، ما هممون این 11 امام که اهل تشیع مال خودشون میدونن، این امامان اهل سنت هستن. همگی پیرو راه روش سنت نبوی هستن و ما هم خودمون رو که پیرو راه روش محمد صلی الله علیه و سلم میدونیم، اینا را جز امامان خودمون میدونیم، به جز یک شخصی اون هم اون مهدی موعودشونه که هنوز متواری شده، نتونسته برایشون کاری انجام بده. هر زمان که این مهدی برایشون ظهور کرد، این مهدی فرار کرده، این ما امام خودمون نمیدونیم. بقیهشون که همه امامان اهل سنت هستن. عزیزم یه چیز جدید بگین. اینا رو که گفتیم، وقتی شما مطلبی رو میگی چیز جدید بگی که بر معلومات گویندگان بیفزایه. تکرار و مکررات فایده نداره. آقای واحد از بگرام، بفرمایید. سلام علیکم، شب شما بخیر آقای ملازم. علیکم السلام طلا، شب شما بخیر باشه، بفرمایید. سلام آقای ملازم باشه. یک سوال داشتیم در رابطه به یک حدیثی از نقل شده بود در صحیح بخاری و مسلم، حدیث 930 و حدیث 875 در رابطه به یکی از در جریان خطبه که حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم بوده، کسی داخل مسجد شده بود و برای گفت که اول 2 رکعت تحیت المسجد یا 2 رکعت نماز بخونید بعداً بشینید. و امروز ما جای بحث ما شد و کسی دیگه گفت که نه، در داخل در جریان خطبه حتی جواب دادن سلام هم یعنی جواز نداره.
و اینجا یک مسئله تو ضد نفیس است. سلام که در وقت نماز هم انسان حق داره جواب بده تا چه رسه به خطبه. خب یعنی مثلا گویا اگر در مسجد نشستی و کسی میاد سلام میتنه، بله نه ولی سنت اینه که انسان وقتی داخل مسجد میشه در امام خطبه میخونه سلام نده، فقط 2 رکعت نماز تحیت المسجد بخونه و بشینه. و گویا اگر مثلا سهوا سلام میده؟ جناب سهوا یعنی سلام میده مثال. نه اگه سلام داد مردم با اشاره سلام جوابشو بدن. خب اینا اینجا یعنی به خاطر از اینکه یکم که بباشین زحمت خوندن شما را که شرح بیشتر اگر بده که دیگه توضیح کنم یعنی مسئله تحیت المسجد. آره و کسی که امروز بحث کرد در رابطه با این مسئله گفت همون نفر دمون عصر زمان وقتی که داخل مسجد شده بود همون فقیر بود و خاطر از اینکه لباسای مثلا ژولیده داشت چه قسمی که مردم گویا نکنن. اینا تعبیرات بنی اسرائیل، هیچ کدوم اینا درست نیست. اگر امکان داره یک کمی که شرح بیشتر توضیح خواهم داد. اذا دخل احدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين. هر کدوم از شما وقتی داخل مسجد میشید نشینید مگه اینکه 2 رکعت نماز بخونید. این 2 رکعت نماز رو تحیت المسجد میگن که واجبه. حتی اگر امام خطبه هم خوند این تحیت المسجد واجبه. سلام بر شما، بفرمایید. وایبر سلام بر شما. حال شما خوب هست؟ سلامت باشید جناب علی. من محمدم چند دقیقه پیش با ازون تماس گرفتم، مثل اینکه متوجه سوال من نشدید جناب آقای دکتر. شما داری ادای محمد رو در میارید، محمد نیستید. من نه، ما محمدم از پایتخت شیخ قربونت برم. خود محمدم عزیزم. درست، بله بفرمایید. بفرمایید. دکتر جون من سخنرانی آیه الهی قوم شیعی و کتاب آقای شریعتی و آقای عبدالکریم سروشو گوش میدم. نظر شما درباره این افراد چیه؟ آیا ادامه بدم ندم؟ خواستم نظرم بپرسم. نظر شما در این باره چیه؟ خیلی ممنون، شبتون خوش. نفر اولی گفتی کیه؟ چیز کرد الهی قوم شیعی یه صوفیه و حرف عمومیش خوبه، حرف عقیدتیش خوب نیست، حرف اجتماعیش خوبه. مثل آقای سروش یه نفر قالی در ولایته، حرف عمومی سیاسیش خوبه، حرف عقیدتیش که راجع به ولایت میزنه خوب نیست. به جای اینها کتابای آیت الله برقعی رو بخونید، کتابای قلمداران رو بخونید، کتابای شیعیان علمای شیعه هدایت شده رو بخونید. دکتر موسی موسوی، احمد کسروی، آیت الله برقعی، استاد مصطفی حسینی طباطبایی که به نظر من ایشون اعلم علمای ایران از سنی و شیعه. به نظر بنده آقای طباطبایی از سنی و اعلم علمای اهل سنت و اهل شیعه در ایران و سایتش هم سایت خوبیه در رد بر اسلام ستیزان. مرجع یعنی تقریبا کسی دیگه به گردش نمیرسه. وقت اونقدر گرانبهاست انسان باید به چیز گرانبهایی پرش کنه. دقت می‌کنید کتاب احمد کاتب خوبه، کتاب دکتر موسی موسوی خوبه و این سری کتاب ها رو شما الان کتاب‌های عقیده سایت عقیده رو بخونید یه عمر لازم داره، یک عمر. دقت می‌کنید اما اینا که شما ذکر کردید هیچ کدومشون چنگی به دل نمیزنن. برای وقت کشی خوبه. برای وقت کشی. بله. سلام بر شما، بفرمایید. سلام بر آقای ملازاده گل. حال شما چطور آقای ملازاده؟ سلامت باشید جناب علی. من عبدالرضا بچه افغانستان برای شما تماس میگیرم. آقای عبدالرضا؟ بله هر موقع برای شما تماس میگیرم. بله. از ایران زنگ بزنم. بله. چرا اسمتون عبدالرضا؟ این اسم شرکیه، عبدالله بذارینش یا خود رضا بذارینش؟ عبدالرضا اسم شرکیه. در اسم عبدالرازق نام داره، اینجا عبدالرازق اسم منه. عبدالرازق درسته. ایران آمدی نام شرکی گرفتید ها؟ از شرکستان متاثر شدید. نه خواهش میکنم آقای ملازاده، من خدایی یک آدم هستم
هستم آقای مولازاده من به دین خود محکمم یعنی تا من جایی که فکر کنیم من دین خوردیست دارم خب اگه دین خود محکم باشه، اگه دین خود محکمید که خدا محکمترت کنه، اسم توحیدی بذار، اسم شرکی نذار، نه عبدالنبی بذار نه عبدالرضا. بعد بفرمایید. باشه چون آقای مولازاده همین یک سرکاری بودم سرکار گفت اسم تو چیه گفتم عبدالرازق بگه نتونست بگه همین اسم ما بون مباله و سوالا. بله. آقای مولازاده یه سوال هم دارم. سوالم همینه که آیا با خواستگری حضرت علی رضی الله تعالی عنه کی رفت خواستگری کرد بریو؟ چشم توضیح میدم شاید. دختر ابوبکر صدیق و مهریه‌ش هم ابوبکر داد و الان این نفرین های رافضی سب و شتمش میکنن. سلام بر شما، بفرمایید. سلام آقای مولازاده. علیکم السلام و رحمت الله. جناب علی. آقای مولازاده عزیز، ما یک خانواده مسلمان هستیم. جناب علی. من مسلمانم، اسم مستعار میدم. بله بفرمایید. من گوشی رو میخوام بدم با مادرم صحبت کنیم. بله بفرمایید. الو سلام آقای مولازاده. علیکم السلام و رحمت الله. بفرمایید خانم. خوب هستین شما؟ سلامتی، خسته نباشین. خیلی خوشحالم صداتون رو دارم میشنوم آقای مولازاده. سلامت باشید، لطف دارید. از چه شهری زنگ میزنید؟ ما از اطراف خراسان رضوی زنگ میزنیم، نزدیکای تایوان. بله بفرمایید. خوبین آقای مولازاده؟ خیلی خوشحال شدم صداتون رو شنیدم. ما الان چند ساله داریم برنامه‌تون از شبکه رنگارنگ داریم میبینید. سلامت باشید. خودتون از اهل سنتید یا از شیعیان موحد؟ من والا خودم شیعه بودم، بعد موحد شدم. شوهرم اهل سنت بودن. من خودم ایرانی ام، شوهرم افغانی ام. ماشاءالله، خدا توفیقتون بده. خدا برکتتون بده. زنده باشه. بچه‌هام هم همه الان داریم یه کاری میکنم، جوری دارم تربیتشون میکنم که موحد باشن. ما گرچه در داخل شرکستانیم، خیلی اینجا همه مشرکن. بله. خیلی خوشحال شدم آقای مولازاده صداتون امشب شنیدم. خیلی استرس دارم. شما واقعا پدر موحد ایران هستین، شما پدر توحیدین آقای مولازاده. یعنی با خنده های شما ما خنده میکنیم، با گریه های شما ما گریه میکنیم آقای مولازاده. سلامت باشید، خدا حفظتون کنه. خیلی خوشحال شدم صداتون رو شنیدم آقای مولازاده. یک دنیا ممنون. سوالی اگه باشه در خدمت هستم آقای مولازاده. عرضی نیست. خیلی متشکرم. خدا یار یاور شما باشه. متشکرم. از دعای خیرتون ما رو فراموش نکنین آقای مولازاده. با امید خدا. این جرقه هدایتتون چطوری شروع شد؟ والا آقای مولازاده من یک مولوی بودش، رفتیم افغانستان هرات، اون باعث شد گفت که شما که یه خورده تحقیق کنین در مورد این مثلا دین اسلام و اهل سنت اینا. بعد خیلی من زیاد دنبالش نبودم، ولی از وقتی که برنامه‌های شما شروع شد و برنامه شما رو ما از رنگارنگ دیدیم، بعد واقعا دیدیم مسلمانی واقعی تو اهل سنته. یعنی واقعا دین خالصیه، بی هیچی آقای مولازاده، هیچ بدی داخلش نیست. واقعا خالص دین مسلمان، یعنی دین خیلی خاصیه واقعا. الحمدلله. دین اینه، اسلام اینه. این دلیل دوستی خداوند بر شماست که دست شما رو گرفته. ما خداوند شوهرتون خیر بده. متشکرم آقای مولازاده. یعنی آقای مولازاده انقدر من از خدا متشکرم آقای مولازاده که واقعا خدا منو خیلی دوست داشته که من اومدم تو این راه آقای مولازاده. من خیلی مشرک بودم، خیلی گمراه بودم آقای مولازاده. یعنی الان انقدر خدا رو 1000 مرتبه شکر میکنم. خیلی مثلا گناه ها رو یعنی شاید انجام داده باشم، ولی از وقتی که این با این دین و با این پاکیت آشنا شدم، واقعا خدا رو 1000 مرتبه شکرت میکنم. واقعا آقای مولازاده خدا رو شکر. خدا دستتون رو بگیره انشالله. خود شما موحد شدید، شوهرتون اسم شرکی گذاشته، نگذارینش که اسم مستعار شرکی بذاره. نه اسممون مسلمونه آقای مولازاده. اسم خودم که زهراست آقای مولازاده. بله
خدا توفیقتون بده. دستانو بگیر انشاءالله. زنده باشین. دعا کنیم برامون آقای ملازده. من الان پسرم توی مدرسه همین به حساب اهل تشیع داره درس میخونه، خیلی خودشو کنترل میکنه آقای ملازده، خیلی. یعنی الان دخترم 9 سالشه میاد برام تعریف میکنه، میگه مامان من اصلا اینجوری نمازا رو قبول ندارم مامان. بله. خدا دستان بگیره و بذارین بچه هاتون تلویزیون ها رو نگاه کنن، تلویزیون های توحیدی نگاه کنن. اینا بهترین، این تلویزیون ها جای هر معلمی رو میگیره انشاءالله. متشکرم آقای ملازده. بله یک دنیا ممنون. انشالله که خدا شما رو عمر با عزت بده، انقدر عمر داشته باشین که شما روزی واقعا موحد شدن کل مردم ایران ببینین آقای ملازده، چون شما واقعا زحمت میکشین آقای ملازده. سلامت باشید. خیلی خیلی متشکرم از شما. به نظر من و خانواده‌ام میگیم آقای ملازده شما پدر، یعنی مهدی آخر زمانی که میگن شما هستین آقای ملازده واقعا. زنده باشید. خصوصا شماست. زنده باشین آقای ملازده. خیلی خوشحال شدم صداتون رو شنیدم آقای ملازده. ما الان 8 سال داریم میخوایم بهتون زنگ بزنیم، امشب یعنی همینجوری پسرم گرفت یهو شمارتون گرفته شد دیگه. سلامت باشید. وایبر کارو آسان‌تر کرده. آره آقای ملازده. خب خوشحال شدم آقای ملازده. از دعای خیرتون من و خانواده‌مو فراموش نکنین آقای ملازده. سلامت باشید. خداوند شما را سعادتمند و خوشبخت بگردانه. خدا یار یاور. متشکرم. خسته نباشین. خداحافظ شما. خداحافظ شما باشه. اما راجع به مهدی آخر زمان، هر کدوم، هر مسلمانی وظیفه داره که یک مهدی باشه. هر مسلمانی. وجعلنا للمتقین اماما. قرآن میگه که دعا کنید که خداوند ما و شما را امام اهل تقوا بگردانه. سلام بر شما، بفرمایید. سلام بر شما، بفرمایید. بفرمایید جناب. خسته نباشید. سلامت باشید. شما؟ ما حسین هستم از مینا. آقای حسین از مینا، بفرمایید. بله، من درباره دعا میخواستم، اهل سنت هستم، درباره دعا میخواستم یه چیزی در موردش بفهمم. چشم. سلامت باشید. دعا نیاز انسان به خداونده. هر چی را که نیاز دارید از خدا بخواه. هر چیز را صحابه پیغمبر بند کفششون از خدا میخواستن و از هیچ کس دیگه نخواه. وقتی دست به سوی خدا دراز میکنی، دست به سوی گدایان دراز نکن. و انتم الفقراء الی الله. همه بشر گدایان دربار خدا هستن. وجهتون یکی باشه، قبلتون یکی باشه، معبودتون یکی باشه. سلام بر شما، بفرمایید. سلام بر شما، بفرمایید. سلام. الو سلام. علیکم سلام رحمت الله. بفرمایید. ملازده. بفرمایید. خسته نباشید. سلامت باشید. شما؟ از سنندج مزاحم میشم. خواهش میکنم، بفرمایید. عزیزم حرف تو بزن. سلام بر شما، بفرمایید. الو. بله. سلام علیکم، شبکه توحید. علیکم سلام رحمت الله. بله بفرمایید. واسم آقای ملازاده صحبت کنم. بنده هستم، بفرمایید. خوب هستی؟ خیلی متشکرم. شما؟ من حمید هستم از آذربایجان. آقای حمید از آذربایجان، خوش یادگار داشت. بفرمایید. خوب هستین انشاءالله. سلامت باشید. از آقا ملازاده، من یک خواهشی داشتم از شما. بله. من تمنا میکنم به خاطر اسلام، بله، به خاطر همون صحبت هایی که میکنید از آخرت، از این دنیا، حرف صحیح رو برای عوام روشن کنید. یعنی این حرفایی که ما میزنیم برای عوام روشن نیست یا صحیح نیست؟ بدن شما صحیح کدوم میکنید؟ ببینید آقای ملازاده، شما استاد هستید. شاید منی که کارگر هستم،
متوجه الفاظ شما نشم. نه ما که خیلی ساده حرف میزنیم، خیلی ساده، خیلی عامیانه حتی. یعنی ما میگیم خدا رو بپرستید، میگیم قبر نپرستید. آخرت ما خیلی مهمه. خب برای آخرت همه اولا دعا کنید به همون پیغمبر مبارکی که ما داریم، به اون خدای بزرگی که ما داریم. آیا برای شما مهمه تمام زندگی چه شیعه چه سنی؟ اگر مهم نبود چرا همه زندگیمون رو وقف کردیم شکر خدا که اینا هدایت بشن، خدا رو بخونند، قبر نخونند، بشر نپرستند، مشرک نشن؟ اگه مهم نبود که میرفتیم دوباره دنیا پول در میآوردیم برای خودمون، برای بچه همون. آقای مولازاده عزیز، من با تعداد زیادی از بلوچان، خب بلوچان عزیز، هم سنگرم، رفیقم، هم سفره‌ام، خب اینا همشون صحبت‌های ما برادری بوده. من هیچ صحبت سیاسی یا اعتقادی یا چیزی ندارم، من صحبتم فقط اللهه. آیا شما به حدیث محترم پیغمبر که امت من به 72 فرقه تقسیم میشوند اعتقاد دارید یا نه؟ خب همون حدیث کامل کن، همون حدیث که میگه امت من به 72 فرقه تقسیم میشه، همه اهل آتشن جز یک گروه. ازش سوال شد که اون گروه کیه؟ گفت اون چرا که من و یارانم امروز بر اون باشیم، بر اون هستیم، بر اون راه باشم. یعنی کتاب خدا و سنت رسول الله، یعنی اهل سنت و جماعت. من استعداد دارم از شما آقای مولازاده، شما استاد بزرگی هستید و بلوچان برای من یک ترک هستم، برای من خاطرات شیرین دارم بلوچان. من بزرگ شده بلوچستان هستم. ببخشید الان آخر وقت 7 دقیقه بیشتر وقت نداریم. اگه دوست داشتی فردا بیاد بیشتر حرفاتون رو بزنید. و لیکن شما همین حدیثی رو که خودتون اشاره کردید اگر بهش دقت کنید تشیع رو رها میکنید. این حدیث سراسر ضد تشیعه. بگذارید که تشیع بیشتر از 300-400 فرقه خودش. بگذاریم از این. سلام بر شما، بفرمایید. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. خسته نباشید آقای مولازاده. سلامت باشید. شما آقای مولازاده شما چند روز پیش بحثی رو مطرح کردید. خودتون رو معرفی کنید لطفاً. محمد هستم از قم. آقای محمد از قم، لطفاً تلویزیونتون رو ببندید بفرمایید. خیلی مختصر. چشم یه دست زمان بدید. جناب مولازاده چند روز پیش بحثی رو شما مطرح کردید بابت خروج ایرانی از ایران و اقامتشون تو کشورهای دیگه و یه دلیل مذهبی برای این بیان کرده. منطقیه؟ من همچین بحثی مطرح نکردم. کی من گفتم مردم از ایران خارج بشن برای منطقه؟ کجا برن یعنی؟ چرا گفتی دلیل اقامت در خارج از کشور بیشتر از ایرانه؟ نه من میگم کسی که نتونه در ایران دلیل مذهبی براش بیان کردید در صورتی که نه اشتباه فهمیدید. فردا بیا بیشتر اینو من یه خورده باز میکنم. میگم که اگر کسی در ایران نتونه دینش حفظ کنه بره بیرون، خود دینشو بهتر میتونه حفظ کنه. امروزه در اروپا مثلا عرض میکنم در امریکا در غرب خیلی راحت‌تر دینو میشه حفظ کرد از ایران شرک زده، از ایران قبر زده، از ایران شیعه زده. ایران درش توحید نیست، ایران سراسر شرکه جز اندکی در اطراف کشور. لیکن اگر کسی تونست بمونه هجرت نکنه، چون هجرت مشکلات خاص خودشو داره. حرف بنده اینه. سلام بر شما، بفرمایید. سلام مولازاده. سلام بر شما جناب علی. ببخشید مجددا زنگ زدم، من مسلمان هستم. بله بفرمایید. آقای مولازاده من یه سوالی داشتم. بله آقای مولازاده ما تو این مدرسه هایی که مثلا اهل تشیع هستن درس میخونیم و بله و تو این بعضی از این مراسم اینها که مثلا مراسم عزاداری هست شرکت میکنیم و مجبور هستیم تو این مراسم شرکت کنیم.
این چه عذری داره این کار؟ چشم توضیح میدم اینو. این مراسم مثل گوشت خنزیر میمونه. مراسم مذهبی و سیاسی کشور هر دو مثل گوشت خنزیر میمونه. تا میتونید نخورید، تا میتونید شرکت نکنید، چه مراسم دینیش چه مراسم سیاسیش. سلام بر شما، بفرمایید. الو. بله. سلام علیکم، خسته نباشید. علیکم السلام و رحمت الله. سلامت باشید. شما؟ من از کردستان زنگ میزنم. بله. آقای مولازاده هستن؟ بنده هستم، بفرمایید. سلام پدر بزرگوار. سلام از شما. خسته نباشید. سلامت باشید، بفرمایید. میخواد یک سوالی داشتم. بله. من میشه گوشی رو بذارید؟ خیلی مختصر که آخر وقته. بله. بله. توضیح میدم شما. بله. بله. مشکلی نیست. تلفظش اونطوری نوشته مشکلی نیست. ولی قسمت اول جوابتم قبل که برنامه قطع بشه. سود بانکی حرامه. سود بانکی به هر نحو حرامه مگر اینکه اون بانک اسلامی باشه، مگر اینکه عمل کردش اسلامی باشه. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. شکر خدا که امشب شهادت گویان و موحدان زیاد بودن. ای بار خدایا به موحدان برکت بده. جانشان و مالشون را، ارزشون را، آبروشون را، خانواده هاشون را حفظ کن. ای بار خدایا به مریضان ما شفا نصیب کن. بینمایان ما را بانوا بگردان. شهیدان ما را رحمت بکن. جنایتکاران رافضی را که بر منطقه مسلطن زیر و زبرشون کن، همراه با صهیونیستا به جهنم بفرستشون. ای بار خدایا فرزندان ما را صالح بگردان و بر و نیکی اونها را نصیب ما بگردان. خانواده های ما را صالح بگردان. مجردان ما را ازدواج نصیب بفرما. مردگان موحد ما را رحمت بفرما. به برنامه های ما بیش از پیش برکت بده و ما را سبب فتنه مگردان. ما را سبب بازگشت مردم به توحید و یکتاپرستی و دوستی و محبت بگردان. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا و حبیبنا و قرة عیننا محمد و علی آله الطیبین الطاهرین. همه شما را ای موحدان، ای یکتاپرستان، به خدای بزرگ میسپارم. برای برنامه هم همیشه دعا بکنید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. استدلال قرائتی برای اثبات امام زمان از قرآن بشنویم دوباره.
قرآن و امام زمان. بفرمایید. این روش تفسیر قرآن رو ببینید که چطوری اینا با قرآن بازی میکنن. سوره بقره میفرماد که بسم الله الرحمن الرحیم الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین الذین. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. این دومی قرآن درست میخونه، خود قرائتی قرآنش اشتباه میخونه. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. اولین علامت متقین یؤمنون بالغیب، ایمان به غیب دارن. غیب کیه؟ خدا. غیب نمیبینیمش. خب خدا رو که خود خدا گفته، خدا رو خود خدا گفته، این یک. معاد نمیبینیم. خب اینم خدا. دروغ نگو کذاب. دوباره برش گردانیم. روز قیامت خود خدا گفته، خدا رو قبول میکنیم چون خود خداوند در کتابش گفته و استدلالم به ما یاد داده و خودش دلیلم فرستاده. همه این کائنات دلیل بر وجود خداونده. خب ما خدا رو از راه عقل و از راه نقل بهش ایمان میاریم. از راه نقل یا وحی که قرآن باشه، از راه عقل تفکر در کائنات باشه، بهش ایمان آوردیم. وقتی ایمان آوردیم حرفش رو قبول کردیم. خب راجع به معاد اگه خدا نمیگفت ما مجبور نبودیم ایمان بیاریم. خداوند فرموده، تمام شد. بریم جلوتر. خدا غیب نمیبینیمش. اولین علامت متقین یؤمنون بالغیب، ایمان به غیب دارن. تا اینجاش راست میگه، ولی ببین چطور این راست رو خراب میکنه. تا نشون بدم که تفسیرهای باطنیه مدعی تشیع چطوری بازی با قرآنه در سراسر تاریخ ننگینشون. غیب کیه؟ خدا. غیب نمیبینیمش. معاد نمیبینیم. امام زمان نمیبینیم. این دروغه. غیب خدا گفته، معاد خدا گفته، امام زمان خدا نگفته. اینو چرا از کجا آوردید؟ از خانه بابات آوردی؟ چرا دروغ میگید؟ خجالت نمیکشی بر دین؟ همون دروغایی رو میگی که رفقایی که مسیحی و یهودیت در کشیش‌ها و خاخامات در باره تورات انجیل انجام دادن، اونا همین بازی رو با کتابشون میکردن. مؤمنان همشون کل آمن بالله و ملائکته و کتبه و رسوله. این ایمان قرآن شرط داده. در کجا گفته که امام زمان؟ مؤمنان ایمان به خدا دارن، به کتابش، به رسولش، به ملائکهش و به روز قیامت. کجا امام زمان وجود داره؟ خجالت نمیکشی سر مردم کلاه میذاری دروغ میگید؟ از ریش خودت شرم نمیکنی دروغ میگید؟ از این امامه و لباس خودت شرم نمیکنی که دروغ میگید؟ یعنی که اینا واسه کاریته، باید این لباسا رو بپوشید تا مردم دروغ یاد بدید. خب بریم جلوتر، یا قبل از اینکه بریم جلوتر اینجایی که الذين يؤمنون بالغیب و یقیمون الصلاة و مما رزقناهم ينفقون، اینا کیان؟ این صفت مؤمنانه، آنهایی که غیب رو تصدیق میکنن. کدوم غیب؟ همون غیبی که حواسونو درک نمیکنه و حتی به عقلها هم حد و حدودش نمیرسه و چنین غیبی جز با وحی خداوند قابل درک نیست. مثل ایمان به ملائکه، ایمان به جنت، ایمان به آتش و همه اون چرا که خداوند خبر داده. ایمان کلمه جامعی است ناجب اینها: اقرار به خداوند، به ملائکهش، به اقرار و ایمان به کتبش، به رسولش، به روز قیامت، به تقدیر خیر و شرش و تصدیق اینها با قول و عمل، با قلب و زبان و جوارح.
با تصدیق با همه اینها نماز رو حفظ میکنن، نماز رو برپا میدارن، 5 وقت و 3 وقت نمیکنن، یقیمون الصلاة. آیا شیعه این کار رو کرده؟ اقامه نمازش اینه که 5 وقت رو ببره 3 وقتش بکنه؟ نماز رو در وقتش میکنن، همچون که پیغمبر شرع فرموده، همچون که دین شرع فرموده. ولذا اینجا که وقتی میفرماید الذین یؤمنون بالغیب و یقیمون الصلاة و مما رزقناهم ينفقون، این وصف متقیانه، اهل تقواست، نه اهل تقیه، که هم اعمال ظاهریشون هم اعمال باطنیشون دلالت بر تقواشون داره. الذین یؤمنون بالغیب، حقیقت ایمان چیه؟ تصدیق تمام و کمال به اون چه که خداوند و رسولش خبر دادن، و این متضمن اینه که جوارح و اعضاش مطیع شرع باشه. بلکه این ایمان فقط ایمان به اشیاء ظاهری نیست که اون چه قابل رؤیته، اینه که این ایمان نمیخواد، این هر کسی میبینه. کافر و مؤمن در این تشخیص داده نمیشه. کافر هم میبینه که خورشید هست، مؤمن هم میبینه که خورشید هست. اون چه که کافر و مسلمان رو از هم تمییز میده ایمان به غیبه، و اون چه که مؤمن و راستین و با مؤمن دروغین و بددین و خرافی متمایز میکنه اینه که مؤمن راستین، موحد راستین، ایمانش بر مبنای قال الله و قال رسوله. مؤمن ایمان خرافی نه خیر، هرچی خودشو میتراشن به دین نسبت میدن، مثل امامت، مثل امام زمان. خب بریم بقیه حرفاش ببینیم. به غیب بگو خب از کجا بفهمیم؟ ما که نمیبینیمش از کجا میفهمیم؟ از همون رایی که جاذبه زمین رو میفهمیم. این یه مغلطه، این یه مغلطه. این مثالی که داد هم یک مغلطه هم دلیل بر بی‌سوادیشه. آقا این مسئله تجربیه، مسئله مادی تجربی رو با مسئله غیبی قیاس کردن قیاس مع الفارقه. اینو یک انسان میتونه بفهمه، یک انسان، لیکن مسئله غیب اینطوری نیست. باید یه مثال دیگه میزدید بهتر بود. بگو آقا عقل غیبه مثلا، بعد اینا هیچ کدوم رابطه به امام زمان نداره. و الا صوفی هم میتونه ادعا کنه که آقا خضرم غیبه، پس هر کسی هر بوتی رو میتراشه جز غیب حسابش میکنه. پس تفاوتش با غیب راستین اینه که غیب راستین رو خدا در کتاب شرح داده. غیب دروغینی که شیعه بهش اضافه کرده و بقیه اهل بدعت خداوند نفرموده و پیامبرش هم نفرموده. که بدونم هر چه نگاه کنی زمین رو میبینی، اما جاذبهش دیدنی نیست. از افتاده نصیب پی میبری که زمین جاذبه داره. دکترها بیماری رو از حرارت و از تب پی میبرن که این بیمار چشه. یعنی خب این شد غیب امام زمان. بفرمایید. زمین آدم چیز رو خودش ببینه، شما روح منو نمیبینید. بقیهش چرندیات شه. بریم دنبال بقیه موضوعاتش. این درس آقای قرائتی رو بشنویم. عالم باشه، متقی باشه، هوس هم نداشته باشه، یعنی طبق هوسش حرکت نکنه. این شرطا را از کجا میارید؟ مگه هست انسان بی هوس؟ اینا رو همه این بازی ها رو میکنه برای مرجعیت تراشی. امام تراشیدن و امام زمان تراشیدن همش یک بهانه است برای اینکه مرجع جای امام بنشینه. بلکه از راه رسالت این غلطه نمیتونه بکنه.
عالم متقی که دنبال رو به حوثش نباشه. وجود نداره. برعکس بزرگترین هوسرانان همین عالمان متقی هستند که میان که شما اسمشون رو مرجع گذاشتید، میلیون ها میلیاردها پول مردم میگیرن میدوزند برای خودشون. اسمم بردن از عبدالعظیم، حضرت عبدالعظیم شهرزای کنار تهران. زیارت حضرت عبدالعظیم ثواب زیارت کربلا داره. همش دروغ. همش دروغ. اگر چنین میبود پیامبر علیه السلام و علی آله و صحبه الکرام قبر پرستان و نفرین نمی کرد. در آخرین وصیتش که در بستر بیماریش بود و به لقاء الله می رفت نمی گفت که خداوند یهود و نصارا را لعنت کند که قبور انبیاشون رو مقبره گرفتند، ببخشید عید گرفتند، مزار گرفتند. الذين اتخذوا قبور انبیائهم مساجد، قبور انبیاشون رو مسجد گرفتند. این حرفو نمیزد. پس شما داری بر پیغمبر دروغ میگویید. ای قرائتی دروغگو، ای قرائتی بی سواد. بیا تو این تلویزیون بشین یه خورده دین تو درست کن. پول و منال به دردت نمیخوره. اون چه میمونه آخرته. از عبدالعظیم دینتون رو بگیرید. عبدالعظیم من تقلید نمیخوام بکنم، خوب نیست. هنوز ذا نمیتونه بگه. میخواد ذای عربی بگه، نمیتونه بگه. این آقا مولای یه ملته. ولی ناحق جمله رو امام به عبدالعظیم حسنی گفت. تو حقیقتا ولی ما هستی. خوش بال اهوازی ها. یه بوتی در اهواز میتراشه الان. صبر کنید. یه کسی اهواز به نام علی ابن مهزیار. حتما باید یه قبری باشه. به خدا نمیرسونن اینا. از خدا در مذهب شیعه خبری نیست. آقا ایناست که من میگم لجنه، ربطی به اهل بیت نداره، ربطی به تشیع اولیه هم نداره. الله اکبر. امام جواد به ایشو گفت اگر بگویم حدیث نه، اگر بگویم در عمرم از تو بهتر ندیدم درست گفتم. علی ابن زکریا ابن آدم داشتیم اولیاء خدا که گفتن تقلید کن. این مال قرآن حدیثش. بعد میریم سراغ تجربی. اصلا رو کره زمین کسی نیست تقلید نکنه. یه نفر پیدا کنید که بگه من لباسام خودم میدودم، میده به خیاط. آقا اینا خلط مبحثه. اینا قاطی پاتی کردنه. کسی که لباس میده به کسی دیگه بدوزه میره تقلیدش میکنه. خودش بده، خودش هم خودش میده، نه خودش میده به بنا مهندس. خب تقلیدش میکنه، از بنا مهندس تقلید میکنه. میخواد یاد میگیره شاگردش میشه، میخواد یاد نگیره از کارش استفاده میکنه، تمام شده رفت. لیکن شاگرد و بنا و طبیب و پزشک اینا آثارشون آدم میبینه، اما آثار شوم تقلید مرجعیت مدعی تشیع و امثالش چه آثاری داشتن؟ پزشک میاد مریض رو معالجه میکنه خوب میشه. اما شما که کور میکنید، چشم کور میکنید به قول آیت الله برقی، علاج که نمیکنید، چی همه رو کور کردید که. تقلید یعنی رجوع به کارشناس. هیچ نه، تقلید یعنی بوزینوار حرفش رو گوش کردن. رجوع به کارشناسه. رجوع به کارشناس که هر کسی باید به کارشناس مراجعه کنه. وانگهی شماها که کارشناس دین نیستید، شما نان بخوران دین هستید. کجاتون کارشناسیه؟ شما دین رو خراب کردید، دین رو ویران کردید، دین رو خلاصه کردید در پول و شهوت، در خمس و در متعه و در شرک که نمونهش ولایت فقیهه. 40 سال مردم با سر خودشون میبینن. مراجع تقلید خودشون هم تقلید میکنن. مراجع تقلید هم که مریض میشن برن دکتر. اینا اوانفریبیه. اینا اوانفریبیه. خلق را تقلیدشان بر باد داد، ای 200 لعنت بر این تقلید باد. لیکن قرآن چه فرموده؟ فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. اگر چیزی رو نمیدونید از اهل علم بپرسید. نگفته بوزینوار تقلیدشون کنید. وظیفه اهل علم اینه که مردم به سوی کتاب خدا دعوت کنه، به سوی سنت پیغمبر دعوت کنه. نه اینکه بگه که مردم مقلد من باشید، به من خمس بدید، پول بدید.
این بازی تشیع با اسلام یا بازی مدعیان تشیع با اسلام. My name is Gerald Schroeder. I have a, thank God, a strong science background from MIT, Massachusetts Institute of Technology, bachelor's, master's, PhD, 7 years in the physics staff, seen a whole range of atomic bombs detonated, moved to Israel, met my wife, Barbara Sofer, a great writer, and then teach Torah and science. So luckily, I'm lucky that I have the two that come together. And one of the questions that I'm asked as a scientist is, how can a scientist really believe that there's something what we refer to usually as God? You know, is this metaphysical whatever acting in the world or producing the world? And the irony is, the question's really a non-starter. Science has in fact discovered God. And you can talk to the hardline atheists and they will say, it looks like science has indeed discovered God. And how would that be? Well, if you take the trouble of going to the web and there type in WMAP, the initials for a satellite, it's a diagram that shows the development of the universe from the creation over time. It's a timeline. Every word on that diagram comes from the NASA site. It is the condensed knowledge of the scientific community of how the universe created and how it got to where we are today. Each of the lines, the vertical lines, is another billion years. Okay, you start from a burst of energy at the extreme left side of the diagram, and you end up at the far end with the oval. The oval is to indicate expansion in all directions. Of course, because it's a timeline, we can't show that on a single piece of paper. We see here, most amazingly, that on the extreme left edge, it shows a beginning to the universe. Now go back less than 50 years. If I were teaching that at Tech, a person could lose tenure saying that there was a creation of the universe. It sounds like it's Bible. Because less than 50 years ago, the overwhelming scientific opinion was the universe is eternal. There was never a beginning. The Bible is wrong from the very first sentence. And then we discovered, suddenly, Arno Penzias and Robert Wilson, the Bell Labs in New Jersey, the northeast of the US, discovered the echo of the Big Bang, the energy left over, which George Gamow, 60 years ago, predicted that if there had been a universe created hot and small, it would have exploded, and the energy would get more and more dilute. And Penzias and Wilson, these Arno Penzias and Robert Wilson, discover this energy that had been predicted overnight. The Bible got it right. There was a beginning to the universe. Now, the black in the diagram is nothing. It's not a vacuum. Vacuums are within that diagram, within that cone of expansion. Vacuums are empty space, and space is something. The black of the paper around the diagram is nothing. It doesn't fit in our human brain, because humans think in a box made of time, space, and matter/energy. No human, as clever as they might be, as expansive as they might be, thinks out of that box. So when we say outside that diagram is nothing, we can use the words, but we can't conceive of nothing. It doesn't fit in the human brain. How are we going to have this idea, is there a God or not? Notice that the creation force isn't the three-letter word G-O-D. If you look at the words carefully, it's a quantum fluctuations. That understanding was first brought down by Ed Tryon, brilliant human being, in the journal Nature almost 40 years ago. The universe allows creation of something from nothing, provided you have the laws of nature, the quantum fluctuation. Tryon realized, and he published in the journal Nature, one of the two leading peer-reviewed journals in the world, that you can create something from absolute nothing, provided you've got the laws of nature, quantum physics and the laws of relativity. In other words, the laws of nature. So look what science has discovered. We can create the universe from absolute nothing, provided we have the forces of nature. Now, the laws of nature, the forces of nature aren't physical, they act on the physical. So if they create the universe, that means they predate the universe. So now we have a set of forces, we call them the laws of nature, that are not physical, that are able to act on the physical. They create the physical from absolute nothing. And they predate the universe, which means they predate our understanding of time. Put that together, and it sounds very familiar. If you haven't noticed it, that's the biblical definition of God. There's only one nuance that's left hanging. We can talk about it another time, perhaps. Is that which created the universe, those forces active in the universe. But up to that point, science says you are correct. The definition of the biblical God is
predates time, outside of time. God is not a physical being, is a force, and it creates the universe. Science has indeed discovered the biblical God. Well, we just need one part left. Crucial, that which created the universe is also active in the universe itself. The very fact that you're watching this now pretty much establishes that point.